و من با اجازهتون شروع بکنم جلسه رو. ما در مورد مراقبه قرار هست که یک مطالعه و کوشش میان رشته، گفتگوی میان رشته‌ای رو پیش ببریم که از سمت علم، حالا اینجا منظور نورولوژی و نوروساینس هست، همینطور از سمت فلسفه و همین از سمت تمرین قرار تبیین بشه و به نوعی نقدهایی مطرح بشه که به مرزهای تلاقی مراقبه از سمت‌های مختلف بتونیم برسیم. اول در خدمت آقای دکتر مقدسی رضایی عزیز هستیم و در مورد مراقبه از سمت پژوهش‌های علوم اعصاب در حقیقت ارائه رو دارم. من حالا هستم در خدمتتون رو پیش می‌برم. خیلی ممنون. خواهش میکنم. خیلی خیلی ممنون. من مجدد سلام عرض میکنم خدمت رضا و محمد عزیز. قرار شد که دیگه من رضا باشم. آره و همینطوری هم هست. اینجوری فکر میکنم اون صمیمیت خیلی بیشتر هست و من فکر میکنم و اینجوری به اینجا رسیدم که اون بحث میانرشته‌ای اون پایه اصلیش همین صمیمیت هستش. بعدش میریم روی مباحث نظری و عملی و این مسائل. اول اون صمیمیت ایجاد میشه و به دنبالش ما میتونیم برسیم به اون مباحث بینارشته‌ای. خب من امروز در مورد بحث مراقبه از دیدگاه علوم اعصاب میخوام صحبت بکنم. مستقیم برم سراغ اصل موضوع. ما میخوایم ببینیم، اول بگیم که مراقبه چیه. خب من از دوستان دانشمندم خیلی خواستم برای من بگم و تعریف خیلی حرفه‌ای رو به من گفتن. من گفتم که برای اینکه بحث رو شروع بکنم و در واقع یه مقدار پایه‌ای‌تر برم ببینم اصلا همین خیلی ساده ویکی‌پدیا چی داره میگه در مورد مراقبه و یه موضوع خیلی ساده ای رو میگه که مراقبه در واقع این که شما یه تمرینی بیاید بکنید، از یک سری تکنیکایی بیاید استفاده کنید، تکنیکای مختلفی رو برای از لحاظ ذهن آگاهی یا چیزهای دیگه بیاید استفاده بکنید برای این که بتونید که آگاهیتون رو پرورش بدید، توجه خودتون رو بر یک موضوع خاصی بیاید در واقع جلب بکنید که به دنبال اون از این تفکرات جانبی در واقع فاصله بگیرید و به یک ذهن آرام و پایدار برسید. یه تعریف ساده ای از مراقبه رو اومده در اینجا عنوان کرده. من همین رو هم پایه گذاشتم برای اینکه بقیه مباحث خودم رو روی همین تعریف بیام و عنوان بکنم. سوال بعدی که مطرح میشه اینه که مراقبه ما رو به کجا میرسونه؟ این سوال خیلی مهمه. ببینید الان من به عنوان یک پزشک خیلی وقتا با اینکه نورولوژیست هستم، بیماریایی که میبینم عمده بیماریایی که من میبینم بیماران MS هست، اما همه این بیماری ها از اضطراب و افسردگی و این مسائل میان رنج میبرن. خب ما از تکنیک های مختلفی استفاده میکنیم، دارو درمانی میایم میکنیم، اینا رو به روانپزشک در واقع این بیماران عزیزمون رو ارجاع میدیم. یکی از چیزایی هم که من به بیماران میگم که شما برید و مدیتیشن بکنید برای اینکه این اضطراب شما کاهش پیدا بکنه، بتونید که میزان اون توجه و اون اتنشن خودتون رو بیاید به بالا برسونید. خب این یک کاربردی است که کاربرد کمی هم نیست، یعنی بسیار کمک میکنه که در دنیای پر اضطراب امروز ما بتونیم از ذهن خودمون محافظت بکنیم، ذهن آرامتر و باثبات‌تری رو داشته باشیم. اما بحثی که امروز من دارم این نیست. بحث من اینه که آیا فارغ از این که مراقبه میتونه اضطراب و افسردگی ما رو کم بکنه، آیا ما رو میتونه به سطح بالاتری از آگاهی در واقع بیاد برسونه؟ این یعنی چی سطح بالاتری از آگاهی بیاد برسونه؟ یعنی که آیا مراقبه صرفاً اینه که من بیام به یک موضوعی توجه بکنم، اتنشن خودم رو بیام بذارم روی موضوعی و فاصله بگیرم از چیزهای دیگه، یا نه فارغ از این که من فاصله بگیرم یا نگیرم، اصلا اون چیزها باشن یا نباشن، این اضطراب‌ها و استرس‌ها باشن یا نباشن، من بتونم به یک سطح بالاتری از آگاهی برسم، به یک در واقع انگار به یک استیت دیگه، به یک مرحله دیگه بیام برسم. نمونهشو من گذاشتم نیروانا. البته دوستان بهتر میدونن که نیروانا یکی از اون کارهایی که باید بکنیم تا بنا به گفته بودا به نیروانا برسیم، یکی از اون کارها مراقبه هستش. در واقع اون
صحبتی که میاد میکنه از اون 4 حقیقت جلیل صحبت میکنه، راههای اصیل 8گانه در واقع میاد حرف میزنه. یکی از اون راههای اصیل 8گانه که در نهایت ما رو به نیروانا که یک استیت دیگه‌ای در واقع هست، یک جور که شاید نشه تعریفش ما بخوایم بیایم بکنیم، ما رو میاد و به اون نیروانا میرسونه. یکی از اونها مراقبه هستش و خب خیلی هم مهم مراقبه در آیین بودا. چرا من نیروانا رو مثال زدم؟ چون آشنایی من با آیین بودا بیشتر بوده. خب من زیاد از آیین‌های دیگه‌ای که مثلا تائویسم و اینها که در اونها هم شما این مدیتیشن ها رو دارید و تکنیک ها و روش ها و سبک های خودشون رو دارن، من زیاد اطلاعی ندارم. یه مقدار کمی با آیین بودا آشنایی دارم، واسه همین نیروانا رو مثال زدم و اتفاقا خیلی روی این موضوع توجه دارم. بیشتر که جلوتر میرید بیشتر بحث میام میکنم. خب بودا به یک مرحله میرسه که اسمشو میذاره نیروانا. ما نمیدونیم این نیروانا چی هستش، ولی اینطور میتونیم بگیم که یک استیت دیگه ای از آگاهی هستش. همین. آیا مراقبه به طور کلی از دیدگاه نوروساینس، باز این نکته خیلی مهمه، این امکان رو برای ما میتواند ایجاد بکند که ما به نیروانا برسیم یا نه؟ چرا باز این تاکید رو میکنم؟ اگر ما بریم همینجوری سرچ بکنیم، تو گوگل بریم سرچ بکنیم، مطالب خیلی زیادی میاد که چجوری نوروساینس میتونه نیروانا رو توضیح بده. کتاب‌های مختلفی نوشته شده، مقالاتی که دانشمندان خیلی بزرگی اومدن نوشتن که مشهورترینش بوداز برین هست، مغز بودا. و اینجا واقعا وقتی این عناوین رو ما میخونیم فکر میکنیم که بس نوروساینس احتمالاً میتونه به ما این موضوع رو نشون بده و این موضوع رو تحلیل بکنه که در آخر ما چجوری به واسطه فعالیت‌های مغزی خودمون میتونیم در نهایت به یک استیت دیگه از آگاهی برسیم که اسمشو بذاریم نیروانا. اگر ما بخوایم به این سوال پاسخ بدیم که آیا نوروساینس میتونه به ما توضیح بده که مراقبه آیا صرفاً برای کاستن از میزان اضطراب و استرس ماست، یا اینکه نه میتواند ما را به یک استیت بالاتری از آگاهی بیاد برسونه؟ اول باید به این سوال جواب بدیم که آیا به طور کلی علم نسبت به مراقبه موضعی داره؟ آیا مراقبه موضوع مورد نظر علم بوده و آیا پایه‌های علمی ما میتونیم بریم برای مراقبه پیدا بکنیم؟ خب من یه سرچی رفتم کردم در پابمد. اگر دوستان پزشک اینجا باشن میدونن که پابمد یک دیتابیسی است، شاید مهمترین دیتابیس. تمام مقالات روز پزشکی در واقع در اینجا میاد و در اینجا ایندکس میشه اصطلاحاً و شما هر روز حالا بسته به اون حوزه‌ای که دارید کار میکنید سرچ بکنید، مقالات اون روز رو میتونید بیاید ببینید. من یه همینجوری زدم مدیتیشن در پابمد با این فرض اولی که خب پابمد یه دیتا ست در واقع مربوط به پزشکی هست، پس میخوام ببینم کلا در عالم پزشکی چقدر در زمینه مدیتیشن کار شده. دیدم یک رقمی اومد، آرتیکل هایی که به نوعی مربوط به مدیتیشن و مراقبه باشن. نگاه کنید، اینو من 2-3 روز پیش گذاشتم سرچ کردم، 10,784 تا مقاله‌ای که به نوعی مرتبط با مدیتیشن هستن چاپ شده. یه خورده اومدم کوچیک‌تر نگاه کردم، مثلا استرس ریداکشن رو مثلا زدم 1204 تا. حالا شما بزنید استرس یه چیز دیگه میاد، یه استرس منیجمنت بزنید شاید بیشتر بیاد. حالا من از این لفظ استفاده کردم. یعنی مثلا 2 تا کلید واژه که یکی مدیتیشن باشه یکی استرس ریداکشن باشه، این 2 تا واژه در این مقالات اومده باشه، 1200 تا مقاله تا 2025 تا امروز تا 2-3 روز پیش در واقع چاپ شده. یکی هم زدم همینجوری نوروساینس، دیدم خب 882 تا مقاله که 2 تا واژگان نوروساینس و مدیتیشن باشن. ولی خب ما اگه مثلا با واژه‌های دیگه بریم سرچ بکنیم، مثلا برین بزنیم ان مدیتیشن یا چه میدونم CNS بزنیم سنترال نروس سیستم مثلا بزنیم و مدیتیشن، خب ممکنه رقم‌ها چیکار بکنه متفاوت بشه. پس ما همینجا میتونیم این رو بیایم بگیم که بله علم موضع داره نسبت به مراقبه، پس میتونه حرفای زیادی برای مراقبه، برای اینکه مراقبه چی هست، پایه هاش چیه، چیکار میتونه بیاد انجام بده، میتونه بیاد و عنوان بکنه. حالا بریم ببینیم که اگر این موضع داره خب چی میاد به ما میگه. آیا میتونه به اون سوال اصلی ما جواب بده که مراقبه ما رو به کجا میرسونه؟ آیا صرفاً روشی است برای کاستن اضطراب و استرس و افسردگی در جهان پر از اضطراب امروزی، یا اینکه نه اگر من در مراقبه کوشا باشم من میتونه به یک استیت بالاتری از
آگاهی برسونه که دیگه اصلا اون مسائل برای من مهم نباشه که من بخوام به اونها فکر بکنم، منو رسونده به یک حالت دیگه. مقالات خیلی زیاد بود، کارا خیلی زیاد بود در این زمینه. از حوصله خارج، من 2-3 تا از مشهورترین هاشو میام عنوان میکنم. خب از کجا در واقع اینها اون پایه اصلی شروع شد؟ این آقای ریچارد دیویدسون هست که روانشناس هستش، یک پژوهشگر بزرگی در زمینه کاگنیتیو ساینس هست، علاقه‌مند به مدیتیشن، علاقه‌مند به اون بودیسم تبتی. و یه روز که دالای لاما میاد در واقع آمریکا، از مرکز آقای دیویدسون در واقع میاد و دیدن میکنه و اونجا دالای لاما این پیشنهاد با آقای ریچارد دیویدسون میده که شما بیایید و از این راهبهای ما، از این لامایست ها که اینها سالیان سالی مدیتیشن کرده بودن، بیایید استفاده بکنید و در واقع اینها رو، این دستگاه هایی که در اینجا دارید، بیایید روی اینها بیایید و تست بکنید. آقای ریچارد دیویدسون میاد همین کارو میکنه و خب خیلی کارش سر صدا پیدا میکنه، به خصوص در زمینه اون نوروپلاستیسیتی که خب خیلی بولد میشه بعد از کارهای آقای ریچارد دیویدسون. آقای ریچارد دیویدسون چی کار میکنه؟ میاد اصطلاحاً از QEEG استفاده میکنه. EEG چیه؟ EEG در واقع میاد نوار مغز، شاید دوستانی باشن گرفته باشن، در بیماری‌های مختلف به خصوص در تشنج مغزی ما از نوار مغز میایم چیکار میکنیم؟ استفاده میکنیم. این امواج مغزی رو میاد ثبت میکنه. امواج مختلفی هم داریم، آلفا داریم، بتا داریم، دلتا داریم، بستگی تتا داریم، بستگی به اون فرکانسی که در واقع دارند میاد و این امواج رو چیکار میکنه؟ میاد و این امواج رو ثبت میکنه. هر کدوم از اینها هم یک معنایی رو در واقع دارن. مثلا اگر ما امواج آلفا رو ببینیم، میگیم که خب این بیمار ما در واقع ریلکس کرده. این حالا پابمد بود که گفتم که یک در واقع دیتا ست مربوط به پزشکی هستش. اینجا الان دارید میبینید من مدیتیشن رو زدم 10,000 تا و همینجوری ببینید که چقدر واقعا کار کردن. خب این آقای ریچارد دیویدسون بود که صحبتشو کردیم و اینم اون لامایستا بودن که اومد و در موردش چیکار کردن، میخواست بیاد تحقیق بکنه. خب الان امواج مغزی رو ما داریم میایم و میبینیم. من عرض کردم امواج مغزی، مثلا فرضاً یه فردی رو ما میریم، همین خود من میرم یه نوار مغز میگیرم، اگه چشامو ببندم امواج آلفا هست، چشامو باز بکنم خیلی کاملا کانشس و هوشیار باشم، امواج بتا رو میاد. دلتا و تتا، دلتا به خصوص ممکنه تو خواب باشه یا اینکه یه بیماری هایی باشن که کل مغز رو تحت تاثیر گذاشته باشن، دلتا و تتا رو میبینیم. و گاما میگه که آقا شما وقتی فعالیت های خیلی بالای فکری دارید و اون توجهتون خیلی رفته بالا، شما گاما باند رو دارید میبینید که اگر نگاه بکنید که از نظر فرکانسی خیلی امواج بالایی هستن، بالای 30 هرتز هستن. بقیه‌شون اگر نگاه بکنید میزان هرتز اینها خیلی کمه. فرضاً امواج دلتا که دیگه مثلا خیلی وقتا تو مریضای کمایی ما میبینیم زیر 4 هرتزه. امواج بتا که همجوری ما فول نشستیم اینجا هوشیار هستیم بین 14 تا 30 هرتزه، در حالی که گاما مثلا بالای 30 هرتز میاد و خودش رو نشون میده. خب آقای ریچارد دیویدسون اومد چیکار کرد؟ اومد 2 دسته کرد. ببینید این تفکر علمی هست و چجوری شما میخواید بیاد یک مطالعه علمی رو بیاید انجام بدید. گفت آقا یه سری افرادی رو من میارم مثل من مقدسی، من رضا، که در واقع اصلا نمیدونم چجوری باید مدیتیشن کنم، خبری از مدیتیشن ندارم. یه دم اون لامایستایی بودن که اون راهب‌های بودایی بودن که از بد کودکی اینها مراقبه کردن و در اون سطح بالا میان هستن. اومد این افرادی که ساده بودن رو با این افرادی که در واقع راهبان بودایی بودن، اینا رو اومد نوار مغز گرفت و QEEG در واقع گرفت. QEEG یعنی که همون نوار مغز، منتها شما کیوش میتونید بیاید محاسبه کنید، میتونید بیاید اندازه بگیرید. و اومد نشون داد که در این راهبان بودایی، اینا در حینی که میرن توی مراقبه گاما باند در واقع در حد اعلی وجود داره، ولی در افراد عادی شما گاما باندی نمیبینید. نکته مهمش در مورد راهبان بودایی این بود که چه در آنها در مراقبه بودن و چه نبودن شما این گاما باند رو میدیدید، ولی در افرادی که افراد نرمال بودن شما این گاما باند رو نمیدیدید. شروع کردن به این افراد نرمال آروم آروم مراقبه یاد دادن، مدیتیشن یاد دادن. اول اومدن دیدن اینا کم کم که شروع به مدیتیشن میکنن، بعد از 1 ماه 2 ماه 3 ماه
در حین مدیتیشن امواج گاما، اون گاما باند داره خودش رو میاد نشون میده. اما نکته اصلیشون اینجا نبود. نکته اصلی اینجا بود. یافته بزرگ آقای دیویدسون دید که هر چقدر این مراقبه رو داره بیشتر و بیشتر داره میکنه، این افرادی هم که هیچی مراقبه بلد نبودن، اینا به تدریج در حالت نرمال هم این گاما باند رو چیکار میکردن؟ نشون میدادن. این یعنی چی؟ یعنی مغز داشت عوض میشد. یعنی اینکه انگار یه سری مسیرهای تازه، یه سری راههای تازه در مغز داشت شکل میگرفت که اونها در حالت عادی هم اون گاما باند رو داشتن چیکار میکردن؟ به وجود میآوردن و نشون میدادن. این یعنی چی؟ یعنی پلاستیسیتی. یعنی نوروپلاستیسیتی در واقع اتفاق افتاد و سرتیتر روزنامه ها شد که آقای ریچارد دیویدسون برای اولین بار نشون داده که انسان موجودی از تربیت پذیر. یعنی چی؟ یعنی این که من میتونم با تربیت ساختار مغزی خودم رو هم بیام چه کار بکنم؟ بیام عوض بکنم. سر صداهای خیلی زیادی رو در واقع ایجاد شد. نگاه کنید این نیویورک تایمزه و حتی اینجا گفتن که آیا بودیزم برای مثلا سلامتی شما خوبه یا نه و خیلی چیزهای دیگه که من به نقد اینجور در واقع روی کرده و اینجور معناها الان نمیپردازم. اگر در پرسش و پاسخ بود در اونجا میام عنوان میکنم. خب بعد از مطالعه آقای دیویدسون مطالعات خیلی زیادی شد. این مطالعات چجوری اومدن شدن؟ دوستان دوباره من میخوام بدونم اسلاید دارن، چون اینجا خیلی مهمه که من نشون بدم. بله من خیلی ممنون. خیلی ممنون. خب ببینید این مطالعه مثلا 2007 چاپ شده. من حالا گشتم تو مطالعه اونایی که شکلای جالبی داشتن رو انتخاب کردم، اومدم و گذاشتم. این مطالعات چی گفتن؟ ببینید ما از هول و هوش اواخر قرن 20 و اوایل قرن 21 ما با روش‌های تصویربرداری خیلی جدیدی روبرو شدیم. خب اول MRI اومد که یک روش بسیار انقلابی بود. از اینکه من دیگه لازم نیست برم مغز رو بشکافم، تو مغز رو ببینم، میتونم یه عکس بگیرم. خودش اصلا این مفهوم فلسفیه. عکس بگیرم داخل مغز رو بیام ببینم. من که زمینه کاریم MS، من اینو بگم برای اینکه اهمیت MRI رو شما عزیزان بدونی. ما بزرگترین و پایه‌گذار نورولوژی شارکو رو دوستان روانکاو هم خوب میشناسن. یونگ، فروید، اینها همه در مکتب شارکو درس خوندن. خب شارکو در فرانسه چجوری میامد کشف میکرد؟ MRI نبود، روش تصویر برداری نبود. در واقع میامد یک بیماری که فوت میکرد میرفت اتوپسی میکرد، مغز بیمار رو در می آورد، حالا میچرخید ببینه که پاتولوژی تو اون مغز کجاست. شما نگاه کنید چجوری تشخیص مجبور بودن بدن بعد از مرگ بیمار. اما الان ما یک روشی رو داریم به اسم MRI که میاد عکس میگیره و دقیقاً نشون میده که پاتولوژی شما کجاست. این روش ها هی پیشرفته تر شد. از جمله یکی از روش هایی که به کار میره به نام fMRI هست، فانکشنال MRI. که فانکشنال MRI چیه؟ یعنی من میرم تو دستگاه میخوابم، دستمو میارم بالا، این تو نشون میده که خب حالا این تیکه مغز من مثلا شروع به کار کرده. این یه تسک خیلی ساده هست. من میتونم شعر بخونم ببینم کجاها در واقع اومده و کار کرده. اینا اومدن از همین fMRI در بررسی مدیتیشن استفاده کردن. نگاه بکنید 2 تا گروه باز کردن. یه گروه بودن کسایی که اکسپرت بودن، مثل همون مثلا راهبان بودایی، 12 تا اکسپرت، کسایی که از بچگی داشتن مراقبه میکردن، و 12 تا که همسن اونها بودن ولی نه اینها اصلا هیچ چیزی از مراقبه نمیدونستن. و دیدن دستگاه fMRI داره نشون میده که بله شما وقتی که مدیتیشن دارید میکنید تغییرات عمده‌ای داره در مغز اتفاق میفته. مثلا مناطقی مثل لوب فرونتال، لوب پیشانی، این لوبی که این جلو هست بهش میگن سیویلیزیشن لوب، لوب تمدنی. چرا میگن سیویلیزیشن لوب؟ اصلا ببینید اگر شما برید تو سیر تکامل این نخستی‌ها نگاه بکنید، هر چی به انسان میاد این جلو برجسته تر میشه، یعنی لوب فرونتال، لوب پیشانی ما برجسته تر میشه. و خیلی از کارهای متعالی ما مربوط به همین لوب پیشانی هستش که ما میتونیم بیایم و انجام بدیم. بهش میگن سیویلیزیشن لوب، لوب تمدنی در واقع. این یکی از این کارهایی که در اینجا میاد انجام میده اتنشن، توجه هستش. دیدن که بله وقتی که اینها دارن شروع میکنن به مدیتیشن، فعالیت این منطقه جلویی در واقع چیکار میکنه؟ افزایش پیدا میکنه. شما همینجوری دارید میبینید که اگر بالا رو با پایین مقایسه بکنید، دارید میبینید اینهایی که گروه A که در واقع تو مراقبه خیلی در واقع اکسپرت بودن، اون منطقه
جلویی اینها شروع به فعالیت بیشتری میکنه. از یه طرف یه سری مناطق دیگه ساپرس میشن. کجا؟ مثلا تمپورال، لوب گیجگاهی، منطقی که مربوط به احساسات ماست. ببینید چقدر جالبه. ما میگیم آقا من از اضطراب رنج میبرم، من از افسردگی رنج میبرم، حالا بیام مراقبه بکنم برای اینکه اضطراب افسردگیم رو بیام بهتر بکنم. میام ببینم که اون منطقه که ایموشن هست، منطقه لیمبیک یک در واقع منطقه‌ای هستش که خیلی مربوط به این احساسات ما هستش که در همین لوب گیجگاهی یا تمپورال قرار گرفته. دیدن شروع میکنه به ساپرس کردن و سرکوب شدن. واسه همونه که من آرامش میام میگیرم، واسه همینه که وقتی من اون توجه خودم رو دارم بیشتر میکنم، اون چیزهای احساسی که من رو داره آزار میده میره کنار. یا این یه مطالعه دیگه از 2025 گشتم ببینم تو این جدیدا کدوم عکس قشنگی داره، این یکی بودش. باز اومدن دیدن که افرادی رو که مدیتیشن میکردن با اونهایی که در واقع مدیتیشن نمیکردن، دوباره اومدن از روش‌های تصویربرداری جدید استفاده کردن که باز از fMRI استفاده کردن. علت این که از fMRI خیلی استفاده میکنم برای اینکه در واقع میتونه اگر من یه تسکی انجام بدم، اگر من یه کاری انجام بدم، ما به ازاش رو بیاد در مغز ما نشون بده. واسه همین fMRI در این جور مطالعات خیلی مورد نظر هست. و ما مثلا دو جور ارتباطات داریم در مغزمون. یه ارتباطات بهش میگم استراکچرال یا آناتومیکال، یعنی که من بین نقاط مختلف مغزی یه سری ارتباطاتی رو دارم، ارتباطات کاملا فیکسه. یک سری دیگه فانکشنالن، یعنی من اگر یک کاری انجام بدم اونها شروع به ارتباطات نشون میدن. و واسه همینه که ما دو نوع fMRI داریم. یه fMRI در حالت رست، در حالت استراحت میگیریم، اون راههای ارتباطی فیکس آناتومیکال رو به من نشون میده. یکی در حالت یه فعالیتی نشون میدیم، اون بهش میگم فانکشنال، که این رو در واقع میاد چیکار میکنه؟ در اون حالتی که من یک فانکشنی دارم، یک کاری دارم میکنم، یک تسکی دارم انجام میدم، میاد خودش رو چیکار میکنه؟ میاد خودش رو نشون میده. و بعد اون بحث پلاستیسیتی هم از اینجا میاد، میگه که هر چقدر شما ممارستتون بیشتر بشه، اون چیزایی که در اول فانکشنال بودن یعنی آناتومیکال نبودن، به تدریج میتونن آناتومیکال بشن. یعنی به تدریج سیناپس‌ها ایجاد میشن، به تدریج راه‌ها، مسیرهای جدید در مغز ایجاد میشه، دیگه جزئی از آناتومی مغز شما میشه. من یه خود اینو اینجا میخوام باز بکنم. مثلا یه مطالعه کرده بودن روی مغز رانندگان لندن، بعد دیده بودم مناطقی که مربوط به جهتیابی هست توی اینها خیلی خیلی بیشتر رشد کرده. اینا از بس اینور اونور باید میرفتن، جا و مکان رو پیدا میکردن راننده ها و مسیریابی میکردن. این همون مفهوم پلاستیسیتی هستش که ما به ازاش در مغز میاد چیکار میکنه؟ فعال میشه. همین رو هم در واقع در مورد مدیتیشن میاد و باز در این مطالعات میان و میبینن. نکته مهم کجاست؟ نکته مهم اینجاست. ببینید از این دسته مطالعات الا ماشاءالله هست، اگر برید سرچ بکنید خیلی زیاده. جاش هم نیست که اینجا ما بیایم تک تک و بیاریم بحث بکنیم و بیایم بگیم. اما همون جوری که من گفتم، ما اگر بخوایم بر اساس این مطالعات برگردیم به سوال اصلی خودمون، یعنی بگیم مراقبه قرار ما رو به کجا برسونه؟ آیا صرفاً اضطراب و استرس رو میاد کم میکنه، یا اینکه ما رو به یک استیت دیگه از آگاهی میرسونه؟ و اگر بخوایم به این سوال از دیدگاه نوروساینس جواب بدیم، در واقع هیچ جوابی براش پیدا نمی‌کنیم و تنها میتونیم بیایم این رو بگیم که بله، این از اضطراب و استرس میاد کم میکنه. ولی آیا ما رو به سطح دیگه از آگاهی میاد میرسونه؟ با این یافته ها نمیتونیم بهش جواب بدیم. چرا نمیتونیم جواب بدیم؟ چون این یافته ها صرفاً میگن که آقا یه سری فعالیت هایی رو ما در مغزمون داریم. این فعالیت ها بله نشون میده که اضطراب شما باید کم بشه، چون اون منطقه مربوط به احساسات شما میاد و ساپرس میشه. میزان توجه شما باید افزایش پیدا بکنه، مثلا چون گاما باند شما رفته بالا. همین. آیا اینها میتواند استیت دیگه ای رو بیاد به شما نشون بده؟ جواب حتی نه هم نیست. جواب میشه نمیدانم. این چیزی که من دارم بر اساس عملکرد مغز در fMRI میبینم، مطالعات در QEEG میام میبینم، فقط میتونه بگه که بله من میتوانم توجیه کننده این موضوع باشم که این روش، این مراقبه، مدیتیشن، بله میتونه اضطراب و استرس شما رو چیکار بکنه؟ کم بکنه. خب من به یه بنبست بزرگی رسیدم. ما یهو یادم افتاد که این بنبست برای من خیلی آشناست. اینکه مطالعات و علوم اعصاب نمیتواند ارتباط بین مغز، فعالیت مغزی
و استیت بالاتری از آگاهی رو به من نشون بده، این برای من خیلی آشنا هستش. این آشنا کجا هست؟ وقتی که ما برمیگردیم به مطالعات خود آگاهی، یعنی اینکه آیا مغز ما آگاهی را به وجود می آورد یا نه. ما یه چیزی داریم در مطالعات آگاهی، من این رو توضیح بدم، این ارتباطه خیلی مشخص میشه، به نام مسئله دشوار آگاهی. آقای دیوید چالمرز که یک فیلسوف استرالیایی هست، اولین بار اومد و این hard problem of consciousness رو اومد چیکار کرد؟ مطرح کرد. چیه جریان، چیه داستان، چیه؟ ببینید، خب ما میخوایم بیایم بپرسیم که آقا آگاهی به عنوان یک تصور سابجکتیوی که من دارم، من یک در واقع میرم بیرون، یه منظره زیبایی رو میبینم، میگم واه چه منظره زیبایی، یک تجربه آگاهانه هستش. این تجربه آگاهانه یک تجربه ذهنی و سابجکتیوه، به این میگن یک تجربه آگاهانه. من در ذهن خودم یک تجربه‌ای دارم و بسیارم از این منظره زیبا لذت بردم، اما اینو نمیتونم به شما منتقل بکنم. شما اون تجربه آگاهانه من رو نمیتونید بیایید و دریافت بکنید، من هم نمیتونم تجربه های آگاهانه شما رو بیام چیکار بکنم؟ دریافت بیام بکنم. سوال اینه که آیا مغز ما داره این آگاهی رو به وجود میاره یا اینکه نه، مغز ما این آگاهی حاصل پردازش های ما نیست. الان اکثریت جامعه علمی بر این اعتقاد هستند که آگاهی چیزی نیست مگر پردازش های مغزی ما، پردازش های نورونی ما. ولی واقعیت اینه که وقتی میرید نظریه های اینها رو میخونید و نظریاتشون کم نیستن، آخرش میبینید که هیچ توضیحی در واقع ندارن. آخرش به من نمیگن، منی که نورولوژیست هستم، منی که کارم مغزه، آخرش نمیفهمم خب تو چجوری گفتی که فعالیت‌های مغزی، فعالیت‌های نورونی در آخرش میتونه بیاد تبدیل بشه به کوالیا، در آخرش میتونه تبدیل بشه به یک حالت و یا استیت آگاهانه. اینجا به نظر میرسه یک گپ توضیحی در واقع وجود داره، گپ توضیحی، و این گپ توضیحی همون چیزی که آقای چالمرز بهش میگه مسئله دشوار آگاهی. میگه که من مثلا میتونم با همین تکنیک های fMRI EEG اینها بگم توجه چجوری شکل میگیره، بگم تمرکز چجوری شکل میگیره، بگم مثلا executive function، عملکرد اجرایی من در مغز چجوری شکل میگیره. اینها رو میتونم بگم. میگه اینا مسائل آسان آگاهی هستن، ولی اون مسئله اصلی آگاهی و مسئله دشوار که آقا اون تجربه آگاهانه چجوری شکل میگیره، من نمیتونم به این موضوع پاسخ بدم. اسمشو میذاره hard problem of consciousness یا مسئله دشوار آگاهی. نگاه بکنید، خیلی شباهت داره به اون عرایض من در زمینه مراقبه و رابطش با نوروساینس. گفتم نوروساینس میتونه بیاد بگه که آقا چجوری این باعث کاهش اضطراب میشه، میتونه بگه که چجوری باعث کاهش افسردگی میشه، اما نمیتونه بگه آیا این تبدیل به یه مرحله بالاتر آگاهی میشه یا نه. و از طرفی کسانی که در واقع مراقبه‌گرهای بسیار بزرگ هستن مثل بودا، میان میگن آقا ما در نهایت به اون سطوح بسیار بالاتر میرسیم. یه جور گپ وجود داره، یک جور گپ توضیحی در اینجا در واقع چیکار میکنه؟ به وجود میاد. خب ما چند تا سناریو داریم و این سناریوهایی هستش که خیلی مهمن و به نوعی دیگه من این چند تا سناریو رو بگم عرایض خودم رو به پایان میرسونم. این جایی هستش که من متوقف میشم تا از حامد عزیز و محمد عزیز نهایت استفاده رو ببریم. این میتونیم چند جور به این سوال پاسخ بدیم. یا بگیم آگاهی اصلا ماده موضوع فرعیه، حاصل از آگاهیه، چیزی هستش که شما در واقع در ادیان میاد میبینید، یا حتی بعضی از توریسین های بزرگ امروز مثل آقای هافمن که کتاب فوق العاده عالی هم در این زمینه نوشته و کتاب بسیار علمی خیلی خیلی جالب، حالا دیگه توضیح بدم خیلی طولانی میشه، که میگه آقا اصلا اصل این جهان ماده نیست، اصل این جهان آگاهی است. و اگر من بگم اصل این جهان آگاهی هست، اون مسئله دشوار آگاهی هم حل میشه دیگه. میگه بیس شما اصلا غلط بوده، شما میگفتید مثلا پایین ماده است، از ماده آگاهی به وجود میاد، حالا اینو باید برعکسش بکنید، آگاهی هستش که ماده به وجود میاد. جواب سوال ما هم چی میشه؟ جواب سوال ما اینه که ما اصلا دنبال نوروساینس نباید بریم، اشتباه داریم میگیم، همه چی آگاهی. نیروانا هم یه حالت استیتی از آگاهی است. یا بیاین بگیم که آگاهی حاصل عملکرد مغز
چیزی هم نیست جز پردازش‌های نورونی و قابل تقلیل به این پردازش‌ها هم هستش، چیزی که خیلی از نوروساینتیست‌ها و خیلی از فلاسفه به این موضوع اعتقاد دارن. خب اگر من اینو بپذیرم، میگم آقا چیزی هم که شما دارید، آقایانی که میرید مراقبه انجام میدید، حامد عزیز، چیزی که تو داری به من میگی که آقا این یه استیت بالاتری هست، نه خیر، اصلا استیت بالاتری هم نیست. نیروانا و این مراحل بالاتر هم توهمی محض نیست. خب یا اینکه بیایم بگیم که آگاهی حاصل فعالیت مغزیه، باز اینم اومدن گفتن، اما ما همیشه یه رابطه یک به یک و تقلیل پذیر با مغز نداره. انگار که مثلا یه جوانه‌ای در واقع جدا شده از آگاهی، برای خودش اومده یک جهان خودکاری رو چیکار کرده؟ به وجود آورده. خب من اینو بیام اینجا، اومده یک جهان خودکاری رو برای ما چیکار کرده؟ اومده به وجود آورده. یه جهان مستقلی هست، ما اسمشو باید بذاریم جهان آگاهی. این داره به شکل خودکار داره عمل میکنه و میره. خب ارتباطش هم انگار که با مغز اومده و قطع شده. خب باز در اینجا ما نمیتونیم پاسخی رو بدیم. از نظر فلسفی هم این موضوع مشکل زیادی رو داره. من یک اپروچ دیگه ای رو میگم، ته این اپروچ عرایز خودم رو که خیلی هم طولانی شد به پایان میرسونم. آقای جان سرل یک در واقع فیلسوف ذهن هستش. عقیدش هم به نوروساینتیست هایی که میگن که ما آگاهی به صورت کامل آگاهی تقلیل پذیر به مغز هست نزدیکه. آقای جان سرل یک کتابی داره، کتاب خیلی خوبی هم هست، فلسفه در قرن جدید. خب یک مقاله‌ای در اینجا وجود داره که این مقاله خیلی کوتاهی هست، ولی وقتی من اینو خوندم خیلی منو به فکر واداشت. میگه چرا دوگانه انگار خاصه‌ای نیستم. در اینجا یه نظریه میاد در مورد رابطه آگاهی و مغز. میگه که آگاهی از نظر علی تقلیل پذیر به مغزه. یعنی چی؟ یعنی آقا مغز به عنوان پیچیده ترین سیستمی که سیستم در واقع ارگانیکی که ما در این جهان هستی داریم، میگم پیچیده ترینش مغزه. آگاهی حاصل این مغزه. اما از دیدگاه و از نظر علی من میتوانم آگاهی رو به فرایندهای مغزی چیکار بکنم؟ تقلیل بیان بدم. این حرفی که آقای کالمرز میاد میزنه. میگه اما این تقلیل از دیدگاه هستی شناختی امکان پذیر نیست. چرا امکان پذیر نیست؟ چون میگه که ما وقتی که در مورد پردازش نورونی و مغز در واقع میایم صحبت میکنیم، از دیدگاه سوم شخص داریم بهش نگاه میکنیم. دوستان پزشک حتما روزای اول آناتومی مغز رو دیدن، یه ارگان 1400 گرمی هست، این میارن دستمون، ما باید میرفتیم امتحان میدادیم، خیلی هم آناتومی سخت بود. حالا یه چیزم بگم از این حالت خشک در بیاد، من آناتومی مغز انقدر سخته، من 10 گرفتم، تمام بچه‌ها رو رفتم بستنی دادم. یعنی این انقدر سخته آناتومی مغز، انقدر پیچیده است. خب کار نداریم، این ارگان 1400 گرمی. خب میگه که من وقتی که میام صحبت از پردازش‌های مغزی میکنم، پردازش‌های نورونی در واقع میام میکنم، میگه از دیدگاه سوم شخص دارم بهش نگاه میکنم. یعنی من میتونم اینو در بیارم، همه شما میتونید این مغز رو بیاید ببینید، دست بهش بزنید، این شیارهاشو بیاید ببینید، اجزای مختلفشو بیاید ببینید. ولی آگاهی چیه؟ آگاهی تجربی از دیدگاه اول شخصه. یعنی درسته که پردازش‌های مغزی باعث آگاهی شده، اما از جنبه هستی شناختی انگار یه تغییر موضع ما داریم. یعنی اگر در اون پایین در واقع ما یک دیدگاه هستی شناختی سوم شخصی داریم، وقتی داریم میایم در مورد آگاهی صحبت میکنیم میشه دیدگاه ما اول شخصی. پس من از دیدگاه علی میتونم آگاهی رو تقلیل بدم به مغز، اما از دیدگاه هستی شناختی نمیتونم آگاهی رو به مغز چیکار بکنم؟ بیام تقلیل بدم. من یه مثالی برای شما میدم. این مکعب روبیکه، همه شما باهاش آشنایی دارید. چی داره میگه آقای در واقع آقای جان سرل که بعد من از این استفاده کردم که این حرف پایانی خودم رو میزنم. میگه شما نگاه بکنید، مثلا من این سه تا پایینی های من، این سه تا پایین من عملکرد نورونی مغز هستش. خب این دوتای بالای من آگاهی هستش، این دوتای بالا آگاهی است، این سه تای پایین عملکرد مغزی. میگه از این عملکرد مغزی من میتونم علی کامل بیام بگم که آقا بله این شاخه‌ها اینجوری اومدن، اینم اینجوری اومده، اینم اینجوری اومده، در این دو جا اومده آگاهی رو به وجود آورده. پس من میتونم این آگاهی رو تقلیل بدم به اینها.
اما از نظر هستی شناختی نمیتونم بدم. چرا؟ میگه برای اینکه نگاه بکنید یک گردش هستی شناختی ارتباط افتاده و این تفاوت بین آگاهی و با مغزه. پس من از دیدگاه هستی شناختی نمیتونم آگاهی رو تقلیل بدم به چی؟ تقلیل بدم به مغز. خب اگر این باشه، سوال من که اینجاست، با این سوالم به پایان میرسونم و خیلی دوست دارم که صحبت حامد عزیز و محمد عزیز رو بشنوم. من اومدم اینجا گفتم یک چرخش هستی شناختی اتفاق افتاده، این منطقه پایین پردازش های مغزیه، این منطقه بالا آگاهی ما هست. سوال من اینجاست، اگر ما مراقبه میایم انجام میدیم و این مراقبه داره یه سری تغییراتی در واقع داره میده، پس یه تغییراتی در این منطقه میده، احتمالاً میاد این بالا هم یه تغییراتی رو میده که به خاطر اینکه ما از نظر هستی شناختی نمیتونیم اینو تقلیل بدیم به اینجا، نمیتونیم ما خوبم درکش بکنیم. خب بس این به من میگه که احتمالاً باید یک استیت دیگه ای از آگاهی داشته باشه. اما این استیت دیگه به چه معناست؟ یعنی من در این آگاهی چه تغییری رو دارم؟ وقتی بودا از نیروانا داره صحبت میکنه که یه استیت غیر قابل درکه برای من، چه چیزی رو داره میگه؟ آیا ما با مراقبه در سطح کسانی مثل بودا، در کسانی که دارن خیلی دیگه مراقبه میکنن و به اون سطوح و استیت های بالا میرسونن، در این آگاهی خودمان هم چرخشی دوباره داریم؟ و اصلا این چرخش دوباره در آگاهی به چه معناست؟ و آیا مغز ما توانایی این چرخش دوباره رو داره یا نه؟ من عرایزم رو اینجا به پایان میرسونم. انشالله که در قسمت پرسش و پاسخ در خدمت شما عزیزان باشم. خیلی خیلی ممنون. خب خیلی ممنونم آقای دکتر، من که خیلی استفاده کردم. خواهش میکنم. من خواستم خواهش کنم از آقای اردبیلی عزیز، من باشون هماهنگ کردم، با توجه به اینکه من هنوز جامو دارم جابجا میکنم که بتونم ارائه‌ام آماده بکنم، آقای اردبیلی الان ارائهشون رو لطف میکنن و بعد من بعدش در خدمت هستم. قربان شما. آقا جان در خدمتتون هستم. بسیار خب، خیلی ممنون از صحبت‌های رضای عزیز. اصلا میشه یه فیلد دیگه باز کرد و وارد اون بحث شد. یعنی شاید حالا یه روزی این کار رو من بکنم، حداقل ایده هایی هم دارم در موردش. یعنی دقیقاً پاسخ دادن به همین سوالی که شما در آخر پرسیدید. اما قبل از اون، یا اون چیزی که برای این جلسه در نظر گرفتم، ببینید، اولا سلام عرض میکنم به حضار و دوستان عزیز. وقتی که این موضوع این جلسه حالا مطرح شد و حالا از من دعوت شد که بیام تو جلسه، و عنوانش هم همونجور که مشخصه یه عنوان خیلی خیلی عظیمیه، همین مراقبه و علم و فلسفه و یه چیز خیلی بزرگ. چیزی که تو ذهن من بود و فکر کنم که طی گفتگوهایی هم که با حامد و رضای عزیز داشتیم احتمالاً این مسیر رو پیش بریم، اینه که این جلسه فتح بابی بشه برای جلسه های آینده، چون که خیلی بحث های مختلفی میشه مطرح کرد و اصلا نمیشه بست این بحث ها توی جلسه، دو جلسه، سه جلسه. این فکر میکنم یه رویه‌ای شاید بشه و حالا شاید حتی فصلی یک جلسه برگزار بشه، یعنی سالی 4 جلسه، و خب حالا دیگه بعد بعضی بحث ها رو بیشتر پیش میریم. من یه تأملی کردم در مورد خود عنوان و به هر حال این جلسه برای من یک فتح بابیه در واقع. یعنی فتح بابی برای اینکه آینده چه موضوعاتی ممکنه که ما بتونیم پیش بریم، چون به هر حال ما الان 3 نفریم با 3 تا فیلتر مختلف، حتی 3 تا ترمینولوژی مختلف، جدا از بحث جهان بینی، حتی زبان ما، یعنی اون نکاتی که داریم استفاده میکنیم و اون ابزاری که برای بیان بحث استفاده میکنیم، خب با هم دیگه فرق داره. به همین دلیل من تو این جلسه چیزی شبیه لکچر آماده نکردم، به سری چیزهای اندیشیدم و که در واقع آخرش به یه سری 5 تا 4 تا 5 تا 6 تا شاید تیتر برسم، برای اینکه بشه راجع به تیترها حرف زد، که یکی دو تا از اون تیترها اتفاقا خیلی نزدیک میشه جاهایش به
صحبتایی که رضا داشت. من حالا باید صحبت حامد کجای این قرار میگیره و اینکه بیشتر سعی کنم بیاندیشم به همین مراقبه، علم و فلسفه و تلاش کنم ببینم چه جوری میتونم اینا رو در یک نسبتی با هم دیگه هی بازخوانی کنم، هی بازآرایی کنم تا چه جوری میشه وارد این نسبت شد. و خب قاعدتا من بیشتر روی بچه فلسفی ماجرا، فلسفی تمرینی یه ماجرا تاکید دارم. از اون طرف هم وقتی ما میخوایم وارد بحث از علم و فلسفه و مراقبه بشیم نیازمنده که اینا تعریف بشن و تا یه حدی تعریف فلسفه شاید حالا با یه اغمازهایی و با یک پیش‌فرض‌هایی برای ما تا یه حدی روشن باشه. میشه گفت تعریف علم هم حالا با توجه به تاریخ علم و ماجراهاش، اونم البته من در این جلسه شاید حالا یه اشاره‌ای هم بهش بکنم، ولی اونم باز تا یه حدی روشن، حالا حداقل معلوم راجع به چی حرف میزنیم. ولی وقتی راجع به مراقبه حرف میزنیم به نظرم خیلی مبهمه و به همین دلیل شاید رضا هم که شروع کرد ارائهش رو با همون تعریف مراقبه حالا یا میتیشن شروع کرد که حالا من بین مراقبه و میتیشن تفاوت قائلم، ولی به همین دلیل من قبل از که اصلا بخوام بحثم راجع به اون تیترها اعلام کنم یا صورت بندی کنم یه به ذهنم رسید، حالا تا حالا این کارو نکرده بودم، تو هیچ جایی فرصتی پیش نیومده بود، گفتم الان جای فرصتیه که من خودم یه تعریفی از مراقبه ارائه بدم، حالا در حد توان خودم و در واقع ایده هایی که به ذهن خودم رسیده و تجربیات خودم، که احتمالاً تعریفیه که میشه انقلتی هم آورد و شاید حامد مثلا بگه نه این تجربه رو ندیدی، یا رضا بگه مثلا این مورد رو مثلا ندیدی توش، حالا اینا ممکن هست یا دیگران. ولی من سعی میکنم که پس از یه تعریفی از مراقبه شروع کنم و بعد از دل اون تعریف بتونم اون تیترها رو در مورد نسبت مراقبه و علم و فلسفه باز کنم، به خاطر اینکه به قدری مراقبه خودش کثرتی از تعریف‌ها درش هست و البته از اون ورم برداشت سطحی هم بسیار رایجه. مثلا تو فلسفه اون برداشت سطحی رایج است، ما یه فلسفه داریم و یه حال فلسفه برای عموم داریم، مثلا یا علم، مثلا یه علم داریم، تاریخ علم داریم، حالا یه بحثی تو فلسفه علم داریم، حالا دیگه آره دیگه اون اتفاقی که برای مراقبه افتاده خیلی چیزه، خیلی ابهام بیشتری داره و پیچیدگی‌های بیشتری داره، تا جایی که حتی من خودم خیلی موقع ترجیح میدم مثلا از کلمه مراقبه استفاده نکنم، مثلا میگم تمرین. این تمرین رو خیلی راحت‌تر میتونم باش کنار بیام تو مراقبه، چون بلافاصله تو وقتی این کلمه رو به کار میبری هزار تا برچسب میخوره و ذهنیتایی هست و فضاهای زردی هم الان شکل گرفته و اینها، و هر مکتبی هم با رویکرد خودش میره سراغ این ماجرا. یکی از اون رایج‌ترین در واقع برداشت‌ها از مراقبه اون چیزی که بهش میگن مدیتیشن، که در واقع مدیتیشن توی خود غرب یه معنای دیگه‌ای داشته برای قرن‌ها که از ریشه لاتین مدیتاتیو اومده و خود تمام زبان‌هایی که بالا با لاتین در ارتباطن یا از این واژه‌های لاتین استفاده می‌کنن، زبان‌های بگیم اروپایی به این معنا، از این استفاده کردن و همین رو دارن. یعنی مثلا توی انگلیسی که میگن مدیتیشن، نمیدونم توی فرانسه میگن مدیتاسیون، مثلا توی ایتالیایی مدیتاسیون، تو آلمانی همین دارن استفاده می‌کنن و این در واقع یه معنی داشته که از هم مدیتاسیون لاتین مدیتاتیو در واقع داره به معنای تفکر و تأمل و غور کردن و اینجور چیزاست. حتی توجه هم توش هست ولی اصلا هیچ ربطی به این مراقبه‌ای که ما میشناسیم نداره. به همین دلیل توی قرن 17 وقتی که دکارت کتاب تأملات رو می‌نویسه اسمش رو می‌ذاره مدیتیشن یا مدیتاسیون، یعنی این یه تأملاتیه در باب فلسفه، در که این کتاب دکارت هیچ ربطی به مدیتیشن نداره به این معنای مراقبه که ما می‌فهمیم. و از قرن 19 البته 19 و 20 که حالا شرقی‌ها اومدن اونجا و اساتید اومدن و اینا تمرین دادن و بحثای خودشون رو دیگه یواش یواش مدیتیشن اطلاق شد به این تمریناتی که حالا میشه بهش گفت مراقبه، حالا به یه معنا، و حتی در بعضی جاها ضد اون رو کرده قبلی. چرا اینو میگم؟ به خاطر اینکه اینجا یه خلطی هم رخ داده که حالا بعداً اگه خواستیم میشه بازش کرد که چرا این مدیتیشن یه بخش کوچیکی از ماجرا رو در بر گرفته، فقط توی بخش کوچیکی از ماجرا مونده که به نظرم حتی امروز شاید علم غربی و چیزایی دیگه وقتی میخوان مدیتیشن رو بررسی کنن میرن تو اون بخش کوچیک و محدود ماجرا. از اون برم خب این از بحث مدیتیشن، ولی در خود
سنت خودمون هم خب کلمه مراقبه داریم تو سنت عرفان اسلامی و اینها، و اصل ماجرا که ازش اومده این قصه ها حکمت شرقیه و اون 3 تا قله‌ای که هستن، یعنی در واقع حکمت‌های بودایی، حکمت‌های داویی و حکمت‌های ودایی، که حالا هر جالبه که اینا اصلا یه واژه برای این ندارن. یعنی ودایی ها که حالا به زبان سانسکریت چند واژه دارن، داویستام که به زبان چینی باستان باز چند تا واژه دارن، بودایی هم به زبان پالی باز چند تا واژه دارن. یعنی اصلا شما چیزی به اسم میتیشن اونجا نداری. این میتیشن معادل چیه؟ یعنی میتیشن اصلا این چیزی نیست که معادل میتیشن باشه. این سیست نگاه تقلیل گرایانه غربیه که همه چیز رو آورده توی یه چیزی به این میگه میتیشن، و این باعث میشه ما خیلی آشفته تر باشیم. به همین دلیل من دائما تاکید دارم که مراقبه رو باید تعریف کنیم، ببینیم چیه. حالا تعریف هم که دچار بحران تعریف میشیم، ما که نمیتونیم تعریف کنیم، ولی به هر حال حداقل منظور خودمون رو بگیم. وقتی میگیم مراقبه بتونیم صورت بندی کنیم که چه منظوری داریم. و البته این خودش یه پروژه خیلی پژوهشی مفصلیه در مورد معانی مختلف مراقبه، کارکردهای مختلفش. خیلی به نظرم پروژه به درد بخوره. کسی که بخواد این کارو انجام بده، منم اگه کاری از دستم بر بیاد انجام میدم حتما، و کارایی هم شده در زبان انگلیسی و زبان‌های دیگه. اما این کار من نیست، یعنی پروژه من نیست. من میخوام چیکار کنم؟ میخوام اینجا تو این جلسه بر اساس همون رویکردی که روش ایستادم، حالا حامد احتمالاً بر اساس رویکرد داویستی، رضا بر اساس رویکرد علمی پیوند خورده با نوروساینس، منم بر اساس رویکردی که روش وایسادم دیگه، بر اساس اون رویکرد بتونم مراقبه رو صورت بندی کنم. یعنی بگم چه طرحی داره. اون رویکردم خب مبتنی بر خود اصول مبارزه و یه متن و مبانی و باقی ماجرا. پس اینجا در واقع داره یه تعریفی، حالا نمیگیم خلق، بهتره بگیم بازارایی میشه از خود مراقبه. و البته جسارت هم میخواد دیگه، چون هر کاری بکنیم وقتی شما یه چیزی رو ترجمه کنی، خب راحت میتونی رو ترجمه تکیه کنی، ولی وقتی بخوای تعریف کنی 1000 تا ماجرا در میاد، تعریفا باگ دارن، خیلی از چیزایی که بیرون، خیلی از مراقبه ها بیرون میفته، خیلی از تجربیات که غیر مراقبه است درون میفته. به هر حال این، ولی این خطر رو باید کرد یا این جسارت رو به خرج داد، این کار رو انجام داد، وگرنه ما در نهایت توی ابهامی انگار معلوم نیست داریم راجع به چی حرف میزنیم. یعنی من وقتی میگم مراقبه، تو ذهن خیلی از مخاطبان تصوری از مراقبه است که اصلا ربطی به حرف من نداره. من از اول اصلا یه چیز دیگه میشنم راجع به یه چیز دیگه. این پس این از این. و من سعی میکنم که روی کردم و این تعریف یا حالا یا این صورتبندی رو یا بازآرایی رو کارکردگرایانه انجام بدم. الان تو پرانتز بگم که من اصطلاح مراقبه رو حتی بهتر از میتیشن میدونم، خودم هم بیشتر استفاده میکنم. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه مراقبه اتفاقا یه امکانی در خودش داره که میتیشن یا مدیتاتیو تو لاتین نداره، و اونم همون مراقبته، یه جور مراقبت کردنه. تو میتیشن هم چیزی نیست. مراقبت از چی؟ حالا بخوام گام به گام یواش یواش نزدیک شم به منظر خودم در مورد مراقبه، میتونم بگم مراقبه در واقع یه جور مراقبته. ببین مراقبت همواره مراقبت از استمرار یک چیزی. شما نمیتونید مراقبت لحظه‌ای ندارید. مراقبت یعنی مراقبت در خودش یک استمراری داره. مراقبت از چیزی و یک مراقبت مستمر از چیزی. البته من نمیخوام با خود واژه مراقبه و مراقبت بازی کنم، کلا مخالف این بازیام که ما بیایم معنا رو از لایه نمیدونم اتیمولوژی و فیلولوژی اینا در بیاریم. اینا که موهومات به نظر که الان خیلی هم باب شده و خیلی هم در واقع یک راه فراری برای عدم مواجهه با اصل ماجرا. من نمیخوام با اون بخشش کار داشته باشم، اما فقط میخوام بگم که من میتونم با این امکانی که در مراقبت وجود داره بیام و این تعریف رو خلق کنم. به چه معنا؟ به این معنا که مراقبه در واقع مراقبت همواره مراقبت از چیزیه که نیاز به مراقبت داره. پس یه چیزی هست که نیاز داره به مراقبت. اگه مراقبت نکنی ازش نابود میشه، از بین میره. هرچی مثل بچه که نیاز به مراقبت داره. شما از چیزی مراقبت میکنی که نیاز به مراقبت داره، و اون چیزی که نیاز به مراقبت داره، اجازه بدید همین اول بگم که آگاهی. حالا این آگاهی هم که من میگم نمیدونم چی بگیم، شاید هوشیاری ترم بهتری باشه، ولی به هر حال توی براسم مرجعی که از اول جلسه روش تکیه کردم اونجا توی اصول مبارزه اومده آگاهی. این آگاهی با کانشسنس غربی فرق داره و حالا یکم جلوتر باز تعریفش هم میکنیم، توی اصول مبارزه هم تعریفش اومده. پس مراقبت از آگاهیه. اما اجازه بدید من این تعریف رو اینجا تموم نکنم به خاطر سری انتزاعی. اجازه بدید که بریم تعریف کارکردگرایانه پیش ببریم، ببینیم مثلا یعنی چی، یعنی مراقبت چگونه اتفاق میفته. اجازه بدید از یک کسرتی شروع کنم. ببینید مراقبت از استمرار
یک چیزی، استمرار یک وضعیت در انسان. حالا ما داریم در مورد انسان صحبت میکنیم دیگه. آره، مراقبت از یک استمرار یک وضعیتی در انسان. خب سوال اینه که چه وضعیتی؟ این بستگی داره انسان رو چی بدونیم. یعنی شما بستگی داره انسان رو چه چیزهایی قائل بشی، براش انسان رو چند بعد براش قائل بشی. بعضی هستن مثلا کالبدهای مختلف برای انسان قائلن. باید ببینیم مراقبه تو هر کدوم از اینا از استمرار چه وضعیتی میخواد مراقبت کنه. و حالا نگاه غربی دوالیستی ذهن و بدن میکنه، نگاه‌های دیگه هست. حالا برای دور کردی که من بهش قائلم، از یه سگانه‌ای فعلا شروع میکنیم، حالا شاید یه روزی بعداً به وحدت برسن، ولی برای شروع باید یه تفکیک کرد اینا رو، سگانه ذهن، بدن و عواطف. پس ما میخوایم در ذهن، بدن و عواطف، این سه تا از یک وضعیتی، از استمرار یک وضعیتی مراقبت کنیم. خب حالا اینو باز من خوردش میکنم. اینا همه برای اینکه بعداً میخوایم کثرت رو که پخش کردیم به هم پیوند بزنیم در مفهوم آگاهی، مراقبت از آگاهی. یعنی چی؟ یعنی که ما در بدن یک سری مراقبت باید بکنیم از استمرار یک چیزهایی. مثلا چی؟ مثلا ریلکس بودن. در بدن مراقبت میشه از استمرار ریلکس بودن. حالا نکته اصلی یا ریلکس بودن رو بخوام بگم، مثلا بگید حالا ترجمه میتونیم کنیم به وانهادگی. وانهادگی شاید حتی این به ذهن برسه که خب مثلا پس ما اگه فقط باید دراز بکشیم تا همیشه وانهاده بشه. نه، منظور وانهادگی عضلات غیر ضروره یا بخش‌های غیر ضروری. امکان داره شما در یک مراقبه در حال حرکت، مثلا حالا حامدم لغت اشاره میخواد بکنه به اون تجربیاتی که داره، مثلا تایچی یه جور مراقبه در حال حرکت میتونه باشه دیگه. شما در حال حرکتید ولی عضلات غیر ضرور ریلکس. یعنی دقیقاً اون فردی که داره تایچی انجام میده، الان به طور کلی رزمی کارا میدید خیلی موقع در حینی که دارن ضربه میزنن کره چشما ریلکس، تنفس شکمیه یا دیافراگمیه، جاهای دیگه بدن ریلکسه. یعنی چی؟ یعنی داریم ما یک استمراری از ریلکسیشن رو وانهادگی رو در بدن داریم. در کنارش هم بیواکنشی رو داریم در بدن. یعنی چی؟ یعنی بدن نسبت به عوامل بیرونی تا اونجایی که غیر لازم، غیر ارادی بیواکنش. یعنی بیواکنشیه در چیزهایی که ما غیر ارادی واکنش داریم. ببینید بیواکنشی اوج کنشگری، بیواکنشی شرط کنشگری. تا شما به بیواکنشی نرسین در اون چیزهایی که از ارادتون خارجه، نمیتونید به کنشگری برسین در اون چیزایی که تحت ارادتون میخواین باشه. آره، این حالا بحث مفصلی هم داره که کار روش نداریم. پس این از بدن. حالا من میشه اینا رو باز مثالهای دیگه یا وضعیت‌های خرد دیگه هم اضافه کرد. حالا من وقتم ندارم ولی همین دو تا رو به نظرم کافی در مورد بدن. وانهادگی یا ریلکس بودن و بیواکنش. مثلا در ذهن هم باز چی بخوایم نام ببریم؟ مثلا در ذهن که حالا خیلی باز مرتبط با بحثی که رضا ارائه کرد، یکیش مثلا تمرکز، یعنی احتیاج به تمرکز، یعنی مراقبه، در واقع مراقبت از استمرار تمرکز در ذهن، تمرکز ذهن. به همین دلیل تقریبا میتونم بگم تمام سنت‌های مراقبه‌ای، مراقبه قابل دفاع، از تمرکز شروع میکنه. اتفاقا یکی از جاهایی که میشه مرز خیلی روشنی گذاشت بین آنچه واقعا مراقبه است و آنچه مراقبه نیست، اتفاقا تمرکز. یعنی تمام مرز اصلی با بین مراقبه و ضد مراقبه همین تمرکز و در مقابلش آشفتگی. حالا این تمرکز لنگرهای مختلف داره و قصه های خودش داره. پس یکی از وضعیت ذهنی تمرکز. یکی دیگه از وضعیت ذهنی که بسیار مهمه رصدگری یا مانیتورینگ به معنا، که این رصدگری از یه طرف یه سطحی از شهود انگار بی‌واسطه و این آنچه هسته، از طرف دیگه پیوند می‌خوره با تخیل و یه پیچیدگی بین تخیل و شهود اتفاق میفته، اونجوری که الان جای بحثش هم اینجا نیست. پس یکیش همین رصدگری که به نظرم شاید برگرده به همون مفهوم آگاهی که ما داریم صحبت می‌کنیم. یکی دیگه هم مثلا میتونه جذبه باشه که اتفاقاً حالا رضا هم تو بحثش اشاره هایی داشت. جذبه یعنی ذهن توی وضعیت استیت اف مایند دیگه، یه وضعیت ذهنی دیگه قرار میگیره. یعنی مثلا امواج مغزی، حالا به زبان همین امواج مغزی بگیم که خیلی زبان به هر حال تقلیل گرایانه‌ای ولی کار ما را میندازه. مثلا امواج مغزی بتاست مثلا یا در محدوده بتاست و بعد این در حین مراقبه با اینکه فرد نخوابیده، بیداره، هوشیاره، ولی امواج مغزی مثلا میره به آلفا یا حالا
میره به تتا، نمیدونم به چه معنا بحثه که واقعا میره به تتا نمیره، و بعد یه چیز دیگه. و اینجا ذهن یه وضعیت تجربه میکنه که تو مراقبه رو مثلا بهش میگن جذبه تمرکزی، جذبه مراقبه‌ای و اینجور چیزا. پس این از بحث ذهن. در عواطف هم باز میشه تقسیم بندی کرد که حالا من به یکیش اشاره میکنم و اونم تعادل، که حالا شاید بخوام تو پرانتز بگم تعادل رادیکال. تعادل یعنی این که یه جور مهار از این نوسانات عواطف اتفاق میفته. حالا باز با صحبتایی که رضا عزیزم کرد برمیگرده که انگار اون بخشی از در واقع مغز، حالا به زبان مغزی بخوایم بگیم، که تحت تاثیر این ماجرا هاست، این میتونه مهار شده تر و آرامتر بشه تا این نوسانات شدید کم بشه. اتفاقا اینم باز متناسب با همون امواج مغزی میشه توضیحش داد که تو امواج گاما چجوری اون شدت پیدا میکنه و این کم و کمتر میشه. حالا الان بحثو نداریم، ولی چیزی که مهمه اینه که این تعادل فرق داره با تعادل محافظه‌کارانه. چون من همین تقریبا 2 هفته پیش جای جلسه بود در مورد روانشناسی و اینها، مفهوم دوپامین و اینجور چیزا، اونجا من این نقد خیلی تندی کردم علیه تعادل، که تعادل اصلا محافظه‌کاریه، انسان باید تعادل رو بشکنه از این حرفا. ولی اون تعادل با این تعادل فرق داره. این تعادل اتفاقا شرط رادیکالیته است. یعنی شما توی سطحی به یک آرامش، به یک تعادلی، به یک اون چیزی که مثلا بهش میشه گفت ایکوانیمیتی یا بالانس ایکوانیمیتی، حالا تو سنت‌های مختلف هست. مثلا اون چیزی که تو ذهنمه، بودایا بهش میگن اوپکا یعنی یکسان نظری، یه جور تعادل، یعنی به این معنی که این یک تعادلی میرسه به لحاظ عواطف و تازه میشه این نویزا، این شلوغی‌ها، این سر و صداها، این نوسانات شدید که فردو میکوبه در دیوار، آرام میشه و تازه اصلا میشه یه چیزی رو دید، تازه اصلا مثل این مهی که میخوابه تازه میتونی ببینی یه چیزی شفاف، تازه رصدگری ممکن میشه. پس بنابراین حالا من چیزی که به ذهنم رسید و گفتم میشه باز به اینا اضافه کرد. پس بدن، ذهن و عواطف قرار از این وضعیتی درشون، از استمراری وضعیت درشون مراقبت بشه. در این معنا پس مراقبه یک کار خیلی چیزیه، کار حالا به بیان با ترمینولوژی خودم، مراقبه عین مبارزه است. چون که برداشت سطحی از مبارزه وجود داره که مبارزه یعنی کسی که عصبی و خشمگین و تنش و فحش میده و فلان، در که برعکس، در که دقیقاً برعکسه. یعنی ریلکس بودن اینجا این مبارزه است، ریلکس ماندن، بی‌واکنشی، اوج کنشگری، تمرکز حفظ کردن، تعادل حفظ کردن، اینا همه اوج این کنشگری. پس حالا اینا رو اشاره کردم بهش. حالا برمیگردم به اون ایده اصلی، اون چیزی که من بهش میگم آگاهی، یا حالا خیلی هم اشاره میکنم بهش، باز میگم با کانشس غربی هم فرق داره. اینجاست که ما بهش میگیم، به این تجربه میگیم ذهن آگاهی، که همون مایندفولنس میشه در قبل. ولی ذهن آگاهی کافی نیست دیگه، ما بدن آگاهی، عاطفه آگاهی، اینا رو هم داریم دیگه، که به هر حال توی انواع تو اون چیزی که تو سنت‌های شرقی آموزش داده میشه همه اینا دیده میشه با ابعاد مختلفش. نکته اینجاست که هر ستای اینا و تمام زیرشاخه‌هاشون در واقع خلاف آمد عادت ذهن و بدن عواطف، یعنی عادت رایج ذهن دقیقاً ضد ایناست. ذهن عادت نداره که رصدگر باشه، ذهن عادت نداره تمرکز داشته باشه، ذهن دوست داره آشفته باشه و بپره این ور اون ور، گذشته و آینده و ول بچرخه و همین تو این آشفتگی باشه، و این تو این آشفتگی و حیرانی و ولگردی رو اسمشو میذاره مثلا تفکر. حتی یا مثلا بدن عادت نداره بی‌واکنش باشه. میگم هیچ موجودی در جهان بی‌واکنش نیست. بدن میخواد یعنی واکنش میخواد نشون بده به هر چیزی که میاد، ولی این اراده مراقبه‌گره یا این مراقبه است، داره مراقبت میکنه از. و همچنین در مورد عواطف هم همینطور. عواطف میل دارن به این که، یعنی عادت تاریخی اینه که در نوسان باشه. به هر حال پس این از این ماجرا. حالا تعریف خود آگاهی چیه؟ بر اساس همون مرجعی که خدمتتون گفتم، تعریف آگاهی یعنی توجه به توجه. توجه به توجه یعنی فاصله گذاری مضاعف با حس. ما یه حس داریم، یه تجربه داریم. یه تجربه حس، حالا اینا فرض می‌کنیم یکی، الان نمی‌خوام وارد جزئیات بشیم. یه تجربه‌ای داریم که حسیه. و بعد نسبت به این تجربه یه توجهی اتفاق میفته. مثلا من یه دردی دارم در بدنم، یا مثلا یه چیزی هست میخوره یه جایی یا هر چیزی، و بعد یه توجه بهش اتفاق میفته. این توجه رو ما به کارکرد ذهن نسبت میدیم. و بعد ولی وقتی که توجه به توجهه، یعنی توجه به کارکرد ذهنه، این توجه سطح 2 که اسمش هست
آگاهی و این توجه رو کس دیگه یه چیز بیرونی انجام نمیده. حالا حداقل توی اون رو کرد که من بهش قائلم، ذهنه که داره، ذهن پاینده ذهن بهش میگه، یعنی خود ذهنه که داره توجه سطح دوم رو رقم میزنه که حالا تو تمرین دیدبانی اینا رو این کار میشه. پس آگاهی در واقع اینجا توجه به توجه. پس وقتی ما میگیم مراقبه، مراقبت از آگاهیه، یعنی مراقبت از این توجه به توجه. چجوری؟ توی شرطش چیه؟ شرطش تو این سطوحه، یعنی بعداً باید اینجوری باشه، ذهن باید اینجوری این کارو بکنه، عواطف باید تو اون سطح باشن تا بتونه این توجه به توجه پیش بره. البته من میگم آگاهی، قطعاً آگاهی فراتر از بحث ما در مورد مغزه، مثلا خب حتی ذهن فراتر از مغزه. حتی ما میتونیم توجه، یعنی فقط یه تصوری که ابتدا برای مراقبه یاد پیش میاد، مثلا میگیم مثلا توجه کن به مثلا شکمت، حرکت شکمی، تصور اینه که من دارم از این مغزه، از اینجا توجه میکنم به اون. ولی مسئله اینه که بعد به مرور مراقبه کرد که در واقع حرفه‌ای‌تر میشه و مهارت پیدا میکنه، میبینه میتونه از خود شکم به شکم توجه کنه، از خود دانتین میتونه به شکم توجه کنه. یعنی توجه میتونه اصلا از مراکز پایینی اتفاق بیفته. و اگه شاید 10 سال پیش، 20 سال پیش مثلا یکی میاد میگفت آقا تو با رودت داری فکر میکنی، همه بهش میخندن. ولی امروز دیگه بحث نوروساینس روشن کرده که ما با روده فکر میکنیم، بخشی از کارکرد ذهن در روده اتفاق میفته. حالا بحث میکروبیومای روده، اون شاخه‌های رشته‌های عصبی و این قصه ها که حالا بحث منم نیست و دوستان دیگه از من در این زمینه خیلی توانمندترن، حالا رضایی فرصت شد حتما توضیحات میدم. پس این از این. بعد نکته آخرم بگم و رد شم در مورد تعریف مراقبه اینه که تو تصور هم از این استمرار وجود داره در مراقبه. یک تصور، یک برداشت که من بهش میگم تفکیکی، اینه که ما مراقبه وقتی میکنیم مثلا آرام میشیم، باید بشینیم مراقبه کنیم، تمرکز رو افزایش کنیم، توجه به توجه کنیم و بعد بلند میشیم میریم کارهای دیگه زندگیمون رو میرسیم. پس ما باید به زمان بیشتری رو در زندگی به مراقبه اختصاص بدیم تا بتونیم از فوایدش بهره مند بشیم مثلا. ولی رویکردی که حالا من بهش میگم رویکرد مبارزاتی اینجوری نیست. یعنی مراقبه جدای از خود فرد زندگی نیست، یعنی اتفاقا کارهای روزمره داره با مراقبه. یعنی مراقبه تمرینی و مراقبه که باید جداگانه هم نشست، در واقع تمرینیه برای اینکه تو چجوری بتونی موقع غذا خوردن، موقع راه رفتن، موقع حرف زدن اینا بتونی مراقبه رو، یعنی مراقبت از استمرار توجه به توجه رو، مراقبت از استمرار آگاهی رو حتی موقعی که داری حرف میزنی هم داشته باشی، توی سطح رصدگری داشته باشی و چیزهای دیگه. این خلاصه از نکاتی به ذهن من میرسید. شاید هم ذهن مخاطب حتی آشفته‌تر کرده باشه، نمیدونم، ولی فکر می‌کنم که حداقل برای من یه بستری فراهم می‌کنه که بتونم در مورد مراقبه صحبت کنم. خب این بخش اول. بخش دوم چند تا تیتر هست که می‌خواستم اشاره کنم بهش، تیترهایی که شاید 3 تا 4 تا تیتر حالا به ذهنم میرسه، تیترهایی که میتونه موضوع گفتگوهای آتی ما باشه و من در مورد هر کدومشون یه توضیحات کوچکی هم میدم که حداقل موضوع خودم و یا حداقل اون نگاهی که دارم به مسئله رو تهدید روشن کرده باشه. تیتر اول اون چیزیه که باز میگم این تیتر از کجا در اومده؟ از بحث همین عنوان، مراقبه در تلاقی علم و فلسفه. پس تیتر اولش اینه که نسبت علم و مراقبه چیه. در واقع اگه بخوام یه لول بحثو باز کنیم، خطرات و ثمرات مثلا نسبت علم و مراقبه. به هر حال اینا رو میشه ذیل این تیتر مثلا این زیر تیترها رو قرار داد. مثلا یکیش این که خیلیش تو حرفای در واقع رضا هم بود، خیلی همین تبیین علمی تغییرات انسان در حین مراقبه، مثلا این تغییر رو به صورت علمی نشون دادن با همون بحث نوروپلاستیسیتی و اینجور چیزا، عکس برداری‌ها و اینکه این کارو کرد، یا تو روانشناسی نشون بدیم که این مثلا این قرصو می‌خورده الان مراقبه می‌کنه، این قرصو نمی‌خوره و از این حرفا دیگه. پس یکیش این تبیین علمی این تغییرات که در کنارش هم یه چیزی هست که میتونه علم در واقع نسبت برقرار کنه مراقبه، به دست دادن ابزار ابجکتیو و جهان شمول برای ارزیابی، مثل همین الکتروانسفالوگرام که هستش برای همین مدارهای مغزی و اینا اشاره میکنم، که این همون کاری که حالا باز رضا عزیز اشاره کرده و اون کتاب نگاهی علمی به ذهن آگاهی مال همین گلمن و دیویدسون که به هر حال تمام تلاش از کل ایدهشون همین بوده که چجوری میشود نگاه علمی داشت به مایندفولنس و هم با ابزاری که داریم چجوری این کار انجام بدیم، هم چجوری بتونیم توضیح بدیم. و یک نکته سوم یا یکی از ثمرات سوم این ارتباط میتونه اون چیزی باشه من بهش میگم پاسخ به منکران. یعنی چی؟ یعنی یه سری آدم هستن که مثلا ماتریالیستن و خیلی هم مثلا
یا یه سری روانپزشکا هستن یا یه سری ساینتیست هستن میگن آقا مراقبه این چرت و پرتا چیه، نام خرافی و فلان فلان. حالا میشه با این ابزارها حداقل به اینا نشون داد که نه اینا یه تاثیر داره، ببین اینجا نوروپلاستیسیته مغزی اینجوری داره میشه، ببین اینجا نوروترانسمیترها رو این کارو میکنه مثلا باهاشون، ببین اینجا تجربه فلان اینجوری شده و اینجوری شده. بازم به چالش نمیکشه مبانی منتقد رو، ولی حداقل یه فصلی باز میکنه که طرف میگه باشه حالا مراقبم خوبه مثلا، ولی این خیلی مهمه به نظر من، یه گوشودگی ایجاد میکنه تو اینایی که من گفتم. حالا باز میشه به اینا اضافه کرد، اینا همه در واقع کارهای علم برای مراقبه است. اما از اون طرفش کار مراقبه برای علم چیه؟ خب یکیش که قاعدتاً به نظر میرسه همون بحث درمان پزشکی، همین که باز سخنان قبلی هم اشاره کرد، مثلا همین قرص طرف میخوره 1000 تا ساید افکت داره، تو میگی مراقبه کن، بعد مثلا 1 ماه 2 ماه 3 ماه مراقبه میکنه و خیلی از اون قرصا دیگه احتیاج نیست بخوره دیگه مثلا. اما اون چیزی که به نظرم خیلی مهمتره و رادیکال‌تره اینه که مراقبه امکان گشودن مرزهای علم رو فراهم میکنه. حتی ببینید مرزهای علم چه زمانی مرز گشوده میشه؟ چه زمانی یک مرز گشوده میشه؟ وقتی که اون چیزا اون قواعد دیگه کار نکنه، وقتی داستان قبلی جواب نده. یعنی فرد نتیجه رو میبینه اما نمیتونه اون توضیح بده و چون نتیجه رو میبینه توضیح نمیتونه بده، سعی میکنه توضیحش رو دستکاری کنه، مبانیش رو ساختارهاش رو بریزه به هم، مرزها رو باز کنه که بتونه اینم توضیح بده. همین الان ما داریم صحبت کنیم مراقبه که سهله، ما در مورد پلاسیبو هم نمیتونیم درست، یعنی من هیچ توضیح درستابی در مورد پلاسیبو ندیدم که قانع کننده باشه. چرا پلاسیبو کار میکنه؟ چرا پلاسیبو بیشتر از خیلی از قرصایی که تایید شدن داره کار میکنه؟ خب حالا میشه قصه گفت در مورد این تلقینه، نمیدونم این، خب اصلا تلقین چرا اینجوری کار میکنه؟ چجوری تلقین میتونه یه تاثیر مادی اونجوری داشته باشه؟ خب اینا در واقع به خاطر عدم سنخیت و اون بحرانی که حالا رضا اشاره کرد در مورد نسبت آگاهی و ماده، هیچ وقت نمیتونیم از اینا عبور کنیم و فارغ از اینکه هیچ وقت عبور نشده، به هر حال من جاهای دیگه هم در موردش نوشتم که ما هیچ وقت نمیتوانیم به کلی و به تمامی عبور کنیم، مثلا این ناممکنه به خاطر عدم سنخیتی که درش وجود داره. تا وقتی ما معیار ماده است و تجربیات منقبض، ما هر چقدر تلاش کنیم که اون امر رو حالا آگاهی باشه یا چیزا بیاریم تو این، ما نمیتونیم اینو به اون ترجمه کنیم مگر اینکه معیار رو عوض کنیم که خیلی کار بنیادینه. این انقلابی در علم باید باشه که به هر حال بحثای دیگه‌ایه که الان مورد نظر ما نیست. پس بنابراین مسئله اینه که یک نتیجه رو میبینه یک دانشمند مثلا و نمیتونه اونو توضیح بده. البته اولین کاری که دانشمندا میکنن اینه که مثل هر کسی، مثل انسانی، اینه که نتیجه رو منکر میشه دیگه. اینو تامس کوهن تو اون کتاب ساختار انقلاب علمی نشون میده. ولی به هر حال فرض کنید تا جای دیگه نمیتونه نتیجه رو منکر بشه و بعد یک دری رو باز میکنه. به نظرم مراقبه میتونه این امکان رو برای یک دانشمند، برای فیزیکدان داشته باشه که یک دری رو باز کنه، یه چیزی رو، یه مرزی رو داره باز میکنه. همون روبیکی که اشاره کرد رضا به نظر خیلی جالب بود، یه چیز داره به یه چیزی اشاره میکنه که تو نمیتونی ببینیش. خب پس آیا یه راهی نیست که تو بزرگتر کنی خودت، تو مرزها تو بزرگتر کنی؟ سوالی که چجوری، آره واقعا سوال مهمیه و تازه ماجراهای شروع میشه. حداقل این عزم خواست فراروی خیلی خواست مهمیه و به نظرم میتونه خیلی خیلی کار انجام بده. ولی یعنی من الان میتونم یه لکچری یه روزی آماده کنم در مورد فقط مسائل این ماجرا که اونم شاید یه روزی در موردش ما همین 3 نفر صحبت بکنیم، چون خیلی مخاطرات داره دیگه. ببینید ما الان میگیم علم گشوده بشه و فلان، بلافاصله اونور یه سری شبه علم حالا میگن یا خرافه میگن، هر منتظرن که این علم شلوول بشه و اونا خودشون رو علمی کنن، علمی جا بزنن دیگه. خیلی میگم این مسیر پیچیده و حساسی. این از ثمرات اون نسبت علم مراقبه. اما میشه از اونور از خطراتش هم گفت که حالا بهش اشاره شد تا یه حدی. من فقط یه نکته میگم رد میشم میرم سراغ تیتر بعدی. اونم مهمترینش همین تقلیل گرایی، یعنی توهم فهم عمل کرد. یعنی واقعا با دکتر صحبت میکنی واقعا میگه آره من میدونم مراقبه چیه، مراقبه معلومه دیگه، اینو ببین من تو نوار مغزی بهت نشون میدم مراقبه اینه دیگه. این یعنی دقیقاً فروکاستن همون روبیک گنده به اون کوچولویا. اگه بخوام بگم انگار مثلا یه فردی توان دید 2 بعدی داره، بعد بهش مکعب نشون بدی بعد بگی آره من میدونم این چیه، خب این مربع دیگه. بعد تو میگه نه این یه چیز دیگه است، مکعبه. میگه نه مربع. بعد میگه که نه خب این یه چیز دیگه است، مکعبه و مربع نیست، بعد دیگه داره. میگه خب به من توضیح بده. میگه خب با بعد تو، با ابزار تو من نمیتونم اصلا به توضیح بدم که این چیه، تو باید بتونی اون 3 بعدی رو تجربه کنی. مسئله اینه دیگه. این تقلیل گرایی به خاطر اون خودشیفتگی که هست و تمامیت خواهی که توی علم، حالا علم عادی من میگم دیگه به معنی کوهن علم عادی،
و از اون طرف هم دیگه تو لایه‌های بعدی اتفاق میفته، این خطر وجود داره که این تغییرهای اتفاق بیفته. و همین تلاش برای اینکه ما نیروانا رو توضیح بدیم، اصلا یه چیز، یعنی همون وقتی ما اصلا انسان نمیتونیم توضیح بدیم، ما خود انسان هم نمیتونیم توضیح بدیم، چه برسه به این چیزی مثل نیروانا که تجربه خیلی خاصه یه انسان‌های خاصیه. ما همین تجربه روزمره انسان، ما رویا رو نمیتونیم توضیح بدیم. خب مثلا اینم باز میگم بخاطر که اصل سنخیت برقرار که حالا توی اصول مبارزه باز بحث‌های زیادی شد در موردش که اصلا ناممکنه که ما با اون ابزار بتونیم اینو صورت توضیح بدیم. و اینجا اتفاقا یه تمایزی باید برقرار شه بین ساینس و ساینتیسم. از ساینس، از علم باید دفاع کرد، چون علم داره یک رشدی رو توی مسیری که خودش که به لحاظ ارزش گذاری، البته معلوم بحث در موردش نمی‌کنم، ولی توی مسیری که داره میره سعی می‌کنه یه قصه های، یه نظام‌های تمثیلاتی بر اساس ابزارهای خودش صورت بندی کنه و ارائه بده و اونها رو محک بزنه بر اساس مخرج مشترک تجربه انقباضی انسان‌ها و اینجور چیزا دیگه. این فرق داره با ساینتیسم تقلید گرایانه است. یعنی آقا این اگه چیزی تو این قالب نیاد من اصلا قبولش نمی‌کنم، یا میگم خرافه یا میگم پس این خطرات اینه که مراقبه هم دیگه اینا بخوان بیان درونی کنن و تبدیلش کنن به یه چیزی، چون که در غرب اتفاق افتاده، هم از جانب علم پزشکی هم از جانب نظام سرمایه‌داری به لحاظ اقتصادی، هر دو تاش کرد، هم تبدیل به بیزنس شد، هم تبدیل به درمان شد، در حالی که مراقبه به اون معنی که میدونم نه بیزنس نه درمان، هم به درمان نمیده. الان مثلا خود این مراقبه که حالا رضا اشاره کرد، مثلا برای کاهش اضطراب استفاده میشه، تا یه سطحش میتونه کاهش اضطراب داشته باشه، اما از این سطح دیگه تو وقتی بخوای وارد یه سطوح دیگه از رصدگری بشی، اضطرابات تازه میاد بالا، ترس ها میاد بالا، تنش ها میاد بالا، حداقل در مسیر اتفاق میفته. انگار یه نفر بگه من میخوام ورزش کنم برای اینکه بتونه بدنم قوی باشه و دیگه درد تجربه نکنم. اوکی، ولی حداقل ماهای اول، سالهای اول تو باید درد بکشی تا بتونی به مرحله‌ای برسی که دیگه عضلاتت قوی بشه، حالا یا هر چیز تاب و برد بره بالا. اینم همینطوریه. یعنی خیلی موقع‌ها مراقبه که طرف بلافاصله میشینه و یه تجربه خیلی آرام بخش میکنه، در نمیخوام بگم همیشه، ولی خیلی موقع نشون میده مراقبه رصدگری نبوده، یه قصه‌ای بوده، اون قصه رو طرف باور داره میکنه، یه جور مراقبه روی توهم بوده. حالا اون بحثای دیگه‌ای که میشه باز به اینا پرداخت. پس این تیتر اول که میشه یه جلسه بهش پرداخت، منم آماده‌ام برای همچین جلسه. تیتر دوم حالا نسبت فلسفه و مراقبه، چون در مورد نسبت علم و مراقبه صحبت کردیم که حالا خیلی هم کار من و تخصص من و تمرکز منم نبود، ولی در مورد نسبت فلسفه و مراقبه میشه صحبت کرد. من داشتم قبل این جلسه اتفاقا فکر می‌کردم، خیلی جالبه، وقتی که حامد من گفت آقا همچین موضوعی هست اینا، گفتم که خب اوکی، من در مورد نسبت فلسفه و مراقبه صحبت می‌کنم، کلی هم حرف دارم و نمیدونم اینا، نوشتم مطلبو، ولی واقعیت همینه که نشستم و فکر کردم، دیدم حرفی ندارم. اونقدر که فکر می‌کردم حرف دارم. یعنی یا باید در مورد فلسفه مراقبه صحبت کنیم که آره خب فلسفه میتونه یه مبانی برای توصیف مراقبه و معنای آرامش و حرکت و اینا حالا یه چیزای ارائه بده مثلا، یا در مورد تاثیر مراقبه بر فلسفه صحبت کنیم که نمیفهمم مثلا چجوری تاثیر یا مثلا مفید بودن مراقبه برای فیلسوفان یا برای کسانی که فکر میخوام یا کتاب فلسفی میخوام بخونن. مثلا آره من هرچی گذشت فکر کردم اینا اصلا رابطه لازم و ملزوم درونی ندارن با هم، یعنی هیچ کدوم جای اون یکی رو نمیگیرن. مثلا بحث عمل و نظره، اتفاقا از قضا اکثر فیلسوفا غیر مراقبه گرن، یعنی اصلا ضرورتی نمیبینن به مراقبه، و از اون طرف هم اکثر مراقبه گرا اصلا ضد فلسفه، ضد عقلن، اصلا ضد اندیشه و فکرن و غیر فیلسوفن قطعا تو جهان. به همین دلیل من بخوام در درون این، یعنی بخوام در این کلام یا مراقبه شما رو فیلسوفتر نمیکنه، فلسفه هم شما رو مراقبه گر حرفه‌ای تری نمیکنه، ایناشون جای هم اصلا هیچ ربطی اینجوری به هم دیگه ندارن. و اینو میگم برای اینکه بعضی اینا رو قاطی کردن. یکی از جوکایی که من توی 2 سال اخیر شنیدم بعد از انتشار کتاب اصول مبارزه اینه که یه کتابی اومده به اسم اصول مبارزه که میگه میشه با بعضی مراقبه ها به انسدادهای فلسفی نیهیلیستی پاسخ گفت. یعنی موثق‌تر از این جوک من نشیدم. مسئله فلسفی رو باید با فلسفه پاسخ گفت بشه، چه ربطی داره به مراقبه؟ اون یه بحث دیگه ای رو داره شکل میده و اینجاست که به نظرم باید وایساد. یعنی فلسفه و مراقبه و علم اینا ساعت‌های مختلفی از این چیزایی هستن که حالا با هم اتصالاتی هم دارن، ولی اصلا این رابطه درونی، البته رابطه درونی بین علم و فلسفه برقراره. فلسفه مبانی علم رو میسازه، یعنی فلسفه علم رو میسازه
و یه هم چیزی. ولی ارتباطی که مراقبه با اینا داره به نظر من، هرچی من فکر کردم دیدم خیلی تصنعی میشه. حالا این تیتر، یعنی تیتر دومو که تمام کردم در مورد نسبت فلسفه مراقبه، میشه باز کرد. ولی من میخوام یه تیتر دیگه پیشنهاد بدم که شماره 3 انگار محسوب میشه، یا اصلا شاید همه رو بشه ذیل این قرار داد. من خودم اینجوری میفهمم، یا حداقل در من یا در اندیشه‌ای که من بهش باور دارم، اینا اینجوری به هم دیگه پیوند خوردن. چجوری پیوند خوردن؟ انگار شاید بشه فلسفه، علم و مراقبه رو حول یک ایده دیگری، ایده چهارمی به هم دیگه پیوند زد. و این اونجاست که من میگم اون ایده خود زیستن، خود زیستن معناداره، حالا موجهه، خود مبارزه. هر کس هر چیزی میخواد بگه، خب هر کس هر ارزشی برای زندگیش قائله، هر کس هر ارزشی به زندگی نسبت میده. خب اون زندگیه، یا حالا به تعبیری که من دقیق‌تر به کار میبرم زیستنه، که میتونه اینا رو به هم دیگه پیوند بزنه. یعنی اینها به میانجی انسان، به میانجی زیستن انسانن که با هم دیگه پیوند پیدا میکنن. انگار اینا چند تا چیز، انگار یه مثلثی داریم که اینا ارتباطاتی هم حالا دارن با هم، ولی اون چیزی که اینا، یه رأس هرمی که میاد، اون هرم حالا مثلث القاعده رو داریم میگیم دیگه، رأس هرمی که میاد همه اینا رو به هم دیگه درون هم قرار میده، به هم یا درون خودش به هم پیوند میزنه، در واقع همون زیستن، یا حتی شاید بهش گفت اخلاق، چون برای من زیستن، ارزش زیستن که اخلاق ازش در میاد. وگرنه فلسفه، علم و مراقبه خودشون فی نفسه به نظرم یه سری بازیایی هستن که نمیشه بهشون ارزش خاصی هم نسبت داد. این فلسفه‌ای که دغدغه زیستن، معطوف به زیستن نباشه، من همیشه نقدش هم کردم. حالا بعضیا خیلی هم حال میکنن باهاش، ولی من به نظرم ارزشی نداره. یه سری بازیای ذهنی انتزاعی، اوکی، خب حالا. یا علم هم همینطور، اصلا خود این که مثلا میگن بعضیا که نه، خود این حقیقت جویی، کشف حقیقت خودش ارزشه. من برای کشف حقیقت فی نفسه ارزشی قائل نیستم، چون که این خودش فی نفسه ارزش نیست، بعداً میره چیز دیگه رو داره شارژ میکنه، یه ارزش پنهانی رو داره شارژ میکنه که میلی به غلبه بر جهان با هدف بلعیدن جهان ایناست. خود جستجوی حقیقت اصلا فی نفسه ارزش نیست. یعنی باید یه چای دیگه این توی اخلاقی، توی معیاری ارزش گذاری بشه. و همینطور مراقبه، حتی خود مراقبه فی نفسه ارزشی نداره. یعنی به نظر خودی مراقبه کنه، زیستنش ارزشمندتر نمیشه. اتفاقا اینا هم فلسفه، هم علم، هم مراقبه، اینا حجاب‌های بزرگتری میشن. به همین دلیل چه میدونم، دانشمند که اخلاقی نباشه میتونه بمب اتم بسازه. یا مثلا فلسفه هم همینطوره. یکی چند وقت پیش من شنیدم میگفتش که کسانی که فلسفه میخونن انسان‌های بهتری هستند. من اصلا خیلی بعید میتونم اتفاقا مسئله اینه که اون باید توی جای دیگه معنادار موجه بشه، اون فرایند. پس مسئله زیستن اخلاقی اگر اساس باشه، همونقدر که مراقبه شرطه، اوکی، فلسفه میتونه شرط باشه، علم، و اینا ذیل اون همه اینا میتونن محقق بشن. پس این اون تیتری که میشه بهش پرداخت، و خود این که خب چجوری اینا به هم دی پیوند میخوان. یا اینجوری به بیان دیگه بخوام بگم، مسئله اصلی اینه که فلسفه، علم و مراقبه حالا چه امکاناتی برای زیستن اخلاقی فراهم میکنه، یا حالا برای اون چیزی که شما ارزش قرار میدید، برای زندگی فراهم میکنه. خب امکانات فلسفه برای این زیستن تقریبا روشنه، همون چیزی که مبانی ارزش شناختیشو فراهم میکنه، مثلا فلسفه اخلاق در واقع انگار، یا فلسفه زندگی، یا یه جور فلسفه عملی که داره اون نظام تمثیلات رو غنی میکنه. امکانات علم برای چنین مبارزه‌ای یا چنین زیستن معناداری چیه؟ این هم میشه باز بحث کرد. این هر کدوم موضوع جلسه است دیگه. فکر کنیم دونه دونه اینا رو در واقع کاتگوریزه کنیم تا ببینیم چه چیزهایی است. مثلا ارائه بعضی ابزارها، ابزار که من میگم چه فرمول باشه چه دستگاه باشه، برای ارزیابی تجارب مشترک، بدون توهم، بدون دوچار شدن به توهم اینکه من حقیقت نزد منه و اینا دیگه. یا مهمتر از اون، یه چیزی که حالا قبلا من اشاره کردم، یکی از دستاوردهای بزرگ علم غنیسازی نظام‌های تمثیلی انسان. یعنی علم هم قصه است دیگه. حالا همه اینا فلسفه و نمیدونم دین و همه چی که قصه است، یه روایت که ما ارائه میدیم، چیز غیر از این نیست. یک روایتی، یه قصه‌ای داره ارائه میده، ولی این قصه بر اساس، یعنی یه نظام تمثیلاتی که بر اساس روشش مثلا نسبت نظریه و استقرا و آزمایش و ایناست، و مبتنی بر همون چیزی گفتم، مخرج مشترک حداقلی انقباض انسانی، یعنی حواس پنجگانه و اینجور چیزاست. و یه داستانی ارائه میشه دیگه، یعنی یه قصه، یه روایتی ارائه میشه. و این روایت‌ها در درون خودشون به خاطر مکانیزم‌های درونی یا بگم مثلا منطق درونی، منطق ذاتی خود این قصه،
قصه های جدید خلق میکنن و نظام های تمثیلاتی رو غنی‌تر میکنن. مثلا شما مثلا فرض کنید چیز خیلی ساده، حتی نمیخوایم حالا وارد فیزیک جدید و کوانتوم و اینا بشیم که خیلی دیگه قصه های در واقع امکانات غنی‌تری در اختیار ما قرار داده. مثلا خود مفهوم اتم، مثلا خود فضای خالی درون مثلا اتم. شما مثلا فرض کن همین 100 سال پیش، 200 سال پیش، 500 سال پیش، 1000 سال پیش، زمانی که هنوز به نظریه اتمی نرسیده بودن، اگه به یه فردی میگفتین آقا فضای هم چیزها خالی ان یا بیشترشون خالی یا بخش اکثرشون خالیه، اصلا مسخره بازی بود، مسخره بود براشون. خب پر دیگه ماده است، اصلا توهم ماده بود، ماده چیز پر. ولی بعد خود منطق علم اینو برد به سمتی که داستانی شکلی که بخش اعظم اینا خالیه، چیز خالی توش. و بعدا حالا فکر کنیم بعدا نظریه نسبیت اومد، بحث جایگاه ناظر اومد، چقدر غنی‌تر میکنه. البته اینا در این بدرستانی با خود فلسفه داره، با علم و این قصه. پس یکی از کاری که علم میتونه بکنه برای اون زیستن معنادار موجه یا اون ارزش زیستن، همین بحث نظام‌های تمثیلاتی که از درونش خلق میشه. و حالا در کنار این، نمیدونم چقدر وقت دارم، فکر کنم آره یه چند دقیقه دیگه پس این نکته آخرام میگم، گذاشته بودم اگه فرصت شد این نکته آخر رو بگم، الان چند دقیقه فکر کنم فرصت میشه که سومیشه دیگه، یعنی امکانات فلسفه برای مبارزه یا برای زیستن معنادار موجه یا اصلا برای زیستن، که یا تیتریه امکانات علم برای زیستن، و حالا امکانات مراقبه برای این زیستن، برای این چیزی که حالا زیستن اخلاقی یا حالا باز به تعبیر خود من مبارزه رادیکال. من حالا داشتم فکر می‌کردم برای این جلسه، دیدم که حالا شاید جاهای دیگه به شکل دیگه گفته شده، ولی این ستا رو اینجوری کنار هم من حالا یعنی به ذهنم رسید برای این جلسه اینو صورت بندی کردم که در واقع 3 تا امکان وجود داره، 3 تا امکانی که مراقبه میده به زیستن اخلاقی، که فقط و فقط مراقبه هستن. حالا در این تعبیری که ما میگیم، به یه معنی که ما میگیم، اینو فراهم میکنه انگار. یکیش تجربه رادیکاله، یکیش آگاهی، یکیش آزادی. حالا به چه معنا؟ اینا رو سریع فقط تیتروار میگم و بحثمو جمع میکنم. تجربه رادیکال یعنی چی؟ تجربه رادیکال یعنی همون بحثی که در مورد علم هم داشتیم، گشایش مرزها. یعنی مراقبه یک مرزی رو باز میکنه، یه مرز تجربی رو باز میکنه. ببینید بر اساس رویکرد فلسفه ایدالیستی، تغییر دستگاه شناخت یعنی تغییر جهان. ببینید حالا اینجوری بگیم، تغییر دستگاه شناخت یعنی تغییر تجربه. حالا این رئالیستیش هم بخوای بگیم، تغییر دستگاه شناخت یعنی تغییر دست تجربه، و تغییر تجربه یعنی تغییر پدیدارهایی که داره بر اساس تجربه میشه. اوکی، حالا این رادیکال ترش کنیم تو سنت ایدالیستی، تغییر دستگاه شناخت یعنی تغییر جهان. من اگه جهان سه‌بعدی میبینم، نه بخاطر که جهان سه‌بعدی، که اگه کسی بگه جهان سه‌بعدی خیلی خوب نشون میده که یه نارسیسیسم حادی داره، هنوز فکر می‌کنه اشرف مخلوقاتی که جهان باید از اون دستگاه تو حتما تبعیت کنه. نه اصلا اینجوری نیست. جهان به این دلیل سه‌بعدی میبینم که دستگاه من سه‌بعدی، جهان به این دلیل رنگی میبینم که دستگاه من رنگی میبینه، به این دلیل من چیزها رو میشنوم که دستگاه من اون ارتعاشات رو تبدیل به صوت میکنه و به اون شنوایی دست میده. این هم دستگاه من. پس با تغییر دستگاه در واقع داره جهان تغییر میکنه و من متفاوت جهان متفاوت رو رقم میزنه. خب حالا اینجا ما یه من بیسیک داریم، یه من استاندارد، یه من نرمال داریم که علم مثلا روی اون من سواره. تجربه مشترک، مخرج مشترک، مثلا که بهش میگیم انسان عادی، انسان منقبض، یعنی انقباض دیگه. یعنی اینکه همون محدوده حواس دیگه که انسان منقبض داره و میبینه، اینجوری انقدر میبینه تو این فرکانس و تو این فرکانس میشنوه، تو این فلان و فلان، از این فاصله لمس میکنه، اینجوری. این انسان منقبض. حالا راههایی وجود داره برای باز کردن این انقباض. البته این راهها همشون موجه نیست. مثلا تصادف مثلا میتونه اتفاق بیفته، ضربه مغزی یه چیزی رو شل میکنه، مثلا مشکل آسیب‌های ایجاد میکنه که طرف باید بره بستری بشه یا کلی اصلا تا آخر عمر مثلا نتونه اون شل شدن رو دیگه بتونه برگرده به انقباض، اصلا مشاعرش رو دست بده. یا عشق مثلا، یارو عاشق میشه همه این شل ول میشه همیشه، یا اصلا مستی، یا خیلی از چیزایی که در واقع به اصطلاح توهمزا استفاده میکنن، اونم همینطوری چیزی شل میکنه. من حالا اگه شد توی روزی در مورد این صحبت کردیم، من میتونم، یعنی ادعام اینه و اون روز میتونم اینو نشون بدم با ادله که چرا مراقبه موجه ترین شکل سیال کردن این انقباض. میشه اونجا صحبت کرد در موردش که مراقبه وابسته ماده خارجی نیست، برده‌وار نیست، خدایینه، وابسته به هیچ موجود بیرونی نیست و به هر حال میشه اینجا استدلالای اور درجه چرا از مراقبه میشه دفاع کرد. پس تجربه رادیکال
یک دستاورد مراقبه است و به نظرم فقط مراقبه میتونه اینو فراهم کنه، حداقل موجه ترین شکلش مراقبه است. دومی آگاهی، حالا به این معنایی که من امروز در مورد آگاهی هم صحبت کردم، یه جور هوشیاری، یه جور توجه به توجه، امکان رصدگری. ببینید هر شکلی از رصدگری، هر شکلی از توجه یه جور فاصله گذاری داره. یعنی همین الان حتی آدم منقبض محض که اصلا هیچ مراقبه‌ای هم نکرده، اصلا نمیده، فکر کنه خودش همین بدنی که داره می‌بینه و بدن و ذهن و حواس همین است، چیز غیر از این نیست. وقتی باز میخواد به خودش توجه کنه، حتی به سطحی ترین شکل خودش، یعنی بدن، میره جلو آینه نگاه وای میسه. یعنی باید فاصله گذاری کنه تا بتونه توجه کنه. در مراقبه تمرین داره شکل میگیره، یعنی تو سوژه ناظر داره فاصله میگیره از بدن، ذهن و عواطف، و این فاصله گذاری که اتفاقا میتونه اصلا سوژه رو ممکن کنه. این فاصله گیری آگاهی رو رقم میزنه، توجه به توجه رو ممکن میکنه. توجه رو که همه انسان ها دارن اگه در واقع بخوان توجه کنن، ولی توجه به توجه لایه داره. توجه به توجه بدنی میشه داشت، باید توجه به توجه ذهن که خب خیلی پیچیده میشه، وقتی که یعنی شما به کارکرد ذهنت بتونید توجه کنید بدونید که توی اون کارکرد بیفتید. خب این حتما باید مراقبه گر باشه، مثلا راه دیگه وجود نداره. چون که اگه شما مراقبه گر نباشید میافتید توی مثلا گفتگوی ذهنی. شما گفتگو ذهنی چجوری تجربه میکنه مثلا انسان غیر مراقبه گر؟ یعنی میفته وسط گفتگو ذهنی دیگه، داره یکی با یکی حرف میزنه یا من دارم با یکی حرف میزنم، اینجوری همین دیگه گفتگوی ذهنی اینه. ولی وقتی مراقبه میکنه گفتگو ذهنی امکان داره باشه اصلا، ولی این دیگه توی اون نیست، بلکه از یه جای دیگه داره انگار میبینتش. حالا اینم بازم مجبورم که تمثیلات مکانمند به کار ببرم، در که مکانم اینجا کار نمیکنه. پس این از در واقع آگاهی رو ممکن میکنه مراقبه. و سومی و آخریش هم آزادی به چه معنا؟ حالا ما یه جلسه هم پارسال 1.5 سال پیش تقریبا بود که با حامد عزیز داشتیم در مورد همین آیا تمرین میتواند آزاد کند. بحث همون نسبت تمرین به آزادی بود، همین بحث بود دیگه که اونجا کاملا باز شده که چرا مراقبه مثلا شرط آزادی یا تمرین به این معنا شرط آزادی، یعنی امکان فراربی از اون مکانیزم‌های از پیش داده علی جبری رو فراهم میکنه به یه معنایی که حالا بحثم شد در موردش. چون بدن تحت تاثیر مکانیزم‌های جبری دیگه، مکانیزم‌های فیزیکی، ذهن هم تحت تاثیر مکانیزم‌های جبری که نوروساینس و اینا در اون صحبت میکنن، اصلا اراده آزاد میخوان زیر سوال ببرن و تو اون سطح میتونن به زیر سوال ببرن. و این عواطف هم تحت تاثیر مکانیزم‌های جبری که روانشناسا و اینا صحبت میکنن، تو در کودکی فلان کردی الان این تحت تاثیر اونه. اینا همه دارن یه سری دستگاه خودکار انگار دارن کار میکنن، انگار مثل فیزیکه، انگار مکانیکه، داره همه چیز رو کار میکنه. اتفاق مراقبه یعنی مراقبت از استمرار توجه به توجه یه سوژه‌ای رو، یه سطحی از فرد رو، کلمه فرد رو بذاریم براش، یه سطحی از من رو، اگه من رو با باز آرایی کنیم در استفاده با ایگوی قبلی، ایگوی ناپرورده قاطی نکنیم، یه سطحی رو رقم میزنه که میتونه در این نظاره از اون، یعنی خود این علیت رو ببینه، و چون میتونه ببینه توی سطح دیگه میتونه یعنی توی سطحی رهایی رو یا آزادی رو تجربه کنه. و تازه اونجاست که ما میتونیم از امکان سوژه آزاد صحبت کنیم با واسطه همین فاصله گذاری. البته بعد از موانع نظری داشته باشه که بتونه از اونجا یه شارژ دیگه بگیره و این آزادی رو محقق کنه. به هر حال این هم تیتر بعدی که به ذهن من رسید و میشه در موردش صحبت کرد. این مجموعه 3-4 تا 5 تا شاید تیترایی بود، الان بستگی داره چجوری بخونیم این تیترا رو در مورد این در واقع با موضوع یا در بستر نسبت علم، فلسفه و مراقبه. حالا امیدوارم که این بحث‌های پراکنده‌ای که من داشتم حداقل در ذهن دوستان بخشیش که به یه جنبندی، به یه وحدتی هم رسیده باشه. من در خدمتتون هستم. ممنون از توجهتون. خیلی ممنون از محبتتون محمد جان. من که خیلی استفاده کردم. عرض به حضورتون که من حالا چیزی که در حقیقت آماده کردم و صحبتی هم که کردیم، یکی از چیزایی که به نظرم اومد این بود که در حقیقت از این فضا استفاده بکنیم و این آشفته بازاری که در حال حاضر حالا تو زبان فارسی وجود داره، هم به لحاظ توصیفات مراقبه‌ای، هم به لحاظ اینکه در حقیقت توی خود مراقبه‌گرها هم الان دقیقاً نمیدونن که دارن چی کار میکنن. من حالا اینم خدمتتون میگم، این یه نقد چند جانبه است. یعنی من کوشش کردم که از خود مفهوم کریتیک استفاده بکنم اینجا و
سعی بکنم مرزهای علم و فلسفه رو در مماس شدن با مراقبه تبیین بکنم. مراقبه منظورم تمرین کننده مراقبه دیگه، کسی که داره در حقیقت به بحث تمرین کنندگی مراقبه میپردازه و از این طریق یه مقدار بحث رو نزدیک بکنم اینکه چه جاهایش اصلا از نظر من با فلسفه قابل تبیینه، چه جاهایش با علم قابل تبیینه، چه جاهایی از در حقیقت مراقبه‌گرها مجبورن بیان روایت‌هایی رو بکنن و از ترمینولوژی و زبان خودشون ارتقا بدن تا بتونن راجع بهش صحبت بکنن و از این طریق بتونیم به مرزهای مراقبه نزدیک بشیم. یعنی اینکه کجای مراقبه رو و تمرینات مراقبه رو فلسفه میتونه تبیین بکنه در قالب شبکه‌های مفهومی و کجا رو ممکنه نتونه، یعنی اون مرزهایی که تمرین از فلسفه یک فاصله میگیره و همینطور تبیینش نسبت با علم و اینکه چرا حتی تمرین کنندگان لازم دارن که سراغ علم و فلسفه برن. البته همینطور که محمد جان گفتن منظور اون غایتیه که به طور کلی در زندگی وجود داره و ما برای غایت شناسی زندگی و برای پرداختن به حوزه ارزش در زندگی این حوزه ها رو باید کنار هم بذاریم که حتی من فکر میکنم حتی خود بحث روانشناسی و هنر هم یکی از رشته‌های دیگه‌ای که میتونه مراقبه رو به صورت میان رشته‌ای با اون رشته ها هم در نظر گرفت. اما حالا من این ارائه رو که وجوه مختلفی داره به عنوان یه مثال و به عنوان یه نمونه‌ای هم برای خودم دارم در نظر میگیرم که ما بتونیم بگیم همه موضوعات در حقیقت نوعی پرداختن میان رشته‌ای لازم داره، حالا از جمله مراقبه به عنوان یک مفهوم سابجکتیو و کیفی و عملی برای حوزه ذهن خیلی بیشتر این موضوع رو لازم داره. یعنی حالا همونطور که خواهیم دید خود مراقبه‌گرها هم بهتر خواهند فهمید که اصلا مراقبه در حقیقت چطور قراره کار کرد بکنه. پس در حقیقت از چند جنبه اگه بخوایم بهش بپردازیم، من حالا اول یه مقدار بحث خود علم رو مطرح بکنم و اینکه علم چه جنبه‌هایی از مراقبه رو لازم داره که حتما بهش بپردازه و ممکنه به خوبی نتونه اون جنبه‌ها رو ببینه و بررسیش بکنه. ببین از نظر من در حقیقت علم حوزه‌ای که میتونه بهش بپردازه بیشتر حوزه‌های مکانمنده. یعنی یکی از مسائلی که در مورد حوزه‌های مربوط به مراقبه وجود داره مربوط به حوزه‌های زمانمنده. یعنی همونطور که محمد جان هم گفتن بحث محافظت کردن از یک استمراریه. حالا در ابزارهای علمی که آقای دکتر مقدسی هم به خوبی اشاره کردن، رضای عزیز، ابزارهای علمی اغلبشون یعنی کشف‌های خیلی ارزشمندی در حوزه علوم اعصاب اتفاق افتاده ها، ولی اغلبشون مکانمندن. یعنی الان اگر ما فرضاً توی سیستم‌های تصویربرداری مغزی ما بخوایم یک کلیتش رو دسته‌بندی بکنیم، در حقیقت برین مپینگ ها رو، یک سری هاشون که اصلا اینویزیون، به قول رضای عزیز اصلا این مربوط به پس از مرگ و اینکه آسیب هایی در حقیقت به مغز وارد می‌شده و از روی اینا میتونستن مطالعه بکنن. خب این که اصلا عملاً برای همچین کارکردهای معنی نداره. در حوزه خود fMRI، MRI و حتی پت اسکن و میخوام یه سریاش که اصلا مثل پچ کلم، هولسل پچ کلم و اینا که اصلا مغز یعنی برای انسان نمیشه استفاده کرد. یک سری دیگه از جمله fMRI، پت اسکن و اینها هم خب اولا کاملا نانو اینویزیو نیستن. پت اسکن که اینویزیو هست، تزریق رادیواکتیو وجود داره. در مورد MRI fMRI هم تغییرات زمانمند به اون شکل خیلی قابل رؤیت نیست. یعنی میخوام بگم که تنها شیوه عملا در حال حاضر مطالعه مغز که میتونه زمانمند باشه همین EEG، نوار مغز و حالا QEEG و این هاست که اون هم به خاطر تمپورال رزولوشن بالایی که داره، به خاطر رزولوشن زمانی بالایی که داره، یک امکان نسبتا مناسبی رو فراهم میکنه. اما مشکل دیگه که وجود داره در پژوهش‌های مراقبه مربوط به حوزه مغز اینه که خیلی ابعاد دیگه غیر از اون پارامترهای امواج مغز و شلیک عصبی نورون‌ها در وضعیت سابجکتیو و وضعیت ذهنی روانی فرد موثره. به خاطر همین اتفاقی که میفته اینه که تأثیری که در مراقبه صورت میگیره، مراقبه یک اتفاق طولانی و زمانمنده. یعنی میبایست مغز افراد مثلا اگرم قرار مطالعه انجام بشه در یک بازه زمانی نسبتاً طولانی، مثلا چند ساعت یا چند دقیقه تحت نظر گرفته بشه و تغییراتش رصد بشه. چنین ابزاری در حال حاضر در پژوهش‌های علمی خیلی در دسترس نیست. یعنی غیر از EEG که اون هم فقط نئوکورتکس رو خانش میکنه، یعنی به دیپ تیشوهای مغز، به هیپوکامپ، به آمیگدال، به اینها دسترسی نداره. و همینطور یک برآیند حدودیه، یعنی هر کدوم از این الکترودها مثلا چند صد میلیون نورون رو دارن خانش میکنن. یعنی اسپشیال رزولوشن پایینی داره به نسبت EEG. فقط با این روش میشه مطالعه کرد و اینکه بشه در
زمان و وضعیت‌های ذهنی رو مد نظر قرار داد، این خیلی قابل بررسی نیست. در حالی که یک فرد مدیتیتور در اصل از این لحاظ متفاوت عملکردش با خیلی از افراد دیگه. مثل یک رزمیکار شما در نظر بگیرید، یک رزمیکار ممکنه توی خیابون دعواش بشه مثلا کتک هم بخوره، به خاطر اینکه اصلا برای اون کار آماده نشده، برای مبارزات کلاسیک آماده شده. یعنی اگه مبارزه طولانی بشه و از یه قواعدی تبعیت بکنه و زمانمند بشه، اون موقع است که توانایی و مهارتاش به کار میاد. در صورتی که مثلا یک کسی که مثلا رزمیکار نیست، خیلی سریع ممکنه خسته بشه، نفس کم بیاره اینا. حالا یک فرد مدیتیتور تفاوتش با یک فرد غیر مدیتیتور هم در این حوزه هست. و حالا اگر هم بخوایم مثل خیلی از پژوهش‌هایی که انجام میشه ما بیا مدیتیشن رو به افرادی که بلد نیستن بدیم که خب اصلا یه سری مشکلات داره که اصلا منظور فهمیدن یا نه، یا تونستن انجام بدن یا نه، یه سری پرسش‌های از این جنس پیش میاد. اگه به فرد حرفه‌ای بدیم، خب ما باید ابزار حالا درست رصد کردن رو داشته باشیم که بتونیم مطالعه بکنیم آیا این فرد در طول زمان چه تفاوت‌های ذهنیش نسبت به وضعیتی که مراقبه نمی‌کنه اتفاق افتاده، که خب عملاً در حال حاضر امکانات پژوهشی به این شکل زمانمند خیلی وجود نداره. به خاطر همین یکی از مشکلاتی که در حوزه علم، در حوزه مطالعات علمی به وجود میاد یه همچین چیزی. یه نکته دیگه این که رضا جان عزیز هم در مورد موضوع hard problem of consciousness چالمرز، در حقیقت این نظریه چالمرز این رو گفتن که ما در نهایت روی یک مرزی میمونیم در پژوهش‌های علمی که آیا فرد علت این موضوع بود، یعنی فضای سابجکتیو علت این اتفاق در مغز بود، یا این اتفاقی که در مغز افتاد علت فلان رویداد سابجکتیو بود. که حالا مثلا یه فردی مثل جانسر که رضا جانم گفتن باور بر این داره که مغز علت ذهنه، یعنی ذهن رو معلول مغز میدونه، در یه ساحت بالاتری مثل نسبت بخار و آب رو در حقیقت مقایسه میکنه و میگه که مثل فعالیت اینکه چطور آب به بخار تبدیل میشه، عملکرد مغز به ذهن هم یک همچین نسبتی داره. اما در هر صورت میخوام اینو عرض بکنم که این چیز که ماجرایی که حوزه سابجکتیو و آگاهی رو ما دخیل بدونیم در حوزه عصب شناسی، همیشه به خاطر اینکه در حقیقت خوانش‌ها همونطور که عرض کردم مکانمند و معطوف به گذشته هستن، مخصوصا در مورد مسائل در آستانه مثل مراقبه که ذهن در آستانه رویداد، در آستانه‌های خودش قرار میگیره، همیشه این پرسش مطرحه که آیا این معلول یا علته، و این به راحتی هم نمیشه این رو تبیین کرد. موضوع دیگه که با در مورد موضوعات پژوهش‌های علمی وجود داره مربوط میشه به حوزه اینتنشن، اراده، آگاهی و اینکه اصلا چقدر فرد، یعنی اراده فرد و جنبه اول شخص فرد رو چطوری ما میتونیم مثلا اندازه بگیریم، چطور میتونیم متوجه بشیم که چقدر از عملی که فرد داره انجام میده ارادیه، چقدر غیر ارادیشه. ما چقدر غیر ارادیه، ما هر چقدر هم بر اساس داده‌های مغزی این رو تعیین بکنیم، انقدر این مسئله یک مسئله در سطح بالاتر و کامپلکس و مربوط به شبکه‌های مختلف میشه که در نهایت نمیشه این رو مشخص کرد که در کدوم لحظه شخص دارای اراده و مثلا اینتنشن یا روی آورندگی بوده، در چه حوزه دیگه‌ای نداشته. یا مثلا یه نکته دیگه که به نظر من امروز اتفاقا به خاطر موضوع پلاستیسیتی میشه بهتر راجع به مراقبه صحبت کرد، همین نسبت ذهن مراقبه‌گر و مفهوم پلاستیسیتی. چون ببینید نظریه پلاستیسیتی که حالا اگه امروز فرصت شد منم یه مقدار بیشتر راجع بهش صحبت می‌کنم، یعنی در تایم گفتگو پرسش و پاسخ اگر شد من یه مقدار اینو بازترش می‌کنم. اما می‌خوام اینو بگم که در حوزه علم هم یک نظریه زمانمندی مثل پلاستیسیتی که میتونه بیاد به حوزه مراقبه نزدیک بشه و بپردازه. چرا؟ چون داره حالت‌های تغییر در طول زمان رو بررسی می‌کنه. حالا اگر که ما بخوایم پلاستیسیتی رو مثل اون بحث گاما باند بررسی بکنیم، در مطالعه‌ای که از سمت، چون گاما باند در حقیقت امواجی هستن که پلاستیسیتی در حقیقت تو اون حوزه‌ها اتفاق میفته و تغییر شکل اتفاق میفته دیگه. همونطور که رضا جان گفتن وضعیت فانکشنال به وضعیت آناتومیکال تبدیل میشه، یا بر اساس اون نظریه مهم نوروساینس که neurons that fire together wire together، به اصطلاح نورون‌هایی که با هم شلیک میکنن با هم وایر میشن، با هم متصل میشن. بر اساس این موضوع این که شخص پلاستیسیتی در مراقبه براش اتفاق میفته، این الان نشون داده میشه، این گاما باند افزایش پیدا میکنه. اما من میخوام بگم که خود مراقبه امکانیه که فرد رو در آستانه پلاستیسیتی قرار میده، یعنی میتونه انقدر فرد رو بیاره در آستانه تغییرپذیر و وضعیت حساس و وضعیت به اصطلاح آغازگری رو
ایجاد بکنه که شخص در خودش رو در آستانه پلاستیسیتی قرار بده. یعنی من میخوام این طرح ادعا رو بکنم که این یک عمل فاعلانه است برای تاثیر روی پلاستیسیتی، نه یک تاثیر در حقیقت منفعلانه. یعنی اینجوری نیستش که محصولش اینطور باشه و شخص این پلاستیسیتی براش اتفاق بیفته، بلکه این امکانیه که ما از طریق مراقبه هر بار به شکل تکرارپذیر میتونیم توی این موقعیت قرار بگیریم. حالا من یه چیزی تو پرانتز عرض بکنم. ببینید من تصورم اینه که من الان اگر مراقبه رو یعنی تعریف و توصیف ازش نکردم، به خاطر اینکه فکر میکنم نه تنها مراقبه که ما داریم راجعش صحبت میکنیم در سنت‌ها و مکاتب مختلف تعاریف مختلفی داره، همینطور یک مفهوم تاریخیه. یعنی هم در تاریخ در زمانهای مختلف به چیزهای مختلفی میگفتن مراقبه، هم در مکاتب مختلف و آموزهای مختلف هم به چیزهای مختلفی میگن مراقبه. به خاطر همین میخوام بگم اساساً همین کار میان رشته‌ای که داره صورت میگیره منتهی به تبیین مراقبه میشه. یعنی من مراقبه‌گر اگر نتونم در ساحت‌ها و رشته‌های مختلف راجع به مراقبه صحبت بکنم، حتی نمیدونم دقیقاً دارم چی کار میکنم. خب پس منظور من از مراقبه هنوز دلالت خاصی به یک سبک یا یک مکتب خاصی از تمرینات خاص نداره. یعنی ممکنه بعضی از مراقبه‌هایی که وقتی انجام میدن و فکر میکنن مراقبه است شامل این نقدها نشه و مثلا خیلی از ابعاد مایندفولنس شامل این نقدها نمیشه، ولی اون منظوری که من از مراقبه دارم در نهایت اجازه نمیده که در تبیین فقط علمی یا فقط فلسفی یا فقط در قالب تمرین بگنجه، بلکه اساساً یک کوشش میان رشته‌ایه. چرا؟ چون جایگاهش هم در اون مکاتبی که حالا به طور خاص من داویست و زن مد نظرمه، یک جایگاه زیستی معنوی بوده و یک جایگاه اخلاقی داشته و قرار بوده که در اونجا یک کارکردی داشته باشه وضعیت مراقبه. حالا در مورد بحث بعدی در مورد حوزه علم داشتم عرض می‌کردم. نکته دیگه‌ای که در پژوهش‌های مربوط به علم در حقیقت مشکل وجود داره اینه که در خود عملکردهای مغزی تمام بدن نقش داره و مراقبه اساساً یک مفهوم فقط ذهنی یا مغزی نیست، بلکه یک مفهوم کلاً بدنمنده. یعنی وضعیت بدنی فرد هم مد نظر هست، همینطور کلیات بدن فرد هم در هم آگاهیش تاثیر داره، هم در فرآیندهای مغزیش تاثیر داره. یعنی مثلا اگر ما بیایم حتی پژوهشی را انجام بدیم در مورد مغز یک نفری که داره مراقبه میکنه، اما بخش‌های دیگه بدنش از جمله فشار خون، از جمله وضعیت‌های هورمونیش، از جمله وضعیت‌های ضربان قلبش، اکسیژنش، گلوکوز خونش و خیلی چیزهای دیگر رو اگر نتونیم در نظر بگیریم، در نهایت اون تصویری که به ما داده میشه یک ارگانیسم نیست، بلکه یک تصویر مکانی از یک سری اتفاق توی بدنه که فقط معلول یک سری اتفاقات بیولوژیک بوده و نمیشه هم رصدش کرد و نمیشه در مورد علت و معلولش خیلی صحبت کرد. پس میخوام بگم که کل بدن داره در مورد مراقبه عمل میکنه و ما فقط با خوانش مغز یه بخشیش رو میتونیم رصد بکنیم، نمیتونیم. یعنی میخوام بگم مراقبه فقط اصلا در ذهن اتفاق نمیفته که حالا در نوروساینس تصور بکنن ذهن رو میشه با مغز توضیح داد که همونطور رضا جان گفتن در نهایت ذهن و عرصه‌های سابجکتیو و پدیداری و کوالیا اینها رو نمیشه با نوروساینس توضیح داد که حالا نقدهای مشخصی وجود داره دیگه و تو همون واژه دوالیستی و مسائل این تیپی میفته. اما اون موضوعی که من مد نظرم اینه که کل بدن حتی در مراقبه نقش داره. یعنی مراقبه فقط معطوف به ذهن یا مغز نیستش، بلکه به تنفس مربوط میشه، به مابقی ساختار بیولوژی، به ساختار هورمونی، به زبان بدن، به انقباض و انبساط عضلات و چنین رصدی در پزشکی اصلا تقریبا امکان پذیر نیستش دیگه. اینکه ما انقدر چند جانبه در ساینس حالا به طور کلی انقدر چند وجهی پارامترهای این همه متنوع و مؤثر رو بتونیم رصد بکنیم و تحت نظر در بیاریم. نکته دیگه‌ای که وجود داره بحث تبیین احساسات و عواطف، تبیین درست احساسات و عواطف و هیجانات و نسبتش با مراقبه است که به نظر من این حوزه در علم به خوبی شکل نگرفته. ببینید بازم دلیلش اینه که در حوزه ساینتیفیک عرصه سابجکتیو عواطف و هیجانات رو خیلی بهش نمیپردازن. یعنی اون حوزه‌ای که فرد تجربه متفاوتی داره. یعنی مثلا فرض کنیم ما میگیم استرس فرد رفت بالا، اضطراب فرد رفت بالا. این که این استرس فرد رفت بالا با چه روی کردیه؟ آیا ایدئولوژیکه؟ آیا مثلا از روی ترس؟ آیا از روی یک عمل اخلاقی یا عمل غیر اخلاقی؟ یعنی این حوزه ها و همینطور نسبت و شدتش، این که یه نفر چقدر استرس میگیره یا این در طول زمان چه تأثیری روی ابعاد دیگه مغز میذاره، این هم چندان قابل رصد نیست. همونطور که محمد جان هم گفتن
خیلی موقع‌ها اضطراب و اضطراب نشانه عمل اخلاقیه. یعنی اصلا ما میبایست خودمون رو در اون آستانه نگه داریم و کسی اگه مثلا چنین عواطفی رو در یه موقعیت‌های تجربه نکنه، موقعیت وجودیش در حقیقت تحت تاثیر قرار میگیره. پس خود همین مماس قرار گرفتن با خیلی از این اضطراب‌ها و استرس‌ها کاملا میتونه رویکرد مراقبه باشه، مثل مراقبه هایی که به خودکاوی و روانکاوی و مواجه شدن با تروماها و اینها میپردازه. یعنی میخوام بگم نمیشه به این سادگی هم گفت مراقبه قراره فقط امواج مغز رو پایین بیاره یا بالا ببره یا ریلکس بکنه. این در خود اون کانتکست خیلی میتونه تعاریف و چیزها متفاوت باشه. همینطور نکته دیگه که وجود داره عملکرد مراقبه در مورد خود حافظه و پلاستیسیتیه. یعنی اینکه مراقبه میتونه حافظه فرد رو مثلا توی تبیین عصب شناختیش به واسطه اینکه میتونه وضعیت ذهنی رو در وضعیت طولانی معطوف به یه موضوع نگه داره، میتونه پلاستیسیتی رو تحت تاثیر قرار بده و هم در حافظه، در ثبت حافظه تاثیرگذار باشه و هم در استخراج از حافظه تاثیرگذار باشه. که این موضوع با پژوهش فقط مغز محور به این معنی ممکنه که خیلی در دسترس نباشه. یعنی اون خاصیت‌های مراقبه در چیدمان حافظه، در بکارگیری حافظه، در استخراج حافظه و همینطور در ثبت حافظه، ممکنه اینها خیلی در پژوهش‌های این تیپی قابل رصد نباشه. همینطور نکته دیگه که با در مورد مراقبه هست اینه که اگر الان شما یک سری از ویژگی‌های مغزی رو برای یک مراقبه‌گر حرفه‌ای در حقیقت تبیین بتونید بکنید، اون مراقبه‌گر از اون به بعد مسئولیت و رسالتش میشه اتفاقا فراروی از اون تعیینات مغزی. یعنی توی اون وضعیت‌ها و تعیینات مغزی به یک ویژگی‌هایی به عواطف، احساسات و حالت‌های فرد نسبت داده میشه که اون مراقبه‌گر موظف از اون فراروی بکنه. به خاطر اینکه توی عرصه مراقبه اولین نکته اینه که شخص باید فاعل فضای ذهنی خودش باشه دیگه. یعنی اصلا ماجرای، یعنی میخواد بگه طرف فاعل سوژه مراقبه‌گره، فاعل این مراقبه‌ای که داره انجام میشه. برای اینکه بتونه فاعل این مراقبه باشه میبایست معین کننده وضعیت‌های ذهنی و فاعلیتش خودش باشه دیگه. اگر نتونه اون رو تعریف بکنه و در یک واکنش‌های عاطفی و احساسی باشه و بشه مغزش رو تعیین بخشید، ذهنش رو تعیین بخشید، یعنی از بیرون بگیم که ذهنش داره چی کار میکنه، که اصلا فاعل اون ذهنیت نیست. بنابراین مراقبه‌گر کارش فراروی از خیلی از تعییناتیه که مثلا چیزام انجام شده، پژوهش‌های زیادی هم انجام شده، احتمالاً دوستان شاید شنیده باشن، مثلا به راهب‌های معبد شاولین هم LSD تزریق کردن، بعد امواج مغز اینا رو دوباره رصد کردن. یعنی میخوام بگم مراقبه‌گر حتی اگر که اصول و علیت‌های تکاملی زیستی به مغزش حاکم باشه، باز اون به عنوان یک موضوع، یک ماهیت سابجکتیو و اندیشنده و فاعل، کارش اینه که از اونها فراروی بکنه. و اصلا اتفاقا حالا من در تبیین فلسفی جلوتر خواهم گفت که مراقبه ایستادن تو همون موضع فراروی و همون موضع اگزیستانسیالیه که هر تعیینی رو میشه نفی کرد از طریقش و اصلا خود همون خاصیت نفی تام خاصیت مهم ذهن مراقبه گری که هم تحرک ایجاد میکنه در مورد مراقبه، هم تمامیت ایجاد میکنه که حالا جلوتر باز این رو تبیین خواهم کرد. نکته دیگه این که ما عملکرد مراقبه رو مثلا وقتی در پژوهش علمی میخوایم بررسی بکنیم، در چه سطحی میخوایم بیایم بررسی بکنیم؟ آیا در سطح مثلا مولکول هم میایم بررسی بکنیم، در سطح اتم هم میتونیم بیایم بررسی بکنیم، در سطح سلول هم در کل بدن میتونیم بیایم در سطح سلولی بررسی بکنیم، یا در سطح ارگانی اگه بررسی بکنیم چه اتفاقی میفته؟ اگر در سطح جریان خون بررسی بکنیم، در سطح هورمونی، در سطح نوروترانسمیتر. یعنی میخوام بگم خود مطالعات علمی که در چه سطحی داره اتفاق میفته خودش خیلی چیز مهمیه. یعنی ما بیایم ببینیم مراقبه اصلا در سطح سلولی یا مولکولی چقدر قابل تبیینه، در صورتی که ما میدونیم رو همه اینا تاثیر میذاره دیگه. ما داریم خواصش رو رصد میکنیم، میدونیم که خواص مراقبه مثلا اومده حتما در سطح سلولی هم تاثیر گذاشته که باعث شده شخص دچار مثلا اضطراب بوده الان آرامش پیدا بکنه یا فلان مشکل براش برطرف بشه. اما اینکه چطور اصلا مطالعه بشه مراقبه در سطح سلولی یا در سطح مولکولی یا در سطوح دیگه چه تأثیری داره میذاره، اینها باز همچنان حداقل در حال حاضر ابزارهاش وجود نداره. یعنی نقاطیه که در مطالعات علمی کور باقی میمونه. همینطور موضوع اینه که اصلا یه مسئله دیگه که حالا قبل‌تر هم به شکل اشاره کردم، بحث به خدمت گرفتن مغز توسط یک ذهن مراقبه‌گر. اینکه ذهن مراقبه‌گر کوشش میکنه که مغز رو بر عهده بگیره، در صورتی که در قیاس با یک
کسی که غیر مراقبه گره لزوما ممکنه البته همه این کوشش رو میکنن و همه کوشش میکنن که فاعل باشن و این کوشش برای فاعل بودن یک شکلی از مهار مغز هستش، ولی میخوام بگم این در یک ذهن مراقبه گر همون ابتدا باید اتفاق بیفته. یعنی همون ابتدا شخص هر واکنشی رو متوقف میکنه که بتونه کنشگر باشه. به خاطر همین دقیقاً از بعد از عملکردهای مغزی میتونیم بگیم مراقبه تازه شروع میشه. یعنی همه شرایط تازه فراهم بشه و ما از لحاظهای علمی تماماً بتونیم مراقبه رو به بهترین شکل حتی بیان بکنیم، نهایتاً میشه شروط لازم برای مراقبه، شروط کافی برای مراقبه. باز هم قابلیت تبیین علمی از این منظر در حقیقت وجود نداره. و نکته مهمم که باز هم با صحبت‌های رضا جان منطبق بود هم محمد جان، این که اساساً مراقبه لزوماً یک کار فقط مغزی نیستش که ما فقط با مطالعه مغزی بتونیم بهش بپردازیم، بلکه مطالعات ذهنی و فلسفی و مفهومی و حتی شاید روانشناختی هم لازم داشته باشه که باید بهش پرداخته بشه. یعنی میخوام بگم که خود این یه بحثی هم که الان خیلی رایج شده، خیلی از مراقبه گرها سعی میکنن 4 تا رفرنس علمی پیدا بکنن که بخوان خودشون رو موجه بکنن، این هم باز توجیه نمیشه. یعنی شاید یه نفر بتونه با وسیله علمی بگه که چه کسی در مراقبه نیست یا چه کسی حتما مراقبه نمیکنه. من شخصا اینجوری باور دارم. من میگم اگر ما الان امواج مغز از یک نفر بگیم، تازه اگه همه این اصولا کامل بشه، یعنی ما بدونیم که دقیقاً فرکانس های گاما باند، زمانهاش، ریت هاش، اینا به چه صورت، امواج آلفا چطور اتفاق میفته، چقدر وقتی تو چه حالتی هست، نشون دهنده اینه که وضعیت مراقبه گر. اگر حتی همه اینها رو بتونیم تبیین بکنیم، باز در نهایت نمیتونیم اون امکان ذهنی فرد رو تبیین بکنیم، یعنی شروط کافی رو نمیتونیم بیان بکنیم. میتونیم بگیم یک فردی با این توصیفات در مراقبه نیست، ولی اینکه یک کسی حالا این ویژگی ها رو داشته باشه حتما هم در همون غایت های ذهنی داره حرکت میکنه، نه، لزوما این رو قابلیت تبیین و توصیف نداره. دلیلش هم به خاطر اینه که باز به همون فضای سابجکتیو و پدیداری و غایت های شخصی اینها برمیخوریم. پس من شخصا معتقدم که از نگاه دانشمندان و از نگاه ساینتیست ها و از نگاه ساینس و علم وقتی میخوایم به مراقبه نزدیک بشیم، این مرزها رو باید مد نظر داشته باشیم. باید مد نظر داشته باشیم که یک مازادهایی ممکنه تمرین مراقبه داشته باشه که در پروتکل‌های علمی و پژوهشی مکانمند ممکنه که قابل تبیین نباشه. تو زمانمند هم یه سری مشکلات داره که من خدمتتون تا حدیش رو عرض کردم. اما میخوام بگم که حالا وقتی از سمت فلسفی میخوایم نزدیک بشیم، چه مرزها و موانعی رو ممکنه داشته باشیم و در ساختار مفهومی چه کارکردهایی میتونه حالا داشته باشه. حالا من شخصا معتقدم که البته مدیتیشن و تمرین مدیتیشن برای خود فیلسوفا هم کارکرد میتونه داشته باشه. شاید برای فلسفه به اون معنایی که محمد جان گفتن کارکرد خاصی نداشته باشه، چون اساساً متافیزیک عرصه مفهوم و اینهاست، ولی برای خود فیلسوفا حالا هم در مقام زیست کننده و برای اینکه زیست معنادار و اینها بتونن داشته باشن و در اون مفاهیم آزادی و آگاهی بتونن استفاده بکنن، هم برای اینکه اساساً خود فلسفیدن رو تقویت میکنه. یعنی میخوام بگم خود موقعیت اندیشه رو تقویت میکنه، نه اینکه محصول اندیشه رو بتونه مستقیما روش تأثیر بذاره. کما اینکه همون بحث مدیتیشن یا مدیتاسیون که دکارت انجام میده، اون مفهوم تأمل، من شخصا باور دارم که این به اون مفهوم آغازیدن از بداهت و در عین حال یک امکان بدنمند هم اشاره داره. یعنی شاید دکارت و خیلی از فیلسوفا که راجع به این شکل از تأمل جزئیاتی رو مطرح نکردن، ولی من شخصا باور دارم که اونها هم داشتن مراقبه میکردن با همین منظوری که مد نظرمونه. یعنی میخوام بگم که اگر قرار باشه که، ولی خب خیلی تکنیکال شاید بهش نپرداخته باشن یا شاید ابعاد بدنمندش خیلی پرداخته نشده باشه بهش، هرچند که من شخصا باز فکر می‌کنم که خود دکارت در اون بحث تأملات در فلسفه اولا حتی مدل نشستن و اون حالا شکلی که روایت میشه در شومینه یا بخاری میرفته میشسته و در یک کنج خلوتی رو انتخاب میکرده، و یا حتی همین بحث آغاز کردن از ابتدایی که داشته، این به نوعی وجه مشترکی با اون مفهوم مراقبه‌ای که در رویکردهای شرقی هم بعضا وجود داره. یعنی میخوام بگم اگر خود اندیشه رو به مثابه یک عملی در نظر بگیریم که میتونه ورزیدگی توش معنا داشته باشه، به شرطی که اینها رو بتونیم در نظر بگیریم. من شخصا معتقدم که در اندیشه ورزیدگی هم معنی داره، همونطور که در عمل بدنی ورزیدگی معنی داره، در عمل ذهنی هم ورزیدگی معنی داره.
حالا فکر میکنم که در تبیین‌های فلسفی تبیین چنین ورزیدگی خیلی کار ساده‌ای نیست، یعنی معمولا دشواری از اینجا میاد که و همینم باعث میشه که خیلی موقع مخاطب عام مفاهیم فلسفه رو در واقع مبتذل بکنه دیگه. همون چیزی هم که هگل در ابتدای پدیدارشناسی روح میگه که خود فلسفیدن هم فنونی داره. خب و ولی این فنون میخوام بگم که فقط به لحاظ ساختار مفهومی و اینها نیست، یعنی به واسطه حالتهای روانشناختی هم امکاناتی رو در اختیار میذاره. مثلا دیسترکشن ذهن، پراکندگی ذهن، وضعیت‌های عاطفی، هیجانی، اینها میتونه موانعی برای اندیشیدن واقعا مهیا بکنه. یعنی خود اندیشیدن از ابتدا، اندیشیدن از آغاز و اندیشیدن در اینجا اکنون به طور خاص منظورمه، یعنی نه اندیشیدنی که در کتاب مکتوبه، بلکه اندیشیدنی که الان من بخوام درباره چیزی اندیشه بکنم، درباره چنان اندیشه‌ای مراقبه میتونه کارکرد داشته باشه. چرا؟ چون در چنان اندیشه‌ای معرفت شناسی بعد از روانشناسی در حقیقت، یعنی روانشناسی مقدمه به وضعیت معرفت شناسی. همونطور که ما میدونیم اگر کسی مثلا عصبانی باشه، در اینجا اکنون باورهای صادق و موجه و بدون سوگیری ممکنه به دست نیاره، همونطور که عواطف دیگه هم میتونه باعث این موضوع بشه. بنابراین نکته دیگه هم همین بحث تقدم روانشناختی به معرفت شناختی که فکر میکنم اگر این رو بهش قائل باشیم، یعنی اگر بحث اندیشیدن از اینجا اکنون و آغازیدن از ابتدا مد نظر باشه، در چنین حالتی ما خود وضعیت اینجا اکنون یک استیت آف مایندی رو ایجاد میکنه که ما رو در یک فیلتر ذهنی در ابتدا قرار میده قبل از اینکه ما با متعلق شناخت بخوایم مواجه بشیم. یعنی در این حالت من معتقدم که وضعیت روانشناختی ما روی متعلق شناخت و روی باورهایی که ما میخوایم در اینجا اکنون راجع به متعلق شناخت به دست بیاریم تاثیر داره، هرچند که در مورد استدلال‌های ما ممکنه تاثیر نداشته باشه، ممکنه استدلال‌ها با ساختارهای منطقی و اینها شکل گرفته باشه. بس نکته دیگه در مورد این موضوع، نکته دیگه بحث این نفی تام بود که من تو صحبت قبلی هم عرض کردم که مراقبه برای تعاریف مثلا داویستی یک امکان نفی تامه. یعنی چی؟ یعنی که شخص در موقعیتی قرار میگیره که هم سعی کنه تمامیت خودش رو حفظ کنه، هم هر آن چیزی رو که میتونه نفی کنه، که این اساساً باز خیلی شبیه حالتهای معرفت شناسی توی فلسفه هم میشه. یعنی این موقعیت باید در مورد ذهن مراقبه‌گر هم تبیین بشه، هم به رسمیت شناخته بشه که اون قصد داره که در عین حفظ تمامیت هر متعلق شناختی رو نفی کنه، در برابر هر چیزی بایسته و طغیان بکنه. و میخوام بگم که باز هم با همین تعریف هم هست که ما حتی تعریفات درستری از مراقبه هم بهش میرسیم و از این وضعیت شیدایی یا وضعیت سایکودلیکی که بعضا توی مراقبه ها افراد پیش میبرن فاصله بگیریم دیگه. چون توی تعاریفی که شده و استفاده‌ای که شده توی همین سه تا قطبی که محمد جان هم گفتن، یعنی دائوئیسم و بودیسم و هندویسم، و همینطور در نگاه غربی تو تأملات دکارت، تأملات مارکوس اورلیوس و کلا مفهوم میتیشن به غایت‌های نوعی اندیشیدن دلالت داره. این خیلی فاعلانه و طغیانگرانه است. این اصلا با استراحت، ریلکس شدن یا خیلی از این تعاریفی که بعضا مراقبه‌گرها دارن ازش استفاده میکنن، میگن با این وضعیت‌های سایکودلیکی که بعضا به مراقبه نسبت میدن، با یک شیدایی یا بی‌مسئولیتی که به مراقبه نسبت میدن، اصلا اینا جور در نمیاد. اینا هم دقیقاً به خاطر همینه که مرزهای مفهومی و مرزهای مختلف خود حتی تکنیک هم درست تبیین نشده، یعنی ازش یک استفاده های یک خوانش های سهل انگارانه و ساده انگارانه در حقیقت شده که حالا این من جلوتر توی کار کردی که فلسفه و علم برای تمرین کنندگان میتونه داشته باشه مقدار اینو بازتر خواهم کرد. نکته دیگه که وجود داره اینه که اگر ما بخوایم آغازگر یک اندیشه باشیم، یعنی بخوایم مدعی این باشیم که یک تفکر و اندیشه رو من آغاز کردم و اون رو پیش بردم و همینطور بخوام مدعی ادامه دادن اون باشم، یعنی چی؟ ببینین اندیشیدن توسط یک سوژه متحرک در میان جهان متحرک خیلی کار دشواریه، به خاطر اینکه هم من تلاطم و تحرک در درونم وجود داره، هم جهان در حال حرکت و تلاطمه. حالا اگه قرار باشه که من یک آغازی رو بخوام مسئولیتشو بر عهده بگیرم، یعنی بگم که از اینجا فکر منه، این فکر من وسط این تحرکات، من چطور میتونم بگم که این بردارهای علیش به بیرون ربطی نداره؟ یا همونطور که محمد جان گفتن بحث علیت‌های عاطفی، علیت‌های بدنی و علیت‌های ذهنی پشت اینها نیستن، منظورم به لحاظ بیرونیه. یعنی من چطور میتونم
تفکر خودم رو از ابژه شدن توسط روایت‌های بیرونی بیرون بکشم وقتی که همه چیز در حال تحرکه. این آغازیدن یک نوع دقیقاً سکونه، یک نوع نفیه، یک نوع ساکت شدنه، یک نوع اجتنابه، یک نوع امتناعه. حالا دقیق‌تر بخوایم بگیم این امتناع باز همونطور که محمد جان گفتن یک کنشیه که کنش واقعی به خاطر اینکه در میان چیزهایی که همه چیز در حال حرکته و همه چیز به هم وصله و همه چیز واکنش چیزهای دیگه محسوب میشه، اگه من بخوام یک کنشگر باشم میبایست اول بتونم جامو ثابت کنم، میتونم اول باید یه جای ثابتی بایستم. پس اندیشه برای اینکه بتونه از میان تلاطم‌های بیرونی خارج بشه و معلول علت‌های بیرونی نباشه، از یک نفی و سکون و سکوتی باید آغاز بشه، از یک امتناع از واکنشی باید آغاز بشه که این عملاً یک وضعیت مدیتیتیوه. یعنی من فکر می‌کنم منظور دکارت هم یک همچین مفهومی بوده. و همینطور حالا اگه فرض بکنیم من بخوام یک اندیشه رو در طول زندگی ادامه بدم یا در طول موقعیت‌های مختلف ادامه بدم، خب ببینید اینطور در نظر بگیرید که ما در حال‌های مختلفی یک اندیشه‌ای رو پیش میبریم یا به یک اندیشه میپردازیم. این فرق میکنه که من در حال رانندگی دارم به یک موضوع فکر میکنم یا در حال مثلا در یک کتابخونه نشستم دارم به یک موضوع فکر میکنم یا مثلا تو آشپزخونه هستم یا دراز کشیدم یا دارم مدیتیشن میکنم به یک موضوع اندیشه میکنم. خود حالی که ما داریم توش اندیشه میکنیم، یعنی اون استیت آف مایندی که ما توش قرار گرفتیم که یک امکان بدنمندی هم هست، یعنی از در یک اینجا اکنونی شکل میگیره، خود این در اندیشه ما موثره دیگه. هممون میدونیم این رو که در اندیشه ما موثر. حالا اگر قرار باشه که ما نشانه گذاری هایی بکنیم، یعنی بخوایم حال ذهنی خودمون رو از مکان محیطی و اینجا اکنون محیطی به اون معنای جغرافیایی و تاریخی خودش جدا بکنیم، میبایست حال ثابت و پایدار و یک نواخت و از جنس خودی رو بتونیم فراهم بکنیم که در اون بستر و در اون چگالی و در اون کانتکست اون اندیشه مد نظر ما بتونه جاری بشه و ادامه پیدا بکنه و بتونیم هر بار با قرار گرفتن در اون حال اون اندیشه رو پیش ببریم، یعنی تکرار و پیشروی رو به اون معنای فلسفی خودش بتونیم ادامه بدیم، بتونیم جلوتر ببریم که این امکان هم باز عملاً یک امکان مراقبه‌ایه. یا اگه حالا بخوام به شکل دیگه بگم، بهترین حالتش در وضعیت مراقبه اتفاق میفته، غایتش در مراقبه اتفاق میفته و این موضوعی که ما باید ازش استفاده بکنیم، یعنی برای آغاز کردن یک اندیشه و همینطور برای پیش بردن و تکرار اون در جاهای دیگه میتونیم از وضعیت‌های مراقبه استفاده بکنیم. یعنی این میتونه برای پژوهش کردن فلسفه به نظر من موضوع مهمی باشه. همینطور نکته دیگه که وجود داره، باز من این رو دارم از داویس و زن وام میگیرم و اینجا مطرح میکنم، اینه که شما فرض بکنید در موقعیت‌های اینجا اکنون، در موقعیت‌های ریل تایم، در موقعیت‌هایی که ما می‌خوایم همه ابزارهامون رو در زیستن در اینجا اکنون به کار بگیریم، اگر ما بخوایم در موقعیت جزئی به مثابه کل عمل بکنیم، باز هم در موقعیت مراقبه قرار گرفتیم. یعنی من در موقعیت جزئی زندگی مثل موقعیت‌های ادراک حسی یا موقعیت‌های زیستی روزمره، حالا بخوام به جای اینکه فقط نسبت به جای کسی که در اونجا قرار گرفته به مثابه کل کیهان، به مثابه کل هستی در اونجا حاضر باشم، اندیشه بکنم، باز یک وضعیت مراقبه میشه. چرا؟ چون جزء که درگیر علت و معلول و داره واکنش نشون میده. شخص به واسطه اینکه هر چقدر از نظام‌های علی امتناع میکنه و واکنش نشون نمیده، از موقعیت جزئی خودش فراروی میکنه و با همون اندازه در یک قاب بزرگتری قرار میگیره و واکنش دقیقاً یا کنش بزرگتری به مثابه کل انجام میده. پس اینو باز بر اساس مثلا مفهوم ووچی در مراقبه داویستی دارم عرض میکنم که این امکانی که ما در هر موقعیتی به مثابه کل عمل بکنیم، یا مثلا با اون مفهوم کانتی حتی در اخلاق میشه اینو مقایسه کرد که گویی ما یک قانون عام بخوایم در نظر بگیریم، این قانون عام در نظر گرفتن در اخلاق در وضعیتی که من عصبیم که امکان پذیر نیستش، که در وضعیتی که من واکنشی ام امکان پذیر نیستش، در وضعیتی که من از واکنش‌های جزئی امتناع می‌ورزم که میتونم به مثابه قانون عام و کل و اینها صحبت بکنم. پس مراقبه برای کسی که دغدغه این رو داره که در رویداد جزئی به مثابه کل بتونه به موضوع نگاه بکنم، خیلی میتونه کاربرد داشته باشه، خیلی میتونه کار کرد و معنا و مفهوم داشته باشه و همینطور به مثابه کل عمل بکنه. حتی حالا این خیلی مفهوم ظریفیه، حتی شاید ما جلسات دیگه لازم باشه که راجع به اینکه چطور مراقبه عمله، اصلا عمل ذهنی یعنی چی. مثلا یه بحث دیگه باز تو همین موضوع اینه که
خب یک فیلسوف ممکنه بگه که من همون کاری که دارم به لحاظ فلسفیدن میکنم عمل ذهنی، پراکسیس، منظور همینه، منظور همین فلسفیدن و تفکره. پس در اون حالت مراقبه چه جور عملی میشه؟ آیا اصلا عمل محسوب میشه یا نه عمل محسوب نمیشه، صرفا نظارت یا چیزهای دیگه است؟ این خودش مفهوم بسیار ظریفیه، اینکه چطور مراقبه همچنان در مقام عمل قرار میگیره ولی ممکنه اصلا نمود بیرونی هم نداشته باشه به اون معنا و با همون مفاهیم نفی و بی‌واکنشی ما عمل رو بخوایم توضیح بدیم. نه حالا من بیشتر همونطور که محمد جان گفتم، منم قصد دارم که بیشتر یه طرح مباحثی باشه و فتح بابی باشه و یک سری ایده های کلی مطرح بشه، بعد حالا شاید در جلسات آینده برخی از اینها رو ما پیش ببریم یا اگر امروز هم لازم شد راجع به برخیش صحبت بکنیم. همینطور نکته دیگه که باز این به مراقبه های داویستی مربوط میشه اینه که اگر شخص بخواد روی جوهر تأثیر بذاره، که جوهر در مفاهیم داویستی یعنی سابستنس خود مفهوم متغیری از جنس زمانه. حالا اگر شخص بخواد با اون زبان کیمیاگری که داویستا دارن بخواد رو خود جوهر تأثیر بذاره یا جوهر رو ارتقا بده یا سابستنس رو به صورت‌های متعالی تری بکشون و ارتقا بده، این کار هم کاری از جنس مراقبه است. یعنی برای ایستادن مقابل زمان، ایستادن مقابل تغییرات زمان، حفظ تمامیت و یکپارچگی و توانایی تاثیرگذاری روی زمان. حالا تاثیرگذاری روی زمان در ترمینولوژی داویستی خیلی مفصله، اینکه هم در شکلش در اینها میشه تأثیر گذاشت و هم در شیوه پدیدار شدنش بر فرد میشه تأثیر گذاشت و هم در تأثیراتی که روی حوزه روان میذاره میشه در تبیینش کرد. ولی به طور کلی این جنس از کیمیاگری، این جنس از تأثیری که شخص بخواد روی هستی تأثیر بذاره. چون ببینین در نگاه داویستی فرد یک نگاه هولوگرافیکه که فرد فقط یک ریز کیهان داره و یک بزرگ کیهان، یعنی فرد یا درون خودش و حوزه‌های اختیارش رو داره رصد میکنه که میشه ریز کیهان، یا داره حوزه‌های جبری و قابل تعین و بزرگتر و کلان و محقق نشده رو تصور میکنه که میشه بزرگ کیهان. در این نسبت ریز کیهان و بزرگ کیهان فرد همه جوره در یک فضا قرار گرفته، یعنی بزرگ کیهان رو تصور خودش میدونه، خودش رو هم تجلی و تجسم دقیقی از بزرگ کیهان، از کلیت تحقق بزرگ کیهان میدونه. حالا اگه قرار باشه که واقعا سعی بکنه که خودش رو پروژکت بکنه در زندگی، میبایست روی اون مفهوم زمان به اون شکل سرنوشت مقدرش بیاد تأثیر بذاره و مفهوم زمان رو یا انبساط زمان رو به جای اینکه برای خود زمان باشه بشه برای خود فرد، یعنی انگار انبساط زمان رو به خدمت بگیره برای خودش. این کاملا یه مفهوم داویستیه، این همون مفهوم به خدمت گرفتن چی انبساطیه که زمان داره در حقیقت پیش میبره. حالا اگه شخص بخواد این رو به خدمت بگیره، این شخص این کار از جنس نوعی مراقبت، از جنس نوعی حفظ تمامیت و یکپارچگی و عمل به مثابه اون کلیتیه که سعی میکنه مهار بکنه تغییرات رو، و این مهار کردن تغییراتی که حالا خواص جانبیش میشه آرامش، میشه ریلکس بودن، میشه خیلی از چیزهای دیگه. یعنی میخوام بگم از توی حالا نگاه‌های داویستی مراقبه از یک کارکردهای معنوی و غایت‌های معنوی شروع میشه، ولی حالا ممکنه رو سلامتی یا چیزهای دیگه هم تاثیرات به صورت خواص جانبی تاثیر خاص خودش رو داشته باشه. پس خود تاثیر روی مفهوم جوهر در ساختار هستی شناسی که میشه زمان و همینطور در نگاه پدیدار شناسی اینجا منظور روان میشه، اینها هر جفتش از نوع نگاه مراقبه‌ای و مدیتیتیو میادش. همینطور بحث این که نکته دیگه که وجود داره در مورد همون جهان متحرک و فرد متحرک، نکته که وجود داره اینه که شخص چطور میتونه محدوده خودش و جهان رو تبیین بکنه. شما فرض کنید ما محدوده هامون دائما در حال تغییره، یعنی اگر از اون نگاه ساده انگارانه‌ای که ما درون پوست بدنمون قرار گرفتیم پس این میشه درون و بیرون پوست بدنمون میشه بیرون، از این بیایم بیرون بخوایم بیرون و درون رو طور دیگه‌ای تعریف بکنیم. مثلا در داویسم محدوده های بیرون و درون بر اساس محدوده تحت کنترل و مختارتر یا محدوده جبری‌تر تعریف میشه. یعنی مثلا اگر که من مثلا در انگشتم میتونم کنترل کنم یا جهت توجهم میتونم کنترل کنم، پس این درونی ترین محدوده منه. ولی اگر که نمیتونم یه شیئی رو در بیرون جابجا بکنم، اون به خاطر اینکه من روش اراده و اختیاری ندارم امر بیرونی محسوب میشه. کما اینکه اگر یک شیئی مثل قلمو یا شمشیر مثلا توی هنرهای رزمی با مهارت ورزی به یک مفهوم تودستی و به یک ابزار
در دسترس قرار تبدیل بشه، اون موقع انگار که جهان من گسترش پیدا کرده و حتی شامل اون اشیا هم میشه، انگار شامل اون قلمو و اون سلاح و اینها هم میشه و این خودش یعنی توسعه جهان درونی من. یعنی دیگه اون موقع جهان بیرونم بوده، حالا شده جهان درونم. همینطور اگر یک کسی مثلا یه ارگان درونی داره، مثلا قدرت فوق کلیه‌اش نمیدونه که کجاست و چی کار میکنه، این به مثابه یه امر بیرونی برای اون عمل میکنه، در همون نظام‌های علت و معلولی براش کار میکنه. این خیلی جزء بدن اون فرد در نظر گرفته نمیشه، چون تحت تاثیر خیلی از چیزهای بیرونی ممکنه واکنش نشون بده. پس با چنین تعریفی، یعنی اگه ما محدوده درون و بیرون رو بخوایم یه مقدار ظریف‌تر و جدی‌تر بر اساس مفهوم اراده برای خودمون تبیین بکنیم، در یک جهانی که دائما در حرکت، در تغییر و تحت نظام‌های علت و معلول داره کار میکنه، ما چطور میتونیم مرز خودمون با جهان بیرون رو تعیین بکنیم؟ چطور میتونیم بگیم که این حرف منه، این رفتار منه، یا این اختیار منه، این اراده منه، این احساس منه، یا من فاعل چنین موقعیت یا رویدادی هستم؟ ما هیچ جوره نمیتونیم مرز خودمون رو مشخص بکنیم مگر اینکه از یک سکون و از یک بر عهده گرفتن و از یک ایستادن و از یک جمع کردنی دوباره شروع بکنیم، که باز این کار هم یک کار مراقبه‌ای و مدیتیتیوه. بنابراین حالا این یه تیترایی بود در مورد اینکه مراقبه چه ایده هایی در حوزه فلسفه میتونه داشته باشه و چطور میتونه برای کسی که رویکرد فلسفی داره یه مرزهایی رو مشخص بکنه و ممکنه چه بخشایی از مراقبه نادیده گرفته بشه در رویکردهای فلسفی. اما من خیلی کوتاه میخوام به این بخشم بپردازم که حالا کارکرد علم و کارکرد فلسفه برای مراقبه گرها چیه و چطور میتونن ازش استفاده بکنن. ببین در مورد کارکرد علم که من فکر می‌کنم که اصلا خود درک درست از تکنیک، اینکه تکنیک ها چطور کار میکنن. ببینید تکنیک به چی اشاره داره؟ تکنیک به وجوه مشترک، حداقل مشترک بین انسان ها اشاره داره. یعنی اون کاری که هر کسی در شرایط مراقبه، هر انسانی باید انجام بده، مثل وضعیت بدنیش، مثل اون تصوراتی که باید انجام بده و اینها. و به طور کلی یک اشاره کلی هم داره راجع به اینکه حالا شخص چه تصورات، چه تجربه های کیفی هم باید داشته باشه، یه توصیفاتی هم راجع به این در تکنیک ها وجود داره. اگر قرار باشه که شخص تکنیک رو بهتر متوجه بشه، علم خیلی میتونه به این موضوع کمک بکنه. یعنی علم مثلا همین که در امواج مغز نشون میده که شما اگر تکنیک رو درست انجام بدی، باید این اتفاق در مغزت حداقل بیفته. حالا اینکه شخص این تکنیک برای آدم‌ها چه این مدلی کار میکنه و برای من هم باید این مدلی کار بکنه رو میتونه از طریق علم بفهمه و شرط لازم مراقبه رو از این طریق رصد بکنه و بر خودش محقق بکنه. این خیلی بحث مهمیه. همینطور یک کار دیگه که میتونه انجام بده اینه که ببینی که مردم به طور کلی، دانشمندان و بقیه، اگه بخوان یه فهم مشترکی، یه حداقل مشترکی از مراقبه داشته باشن، چجوری تبیینش میکنن، چجوری توصیفش میکنن. مثلا این تبیین علمی که الان از مایندفولنس وجود داره، یه تبیین حداقل مشترکیه که ما میتونیم برای همه استفاده بکنیم، در همه جاها، همه انسان‌ها در جاهای مختلف کره زمین و در سوادهای مختلف میتونن به این دسترسی داشته باشن، ازش استفاده بکنن و این یک امکان گفتگویی رو میتونه فراهم بکنه. همینطور نکته دیگه که وجود داره و امروزه اتفاقا خیلی کارکرد داره، کارکردهای غیر معنوی مراقبه‌ایه. یعنی مثلا توی کارکردهای معنوی بعضا علم خیلی نمیتونه شاید وارد بشه، ولی مثلا کارکرد سلامتی، کارکرد سیستم ایمنی، کارکردهای روانشناختی بعضا، و یا کارکردهایی که در همین موضوعات بیماری اتوایمون ممکنه داشته باشه، خب خیلی کارکرد علم میتونه اینجا مشخص کننده باشه، خیلی میتونه نشون بده که کارکردهای غیر اینا همش میشه خواص جانبی مراقبه دیگه، چون مراقبه رو من در اون کانتکست های، در اون نظام های تمثیلات میفهممش. یعنی نظام تمثیلات داویسی یک تعریفی از مراقبه داره که نظام تمثیلات ذهن یه تعریف دیگه‌ای داره و اینم باید ما یادمون باشه. الان همه ماها از جمله خود من، ما داریم مراقبه رو میکشونیم به سطح ترمینولوژی و نظام تمثیلات خودمون. در نهایت مفهوم مراقبه از این فراروی میکنه، 5000 ساله که از این مفاهیم فراروی کرده و ما اینو نمیتونیم، یعنی باید اینو در نظر داشته باشیم که در نهایت ممکنه که منظور توی اون کانتکست مشخص تر باشه و ما داریم اینو با کارکردهای خودمون تقلیلش میدیم. همه همین کارو داریم میکنیم، چاره‌ای هم جزء موضوع نداریم و این امکانات گفتگوی میان رشته میتونه یه مقدار این فضا رو باز بکنه و گسترشش بده دیگه. اما در نکته دیگه در مورد کارکردهای غیر معنوی مراقبه بود که خب علم میتونه خیلی در این موضوع کمک بکنه و همینطور نکته دیگه که علم میتونه به مراقبه کمک بکنه و برای تمرینات مراقبه میتونه مفید باشه، کشف سایر امکانات مراقبه است که تا حالا کشف نشده، مثل همین خواص جانبی که خدمتتون گفتم. مثلا علم ممکنه
تو با همین موضوع گاما باند یا بحث پلاستیسیتی یک مفهومی از لرنینگ، تلقین، مثلا تلقین واقعی در مراقبه اتفاق میفته. با همین کارکرد پلاستیسیتی من اینو میتونم توضیح بدم. اما اگر قرار باشه که مثلا علم بتونه این مفهوم پلاستیسیتی رو توضیح بده و از اون سمت ما بتونیم نسبتی رو بین مراقبه و پلاستیسیتی برقرار بکنیم، اون موقع زوایای جدیدی از مراقبه هم داره کشف میشه. یعنی علم میتونه ابعادی رو کشف کنه که مثلا بگه که اگر انسانی بتونه خودش رو به چنین غایت‌هایی در اینجا اکنون برسونه، هر کسی از درون بتونه به اینجا برسونه، حالا چنین دستاوردهای جانبی هم ممکنه براش اتفاق بیفته، مثلا مثل هوش هیجانی بالا، مثل تصمیمات پایدارتر یا خیلی چیزهای از این جنس. پس این در مورد کارکردی که علم میتونه برای مراقبه داشته باشه. اما حالا کارکردی که فلسفه میتونه برای تمرین کننده های مراقبه داشته باشه چیه؟ شاید این خیلی دغدغه خیلی از تمرین کنندگان باشه و به نظر منم خیلی بحث مهمیه. ما هم بحثی که خدمتتون گفتم، ببینید اگر یک تمرین کننده بخواد واقعا بفهمه که چی کار داره میکنه، این خیلی چیز مهمیه. این همه آدم دارن مراقبه انجام میدن ولی میشه واقعا استدلال کرد که اغلبشون نمیفهمن فهم به معنای شبکه مفهومی، یعنی شبکه مفهومی و نظام تمثیلاتی درباره موجه کردن مراقبهشون، ضرورت مراقبهشون، چرایی مراقبهشون اینا ندارن. یعنی نمیتونن غایت شناسی مراقبهشون رو بررسی بکنن. شما تصور بکنید طرف میخواد بگه که من مراقبه میکنم که چی؟ این که چی یک پرسش فلسفیه، این باید طرف توی یک نظام فلسفی رو بپرسه. وگرنه اصلا اصل تمرین زیر سواله. اصلا که چی تمرین می‌کنیم که چی؟ هیتلر هم مثلا مراقبه بکنه که چی، یا خیلی از آدمای دیگه. تو بحث غایت شناسی، تو بحث فهم درست از خود شبکه نظام تمثیلات، چرایی‌های مراقبه، چگونگی‌های مراقبه، یک رویکرد فلسفی میباید صورت بگیره. یعنی شخص ناچاره که بیاد بیرون حتما از تمرین و دائما با شبکه مفهومی رو چک بکنه. من به عنوان پژوهشگر در این حوزه دارم میگم و کدوم عرصه مراقبه‌ای هستش که نظام تمثیلات نداشته باشه یا نظام تمثیلات موجه و به درد بخوری نداشته باشه. یعنی مثلا مراقبه یا تو دائویسم اهمیت داره یا تو زن اهمیت داره یا تو هندویسم اهمیت، اینا همش چیز از نظام تمثیلات و نظام ترجیحات دارن و یک ساختار مفهومی دارن. حالا یک کسی فقط تکنیک رو بگیره و اونجا به تکنیک بپردازه میشه تکنسین مراقبه، مثل خیلی از تکنسین هایی که اصلا تو این همه حوزه ما تکنسین داریم. ما تکنسین موسیقی داریم، تکنسین نمیدونم فلسفه داریم، تکنسین علم داریم، تکنسین خیلی چیزهای دیگه داریم. مراقبه هم تکنسین داره. یعنی شخص دارای یک دکتریان نیست درباره مراقبه. حالا این تکنسین بودن یه مرحله مقدماتی میتونه باشه، یه مرحله اینکه فقط شخص داره تجربیاتی میکنه میتونه باشه، ولی شرط کافی نیست. باید خودش رو به سطحی برسونه که دکتریان داشته باشه در مورد مراقبه و شبکه مفهومی داشته باشه. در غیر این صورت موجه نیست. اصلا نمیشه توجیه کرد که چرا مراقبه باید انجام بدم، یا اصلا دارم درست انجام میدم یا انجام نمیدم. و این چالش اخلاقی بهش برمیخوره فرد. و مشکل دیگه‌ش هم که همین موضوع هست، یعنی افراد سراغ مراقبه نرفتن. خیلی از چیزها، خیلی از مراقبه گرها اینه که از اون ور اون ایدئولوژی رو که خب باور ندارن. یعنی من شخصا که معتقدم که مثلا الان یه نفر اگه دائویست باشه، یه نفر اگه مثلا هندو باشه به اون معنا، یه نفر اگه بودیست باشه به اون معنا، که احتمالاً آدم ساده لوحیه. یعنی این ایسم ها و گرایش به اینها که ساده لوحیه. حالا شخص مراقبه رو از این وسط اینها داره میاره بیرون به اون معناش و میخواد در زیست امروزی که هیچ اسمی دیگه کارکرد نداره میخواد به کار بگیره. خب چطور اینو از اون شبکه معنایی خودش جدا کرده، تیکه پاره کرده، چطور جراحیش کرده و خودش رو میخواد جدا بررسیش بکنه؟ لااقل میبایست بیاد با فلسفه شبکه مفهومی براش درست بکنه دیگه. چون شخص یا باید بره، به نظر من، یا باید بودیست باشه مراقبه ویپاسانا انجام بده، یا باید یه نفر باور ایمان چیز به بودا داشته باشه مراقبه ویپاسانا انجام بده، یا باید توجیه فلسفی براش داشته باشه. یا شخص باید دائویست باشه بره مثلا چیکون کار بکنه، یا باید توجیه فلسفی براش داشته باشه. یا باید شخص مثلا هندو باشه بره مراقبه مثلا کندالینی انجام بده، یا باید توجیه فلسفی داشته باشه. ما تعارف نداریم. یعنی آیا شخص واقعا رفته مثلا اعتقادات و باورهاشو تعلیق کرده، رفته مثلا داره بودیست شده یا هندو شده یا فلان شده؟ اگر شده که به نظر من این مسیر برگشت تمدن و تاریخ رو داره طی میکنه، یعنی مسیر برعکسه. ولی اگر هم میخواد بگه که نه من از مراقبه دارم استفاده میکنم، خب مراقبه یه عالمه شاخ و برگ داره دیگه. مثلا وقتی ما میگیم توی دائویسم میگیم مراقبه معطوف به زمان یا چیه، خب ما اینجا یه مفهومی به اسم شن داریم، یه مفهومی مثل جینگ داریم، یه مفهومی مثل بدن داریم، یه مفهومی مثل طبیعت داریم، یه مفهومی مثل ریسک کیهان داریم، بزرگ کیهان داریم. حالا اگر که طرف
داویست نیست و داره مثلا مراقبه انجام میده، خب چجوری میدونه که داره چی کار میکنه؟ چطور این شبکه مفهومیش وصل میشه به هم دیگه؟ پس میخوام بگم که این توهمی هم که خیلی‌ها فکر میکنن مراقبه دارن تمرین میکنن یا همین تمرین کافیه، اینم کافی نیست. یعنی اینم به درد زندگی نمیخوره. ممکنه تکنسین خوبی بشه طرف، ممکنه مثلا خیلی خوب بتونه همونجا چیزایی که بهش گفتن مثلا توصیف بکنه، ولی در مورد غایت شناسی و خیلی از این مسائل حتما دچار مشکل میشه و اون شبکه مفهومیش کار نمیکنه در مورد مراقبه و باعث میشه خیلی زندگی بیهوده اتفاق بیفته، خیلی مسیر بیهوده‌ای رو طرف بره و دچار خیلی انحرافات بشه. میگم مثلا همین انحرافات سایکودلیکی که اتفاق افتاده، یعنی نه تنها طرف فکر میکنه که مثلا مراقبه باید تجربه مثلا سایکودلیک براش ایجاد بکنه، بلکه فکر میکنه با تجربیات سایکودلیک تجربیات مدیتیتیوش هم تقویت میشه، مثلا مراقبه‌گر بهتری میشه، در صورتی که اصلا اینا کاملا مسائل متفاوت و جداییه. یعنی ما اینا همش به خاطر همون کم جدی گرفتن عصر حاضره ها، همه چیزو کم جدی میگیرن اغلب افراد. مراقبه هم به خوبی جدی گرفته نمیشه، در قالب سری استراحت مثلا دیده میشه و بهش پرداخته میشه، در صورتی که اگه طرف مراقبه جدی بگیره متوجه میشه که اصلا با این یعنی هر اتفاق استراحت گونه و سایکودلیک و نمیدونم شیداگونه اینا همه رو باید شخص سرکوب بکنه و بتونه طغیان بکنه بر علیه اینها و در تیزترین و شارپترین حالت ذهنی خودش بیسته. اینا همش به بخش عمدهش به خاطر اینکه نظام تمثیلات درستی ندارن و شبکه مفهومی درستی ندارن افراد و همین موضوع هم باعث شده که تعاریف درست و چیزی نداشته باشن از مراقبه. نکته دیگه در مورد تدریس و انتقال مراقبه است. ببینین حالا یه مراقبه‌گر ممکنه 1000 تا توجیه برای این موضوع داشته باشه که بگه من مثلا برای فلان مشکلم داشتم مراقبه می‌کردم و لزومی نداشت سراغ حوزه فلسفه یا شبکه مفهومی برم، ولی مدرس مراقبه، کسی که داره تدریس میکنه، کسی که داره انتقال میده، مگه میشه که این شبکه مفهومی رو تنظیم چیدمان نکرده باشه و بخواد منتقل بکنه؟ پس زبان انتقال چیه؟ مگه ما زبان انتقالمون غیر از خود ترمینولوژی زبان و ساحت بینا سوبژکتیو یعنی همین زبان و این هاست؟ پس ما میبایست، یعنی موظفه، مخصوصا هر معلمی، هر کسی که کار تدریس مراقبه انجام میده، اینه که یک شبکه مفهومی داشته باشه به اندازه خودش. حالا شاید لازم نباشه به فلسفیدن درباره مراقبه بپردازه به اون معنا که فیلسوف میپردازه، ولی لازمه که بتونه تبیین فلسفی یا مفهومی از مورد مراقبه داشته باشه. این ضرورتیه که باید داشته باشه، در غیر این صورت با چه ترمینولوژی داره مراقبه رو تعریف میکنه؟ این خودش همیشه یک چالش دیگه. و نکته دیگه ای که باز خیلی مهمه اینه که اندیشه معاصر به شکل روشمند تا مرز فلسفه معاصر امروز تا عصر امروز پیش اومده. یعنی ما الان از 2-3 هزار سال پیش یک متد روشمندی داریم که بشر اومده شیوه های اندیشه رو بنیانش رو نهاده آورده جلو و شده مثلا حوزه فلسفه غرب. حالا این امکان اندیشیدن درباره هر چیزی رو ماهرانه‌تر و پیشرفته‌تر میکنه. یعنی ما الان بخوایم در مورد هنر اندیشه بکنیم، خب اندیشه فلسفه معاصر رو یاد بگیریم ماهرتر و ورزیده‌تر و با لبه‌های اندیشه میتونیم بهش بپردازیم. در مورد سلامتی، در مورد هر چیز دیگه. خب مراقبه هم یکی از همین مسائله. یعنی کسی که به فلسفه و فلسفیدن نپردازه به اندیشه معاصر و ابزارهای اندیشه معاصر مجهز نشده. خب پس مراقبه هم اگر مجهز بشه شاید خیلی ساده‌تر و دقیق‌تر بتونه خیلی چیزا رو متوجه بشه و بفهمتش تا با اندیشه‌های مثلا با ابزارها و زبان الکن اندیشه مثلا 4000 سال پیش یا 3000 سال پیش. زبان الکن به این معنا که مفاهیم ممکنه اونقدر بسط و گسترش پیدا نکرده بوده، الان خیلی بسط و گسترش بیشتری اتفاق افتاده. ما مفاهیمی از جنس فلسفه مطلق داریم، مفاهیم شونده رو در قالب مفاهیم مدن تبیین کردن که حالا اگه کسی مثلا به اینا مجهز باشه، مثلا به منطق صحتی مجهز باشه اندیشش، یا خیلی از ابزارهای معاصر یا نفی یا دیالکتیک، اینا خب طبیعتاً درباره مراقبه هم خیلی بهتر میتونه اندیشه بکنه، مرزهای مراقبه رو خیلی بهتر میتونه بشناسه. پس این به نظر منم ضرورته که به هر حال به یه شکلی افراد بتونن کاری که انجام میدن و تبیین فلسفی مفهومی ازش دارن. و نکته آخرم در مورد این بحث بازم کشف امکانات مراقبه و گسترشمونه. مثلا من فکر میکنم مراقبه با اندیشه اگزیستانسیال امروزی یک امکانات جدید رو مهیا میکنه برای انسانی که وسط زندگیه. این یک اتفاق فلسفیه، یعنی اینکه مثلا مراقبه از طریق اون بیواکنشی و از طریق اون ورزیدگی ذهن و اون امکان بیواکنشی که در واقع برای فرد مهیا میکنه، شخص رو
دارای امکان فراروی از هر تعینی میکنه و این خیلی منطبقه با مفهوم اگزیستانس، به اون مفهوم قیام ظهوری، به اون مفهوم امکان فراروی که در دل خودش قرار گرفته. پس میخوام بگم که وقتی هم که مراقبه گرها به فلسفه میپردازن، یک سری امکانات از دل مراقبه بیرون میاد، چون مراقبه همه ابزار، همه امکانات مربوط به همه اعصارش که مطرح نشده، یه امکاناتی برای عصر حاضر ما داره که این فقط از طریق فلسفیدن امکان پذیره. چرا که ما میدونیم که امروز عقل در ساحت، یعنی تاریخ در ساحت عقل به قول هگل میشه هم فلسفه دیگه. پس ما اگه بخوایم این رو در امروز بررسیش بکنیم، به ساحت عقل بکشونیم و امکانات معاصرش رو بررسی بکنیم، باید در دل فلسفه بیاریم بررسیش بکنیم. و حالا کدوم تمرین کننده که نمیخواد امکانات معاصر اندیشه رو در مورد مراقبه به کار بگیره و اون رو برای عصر حاضر استفاده بکنه؟ پس میخوام بگم که با این 4 تا تیتر به نوعی ما میتونیم هم تمرین کننده ها رو به علم و فلسفه نزدیکتر بکنیم، هم عالمان و فیلسوفان رو بتونیم به چیز در حقیقت عمل نزدیکتر بکنیم، که هم بحث عالمان بی عمل در حقیقت یه جوری رفع بشه از این طریق، هم بحث عمل کنندگان بی علم یه جوری این موضوعش برطرف بشه که این اتصال اتفاق بیفته. چون در نهایت زندگی یک اتفاق چند جانبه و یا همه جانبه‌ایه که همه این ابزارها میبایست به کار گرفته بشه، که حالا مراقبه هم جزء همین ابزارهاست. در نهایت هم اگه بخوام تعریف کوتاه از فقط مراقبه داویس و زن داشته باشم، اینه که ببین در داویس و زن دو تا چون در حقیقت ریشه‌های مشترکی دارن، مراقبه پیشرفته ترین و در عین حال بنیادین ترین شیوه اندیشیدن و حضور داشتن، وجود داشتن فرده. یعنی میخوام بگم در چنین غایتی داره تعریف میشه که فقط انسان امکان حضور در این وضعیت رو داره و قلمرو ورود به عرصه روشن ضمیران و ایزدانه. چون ما در داویسم مفهوم ایزد پسینی داریم و همینطور حالا در مفاهیم زن مفهوم روشن ضمیری رو داریم. قدم گذاشتن در اون حوزه که نوع اخلاقیات دیگه و اصلا اپروچ دیگه اونجا حاکمه و جهان کنشگرانه، جهان فاعلانه، جهان عرصه‌ایه که دیگه از اونجا به بعد طرف میتونه مدعی فاعلیت باشه. این قلمرو مراقبه است و در حقیقت یک امکانی رو فراهم میکنه که ریزکیهان، یعنی انسان، بتونه در هر دقیقه بزرگکیهان رو در اینجا محقق بکنه و به بیانی بزرگکیهان رو تصاحب بکنه. یعنی به جای اینکه مفعول سرنوشت خودش بشه، بزرگکیهان رو طرح خودش بدونه، طرح بزرگتر خودش بدونه و خودش رو دقیقه جزئی، یعنی تجربه جزئی رو دقیقه‌ای از اون بزرگکیهان بدونه. این حالا یه خیلی کوتاه و مختصر، هرچند که میدونم احتمالاً برای دوستانی که تو فضای داویسم و چیکونگ و اینا نباشن شاید تعریف گنگی باشه، ولی حالا من اینجا میخوام بحثمو متوقف بکنم و اگر دوستان موافقن ما گفتگوی رو داشته باشیم و پیش بریم دیگه. خب محمد جان، آقای دکتر رضا جان عزیز، اگر فرمایش می‌خواید اول شما بفرمایید، بعد به پرسش و پاسخ‌ها بپردازید. خواهش می‌کنم. محمد جان اگر شما هستش بفرمایید. خب رضای عزیز صحبت کنه اول، چون سخنران اولم بود. خواهش میکنم. من که اولا که بسیار لذت بردم، به نظر من خیلی جلسه عالی بود. من خودم بسیار یادداشت برداشتم و باب گفتگو رو به نظر من باز کرد و حسم من اینه که جلسات بعدی خیلی چالشی تر خواهد بود. الان یه جور انگار ما رفتیم سراغ مصاحفه، بعدش دیگه نمیدونم میریم سراغ مبارزه یا هرچی، ولی به نظر من خیلی چالشی تر خواهد بود، چون مباحث از واقعا 3 محور مختلف اومده و بحث شده. نکته اصلیش این بوده که ما یک فصل مشترکی برای گفتگو پیدا کردیم. اون به نظر من مهمترین نتیجه‌ایه که میشه از یک همچنین بحثی رو گرفت. و از طرف دیگه من میخوام به نوعی هم تعریف محمد عزیز هم تعریف حامد عزیز رو میخوام در اینجا بیارم، عنوان کنم. ببینید ما داریم، مثلا بگم من دارم از تجارب علمی سخن میگم، محمد عزیز اگرچه خودش نفی کرد ولی داره از رویکرد فلسفی صحبت میکنه و حامد عزیز کاملا از رویکرد تلفیقی صحبت کردن. یعنی من ایشون رو در اینجا به عنوان یک استاد در واقع مراقبه ندیدم، نه، خیلی ترکیبی تر و تلفیقی تر، بسیار عالی از جنبه های مختلف اومدم و این موضوع رو دیدم. چیزی که باعث میشه که
اینا همه در کنار هم قرار بگیره همون تجربه زیسته است، همون مفهوم زیستن هستش. و چون به نوعی تجربه زیسته ما 3 نفر مشترک هست، میتونیم بیایم یک همچین دیالوگی رو داشته باشیم، یک همچین گفتگو رو، اون هم از اینکه هر کدوم از یک حوزه کاملا مختلفی بلند شدیم. من اینو میخوام یه جوری به رشته خودم چیز بدم. در واقع اینی که مثلا من یک پزشک هستم، 2 جور میتونم بیام و طبابت بکنم. این خیلی مهمه. به نظر من طبابت کردنش یک جور مراقبه هست. شاید من بیشترین نتیجه رو در حین طبابت کردن بیمارانم اومدم و دیدم و این نشون میده که چقدر تعریف مراقبه گسترده تر از اون فرمایش محمد عزیز مدیتیشنی هستش که داره میاد و گفته میشه. من 2 جور میتونم بیام و بیمارانم رو ببینم. یه جور اینه که خب من درس خوندم، سالها درس خوندم، پزشکی مدرن رو تا اونجایی که تونستم به رشته خودم مربوط میشه یاد گرفتم، سعی میکنم هر روز مطالعه داشته باشم. یه بیماری میاد با یه سری علائمی، خب من این علائم رو کنار هم دیگه میذارم، ام‌آرآی‌شو میبینم، آزمایشاشو میبینم، میگم تو مثلا برای MS تو باید فلان دارو رو مصرف کنی، گلاتیرامر مصرف کنی، اینترفرون مصرف کنی. خب این یه جور طبابت خیلی هم عالیه. جون خیلی آرام میتونه بیاد چیکار بکنه، نجات بده. اما یه طبابت خیلی خیلی گسترده تر و خیلی درجه بالاتر داریم که من خیلی از تعریف حامد عزیز خوشم اومد که انگار شما ورود کردید به مرحله ایزدان. همچین چیزی رو در طبابت هیچگاه نمیپذیرن. یعنی من اگر جایی بیام صحبت بکنم میگم آقا تو کشیش نیستی، تو یه پزشک هستی، تو فقط باید بشینی دارو تو باید بنویسی، تو اصلا حق نداری که ورود بکنی به همچین حوزه هایی. یعنی یه همچین چیزهایی رو دقیقا میگم و ما رو میذارن توی یک همچین تفکری. وقتی من در دانشکده درس میخونم بر اساس درسنامه ها میرم جلو. ولی طبابت اصلی اونه که شما ورود بکنید به مرحله ایزدان. یعنی برای یک بیمار شما دنبال نوشتن یک داروی خاص نباشید. این داروی خاص خیلی مهمه، ولی اون بیمار وقتی من میخوام از عنوان شفا صحبت بکنم، شفا پیدا میکنه و این شفا به معنای نیست که پاتولوژی بدنش از بین بره، به معنای این نیست که MSش خوب بشه، بلکه در واقع خودش رو بتونه برای خودش اون بزرگ جهان رو، بزرگ کیهان رو بیاد بسازه. اگر یک بیماری علیرغم داشتن یک بیماری، این بیماری میتونه حوزه کاری من MS باشه، میتونه یک کسی سرطان بگیره و اصلا طول مدت ذهنی درمانی خیلی زندگی خیلی کوتاهی هم داشته باشه، هر بیماری دیگه ای باشه، اگر تونست وارد اون مرحله ایزدان بشه، یعنی بتونه برای خودش بزرگ کیهانی رو تعریف بکنه، بزرگ کیهانی علیرغم وجود این بیماری، اون بیمار به نظر من شفا پیدا کرده. اما اگر بیمار من نتونست وارد اون مرحله بشه و همش دست تمنا سراغ این که من یک دارویی رو بنویسم، این که یک دارویی بیاد کشف بشه، هر روز بیاد از من بپرسه دکتر از داروی جدید چه خبر، هر روز بیاد بپرسه دکتر از درمان جدید در واقع چه خبر، این یعنی که در سطوح خیلی پایینی قرار گرفته و نمیتونه خودش رو به اون مرحله شفا برسونه. من پزشک در اون مرحله از طبابت میتونم بیام بگم که یک طبیب هستم که بیمار خودم رو ورود بدم به اون مرحله ایزدان. اگر تونستم اون کار رو بکنم به نظر من یک طبیب هستم. اگر نه، همون فرمایش حامد عزیز بودش که گفت تکنیسیان هستن. یعنی ما چیزای خیلی خوبه، خیلی هم سخته، فکر نکنید حالا من اینا رو میگم آسونه. اینا یعنی که شما 36 ساعت نخوابید، اینایی که همینجوری باید فشیک باید بدید، یعنی اینا همه رو میدید تازه میشه اون تکنیسیانه، خوب بلدی، میدونی نوار قلب رو میخونی، MRI رو میخونی، دارو میدی. ولی اگر میخوای طبیب بشی، اون مرحله‌ای که تو باید وارد مرحله ایزدان بشی، اینجا هم به واسطه علمت انجام نمیشه، به واسطه اینی که اون فرمایش محمد عزیز خیلی جالب بود، انگار اینا رو باید بری از این بالا نگاه بکنی که اینا همشون تجربه زیستنه، معنای زیستنه. من میخوام دنبال اون معنای زیستنه برم. اگر رفتم دنبال اون معنای زیستن، بیماری داخلش گم میشه و این اون مرحله ای هستش که شما چه میدونم حتی به اون نیرواناتون میتونید بیاید برسید، به مفهوم خودتون، به مفهوم زیسته خودتون در واقع میتونید بیاید برسید. من خیلی لذت بردم، ولی خب فکر میکنم که خیلی جا بحث داره. یعنی ما جلساتمون احتمالاً جلسات بسیار پرباری خواهد بود و من که خودم یادداشت‌های خیلی زیادی رو نوشتم و بسیارم استفاده کردم. خیلی ممنونم. قربان شما، خیلی ممنون. برای منم که همینطور.
محمد جان در خدمت شما هستم. بسیار خوب، خیلی ممنون از حامد و رضای عزیز. آره به نظر منم روز بحث صورتبندی شد و اختلاف نظرهایی هست. از اونور یه حوزه‌های همپوشانی هست که اصلا گفتگو رو ممکن میکنه و البته این رو اگه ما به این معنا میگرفتیم که مثلا رضای عزیز از حوزه علم اومده و پزشکی و مثلا من از حوزه فلسفه و حامد از حوزه تمرین و قرار با هم گفتگو کنیم، مطمئن باشید 3 نفری که از این حوزه آمده باشه اصلا نمیتونن با هم گفتگو کنن. قبلا ما این گام ها رو برداشتیم به سمت این گفتگو در درون خودمون، در ذهن خودمون، در تجربه خودمون، این گشودگی که اصلا بشه این گفتگو رو انجام. به هر حال برای منم محترمه و حالا از همین جلسه بحثی که تو این جلسه مطرح شد به نظرم یه سری ایده هایی در میاد برای که ما گفتگوی بعدیمون دیگه موضوع خیلی مشخص‌تر و دیگه دیگه اونجا بتونیم با جزئیات بیشتری صحبت کنیم. خیلی ممنون از شما. فقط یه نکته بگم، اونم در مورد همین بحث فلسفه. یکم شاید بیانی که داشتم کمی شاید سوء تفاهم برانگیز باشه، هرچند بعضی موقع وظیفه من تلنگر زدن و سوء تفاهم ایجاد کردن هم هست، ولی حالا اسپکت کنم شاید یه قدم بیشتر پیش ببرمش. ببینید بحث کارکرد مراقبه برای فیلسوفان، حرف من سر این بود که اگه در یه سطحی باشه که انگار مثل کارکرد تغذیه برای فیلسوفان، کارکرد ورزش برای فیلسوف، خب اینا خوبه، آره تمرکز میبرن بالا. دکارت هم تمرکز در تفکر داشته و حتما وقتی که فیلسوفه حتما یه سری از فانکشن های مغزی شبیه مراقبه باید باشه تا اون سطح کانسنتریشن، اون سطح تمرکز باید داشته باشه تا اصلا بتونه اینا رو کنار هم بچینه و خلق کنه و چیزای دیگه. ولی مسئله من اینه که این کافی نیست، یعنی رابطه لازم و ملزوم ندارن. کدوم فلسفه؟ اون فلسفه به نظرم دوران نیهیلیسم، یعنی فلسفه‌ای که فاقد ارزشه. اون فلسفه است که خودش نمیتونه اینو پیوند تصنعی میشه. اتفاقا تمام بحث اینه که به همین دلیل به نظرم فیلسوفان نیازی مراقبه ندیدن. اتفاقا برای من مراقبه ضروریه از اون منظر فلسفی که اتفاقا میبینم که یه جور فلسفه‌ایه که بله فلسفه زندگی، فلسفه زیستن، مبارزه است، فلسفه اخلاق شاید به معنایی باشه و اونجاست که آره اصلا مرزهای سوژه اصلا آزادی رو تعیین میکنه، مثلا بدون اون، اصلا بدون دیدن، بدون مراقبه به نظرم آزادی ممکن نیست. هیچ شکلی از آزادی. و همین دلیل گفتم اون 3 تا موردی گفتم، آزادی، آگاهی و تجربه رادیکال. حالا تجربه رادیکال به شکل دیگه هم ممکنه ولی موجه نیست دیگه. ولی اصلا آزادی بدون مراقبه، هیچ شکل دیگه از آزادی من نمیشناسم که موجه باشه، یعنی حداقل یکی از شروط اصلیشه. و مسئله دیگه هم که میتونم مطرح کنم اینه که در کنارش، حالا جالب به این نکته خیلی کوتاه بپردازم، که فلسفه یه کار دیگه هم میتونه برای مراقبه بکنه و اونم اینه که وقتی که مراقبه‌گر، ببینید وقتی مراقبه‌گر، حالا اولش که میشینه مراقبه معمولی و فلان اینا، بعد یکم پیش میره مراقبه‌گر حرفه‌ای‌تر میشه و به تجربیاتی میرسه که از تجربیات متعارف دوره و دور و دورتر میشه، دیگه ابزارهای ارزیابی و محک زدن عرفی و قبلی و اخلاق کوچه بازار و نمیدونم اینو جملات حکیمانه به درش نمیخوره. اون اونجا در یه دری رو باز کرد، تازه بعضی صدها در باز میشه، مثلا وارد وادیایی میشه که اونجا اتفاقا برای روش شناسی مواجهه با مسئله، برای ارزیابی اتفاقا نیازمنده روش شناسی فلسفیه، ولی تازه روش شناسی فلسفی فیلسوفی که اونجاها رو دیده، اون تجربیات رو کرده و اتفاقا با رویکرد همزمان نقادانه، و چون روش‌های قبلی دیگه در واقع به این معنا ناکارآمده و اونجا تازه فلسفه میتونه اصلا یعنی ابزار تجهیز شدن، مجهز شدن به اندیشه فلسفی و تفلسف، اونجا میتونه اتفاقا سر اون به زنگاه میتونه اون در رو باز کنه یا اون مسیر موجه رو صورتبندی کنه یا حتی امکان ارزیابی بده، امکان فهم بده. حالا به این معنی که فکر کنم در کلام حامدم تلویحا این قرار داشت وقتی گفت مراقبه‌گر نمیفهمه کجاست، مراقبه نمیدونه، و وقتی نمیفهمه کجاست فلسفه مجهز نباشه، گرفتار چی میشه؟ گرفتار همون نظام‌های تمثیلاتی که اون قصه رو بهش گفتن. مثلا مراقبه‌گر نمیدونه کجاست، بعد میگه الان من تو آسمون هفتمم. بعد وقتی تو یه چیز دیگه داشته باشی، ابزار دیگه داشته باشی که علمم میتونه کمک کنه، ولی ابزار ارزش شناختی فلسفی منظورمه، اون وقت میتونی یک صورتبندی جدید، البته صورتبندی باید خلق بشه، از پیش وجود نداره و این کار فیلسوف. به هر حال خیلی ممنونم از شما دوستان و میشنوم اگه نقدی، سوالی، نکته‌ای هست از حضار. منم که خیلی ممنون، خیلی استفاده میکنم. اگه موافق باشین چند تا سوال رو پاسخ بدیم دیگه. سلام، شبتون بخیر. من میتونم سوالمو بپرسم ازتون؟
از این حیث که حالا ما نسبت به چیزایی که من از جناب کاتوزی و جناب اردبیلی تا الان پیگیری کردم و این دغدغه عصر معاصری که ما الان درش هستیم و زمانه نیهیلیسمه، خب من فکر میکنم که معنادارترین کاری که هر انسان میتونه بکنه احتمالا این باشه که اول اینکه یک زیست معناداری، یک اون طرح خودش رو بتونه بر روی زندگی بتونه اعمال بکنه و انجامش بده و مراقبه از این حیث که میتونه اون مفهوم آغازگری زمان رو برای ما داشته باشه و ما نسبت به فلسفه معاصر این رو میدونیم که خب اگر جوهر زمانه و ما اگر آغازگر زمان باشیم میتونیم از اون مهمترین نظام برده‌سازی که زمان هستش و انسان‌ها رو داره درون خودش حبس میکنه، اول میتونیم از اون خودمون رو بکشیم بیرون و نسبت به اون تعریف ذهن و بدنی هم که باز در فلسفه معاصر داریم، اون فاصله هایی که به نظرم من از نگاه خودم میگم اون فاصله هایی که در و نسبت به اون تعریفی که از ذهن و بدن در فلسفه معاصر داریم ما، اون فاصله هایی که من از جنبه خودم اینجوری میبینمش که اون فاصله ها در ذهن رئالیسمی وجود داره و ما میتونیم به واسطه مراقبه اون فاصله ها رو کنار بزنیم و واقعا همون تعریف که جناب کاتوزی هم فرمودن نسبت به فلسفه داویسم، اون ریز کیهان و بزرگ کیهان، من فکر میکنم واقعا شاید تا حدودی بشه که اون سوژه بتونه اتفاقاتی رو هم که خودش میخواد رقم بزنه در زندگی خودش و یک جورایی به معنای خالق زندگی خودش باشه و مراقبه میتونه اون ابزارها رو، یعنی مثل یک انسانی که آرام آرام بالغ میشه، حالا نسبت به مثلا طرز تفکرش میتونه اون کرانه هاش رو هم بزرگتر بکنه و آرام آرام بزرگتر بکنه و خودش رو در زمانه نیهیلیسم محقق بکنه، اون طرحی که حالا فکر میکنه و اندیشه میکنه و میخواد که اون رو در زندگی محقق بکنه. من صحبتم این بود و دوست دارم که حالا از منظر شما هم نقدش رو بشنوم. ممنون میشم. خب ببخشید من خیلی کوتاه فقط بگم، بعد شما محمد جان یا رضا جان اگر چیز شما نظری داشتین بفهمید. من اگر شما در داویسم منظورتون در حقیقت رفع دوالیسم، بله مراقبه نظر من یکی از شیوه های رفع دوالیسم هست به اون معنای ارتباط ذهن و بدن، یعنی میتونه این رو در موقعیت اینجا اکنون این بافت رو ایجاد بکنه، این سنخیت رو ایجاد بکنه و این رفع دوگانه ذهن و بدن رو میتونه در حقیقت انجام بده. منتها حالا من فکر کنم حالا این سوال باید این مقدار خورد بشه به یه سری سوالات زیر مجموعه تر، اما اون بخشیش که من فکر کردم به این موضوع مربوط میشه فکر کنم مراقبه شاید به رفع دوالیسم و نسبت بین ذهن و بدن میپردازه. حالا این هم در شناخت میتونه معنا داشته باشه، هم در رفتار، یعنی هم در ورودی هم در خروجی. فقط بحث خروجی و فقط بحث محقق کردن خود نیست، بلکه یعنی فقط بر اساس رفتار بر اساس نظام ترجیحات نیست که مراقبه میتونه توش کمک بکنه، بلکه شناخت بر اساس یک ساختار اخلاق و معرفت شناختی و یک ساختار موجه هم باز در مراقبه میتونه کار کرد داشته باشه. حالا اگر محمد جان یا رضا جان صحبت داشتم منم همین صحبتی که حامد یعنی تو گفتی دیگه، منم چیزی همین در همین راستم. همین که این که ما بلافاصله می‌خوایم از این شروع کنیم که البته نمی‌خوام بگم الان ایشون اینو داره میگه، ولی این به ذهنم میرسه همیشه یه زنگ خطری که سریع باید حالا این هشدار رو بدیم که بلافاصله شروع کنیم که ما می‌خوایم محقق کنیم، ما می‌خوایم خودمون رو خدای بحث خدایان پسینی، همین چیزایی که ما الان باید زندگیمون رو خودمون بسازیم، ما باید خودمون رو محقق کنیم، جهان عرصه تحقق ماست، من میخوام فلان. مثلا که مشکلات این که اون منه است که ما می‌خوایم اون منه رو همچنان حفظ کنیم و یه نگاه اگوئیستی به ماجرا و می‌خوایم اینو محقق کنیم، ولی در حین مراقبه اصلا اون رو یه جوری نمیگم فرو میپاشونه. خب حالا تو سنت بودایی که به آناتا میرسن اون اصلا فرو میپاشه، ولی برداشتی که حالا منم از آگاهی ارائه کردم، حالا به این بهانه میشه این جمله رو اضافه کرد که این آگاهی یه چیز ذات‌گرایانه‌ای نیست که قرار انگار محقق باشه، بلکه خود این یه چیز همواره خلق شونده است، هر لحظه کار از بین میره به وجود میاد، از بین میره به وجود میاد و سوژه در این افنا و ابقا به قول معروف داره شکل میگیره، اصلا ماهیت سوژه این. و آره به همین دلیل که اون
تحقق اون ماجرا درست خواستش در گام اول هست که من میخوام آزاد، اصلا فرض کن اولین گام فرد میگه من میخوام آزاد بشم، حق داره فرد اینو بگه، ولی اون منی که میخواد آزاد بشه اگه آزاد بشه دیگه اون من نخواهد بود، یعنی از منش داره آزاد میشه به من. ولی به هر حال اینا همه بحثه و الان جاشم شاید اینجا نباشه، اما فکر میکنم در واقع مکمل پاسخ خودت بود به ماجرا. خب اگه دوستان دیگه سوال دارن میتونن بپرسن. اگه اجازه بدین من به این ترتیب اعلام آمادگی اسمشون رو میخونم، سوالشون رو بپرسم. آقای فرزاد شکری بفرمایید. سلام خدمت عزیزان، خسته نباشید. خیلی ممنون، سلامت باشید. البته با این توضیح که آقای اردبیلی پایان فرمودن یه بخشی از ابهام من رفع شد، اما تو اون تاثیر در واقع مراقبه و فلسفه و ارتباطشون، اگه مراقبه باعث میشه که اون دستگاه شناختی ما، اون تجربه ما از جهان تغییر بکنه، که خب قاعدتاً تأثیر میذاره توی هستی شناسی ما، حالا شاید اشتباه کنم، و به هر حال نظام تمثیلات ما رو متأثر میکنه. مثلا فیلسوفی مثل نیشیدا که خیلی متأثر از زن هست، برای اون فلسفه سه ساحتی که از جهان داده سعی کرده که انتقاداتی که خودش به کانت و هگل رو داشته رو توی اون برطرف کنه. خب خیلی خیلی متأثر از همون مفهوم ناتینگنس یا امتینس زن. حالا در هر کدوم از این سنت ها، چه زن چه بودیسم، ودا، حالا هر کدوم از این سنت ها، برای اینکه اون دریافت نهایی ایجاد بشه، خب قاعدتاً یا حداقل برای خیلی از افراد مدت زمان خیلی طولانی باید بگذره، شاید 30 سال 40 سال نمیدونم، تا به اون بصیرتی که اونا بهش حالا روشن ضمیری میگن یا انلایتمنت میگن یا هر چیزی برسن. مثلا فرض کنید آقای هنری شوکمان توی لینیج زن که من 2 سال دارم دنبال میکنم، خب ایشون معتقده که اون بصیرتی که حاصل میشه مایند استیت نیست، اصلا نمیشه بهش گفت یه مایند استیته، و در نتیجه اگه کسی حتی نمیدونم 8 مرحله جانا هم گذرانده باشه، ممکنه به اون بصیرتی که ما داریم میگیم هنوز نرسیده باشه. به قول خودش 3 تا نفیه، اول شما میگید دوالیسم و من در واقع دوالیتی رو نفی میکنم، بعد میگم امتینس، بعد امتینس هم باید نفی بکنم، بعد آخر سر میگن که نه این نه اون، هم این هم اون، خلاصه یه چیزی که به لوگوس در نمیاد. ولی به هر حال حالا یه فیلسوفی مثل نیشیدا سعی کرده اینو به لوگوس در. منظورم اینه که خلاصه بگم این که اگه قرار باشه این بصیرت اینقدر طولانی بشه، خب چه تمریناتی رو باید پیش گرفت، چه مجموعه تمرینات، آدم چجوری موجه بکنه که چه مجموعه تمریناتی درسته. آیا یه نظام تمثیلاتی خودش اول بچینه بعد هی مطابقت بده رفت آمد کنه بین اینها؟ یکی این نکته، این سوال. یکی دیگه در مورد، حالا اینو دکتر شاید بهتر بتونم بگن، کاری که علم میتونه به مراقبه، تو مراقبه نقشی که داشته باشه. فرض کنید یا آقای شینزنگیان که تو آمریکا خب خیلی تو مایندفولنس و اینا به هر حال اسم و رسمی در کرده، خودشون هم توی واجریانا به هر حال به مقام مانکی رسیده یا هر چیزی، به هر حال تجربه خیلی زیادی داره توی مدیتیشن، مراقبه و حتی توی زن. ایشون با تحصیلات دانشگاهشون دقیقا نمیدونم، ولی به هر حال شاگردشون که نوروساینس کار میکنن، اینا سعی کردن که یه تکنولوژی رو در واقع ارتقا بدن، نه به این عنوان که اون حالات مراقبه رو ایجاد بکنه، اما کمک بکنه که برسن به اون آستانه یا حالتهای عمیق‌تری رو سریعتر بتونن. همون چیزی که اول مطرح کردم، یعنی این زمان خیلی طولانی رو کم کنن. البته چون ایشون اصلا نگاه کامرشال نداره، تا الان بیرون ندادن، تجربیاتشون هم رو خودشون و شاگردشون بوده
و خب خیلی احتیاط دارن، چون خیلی ابا دارن که این ازش همون استفاده کامرشال بشه. ولی به هر حال یه تلاشایی تو این زمینه کردن. اینم یه بابیه، من نمیدونم حالا آقای دکتر چقدر راجبش اطلاع دارن. آیا میشه کمکی کرد؟ کمک فقط در حد این چیزی که ایشون مد نظرشون هست. یه چیز دیگه خب به نظر خودم میرسه که میتونه توی ارتباط علم و فلسفه و حالا مراقبه کار بکنه. مطالعات علمی به این معنا که FMRI انجام بدن یا دیتا فکت بگیرن، اما از متد علمی استفاده بکنن برای تجربیاتی که به هیچ وجه نمیتونیم ما دیتا ازش بگیریم، مثل تجربیات NDE Near Death Experience. الان خیلی از اساتید نوروساینس تو آمریکا راجع به این تحقیق میکنن. اصلا مثلا خانم والوکات همکارشون توی بیمارستان خاصی کسایی رو که دچار حمله قلبی میشن و اینا مغزشون در واقع حالا تو حالت کما میره یا کار نمیکنه، ولی تجربیات سابجکتیوی دارن که بعداً قابل اثباته. یعنی شواهدی رو میگن که ثبت میکنن بعداً که ثابت میکنه که اینا تو اون لحظه آگاهی داشتن، هرچند از لحاظ علمی مغز هیچ فعالیتی نداشت. اینجور مطالعات درستش هیچ کمکی نمیکنه به این که بفهمن حالا آگاهی رابطش با مغز چیه و کورلیشن یا بحث کازالیتی یا هر چیزی، اما یه نگاه جدید میده به علم. حالا اون که آقای اردبیلی هم فرمودن مرزها رو حداقل میتونه جابجا کنه. به عنوان مثال آقای فدریکو فاگین که مخترع CPU ایشون صفحات لمسی و تو سیلیکون ولی آمریکا خیلی شناخته شده است، خیلی جا سرمایه گذاری کرده. ایشون بعد از 30 سال حالا کار تو این حوزه‌های خیلی تکنیکی دچار یه مکاشفه‌ای میشه خیلی اتفاقی. حالا شرح نمیدم، خیلی طولانی. دوستانی که علاقه دارن میتونن سایتشون و کتابشون رو ببینن. ایرریدیوسیبل چیزیه که ایشون حالا بر اساس اون بعدن اومده یه نظریه‌ای داره که با یه فیزیکدان ایتالیایی دارن دنبال میکنن، به این معنا که اون چیزی که ما فیلد کوانتومی میشناسیمش زیربناش میشه آگاهی. حالا من باز وارد جزئیاتش نمیشم، اما خب ادعایشون اینه که دو تا مسئله عمده هم حتی توی فیزیک مدرن حل میکنه. یکی اینکه ویو فانکشن هنوز تو کوانتوم مشخص نیست که چرا کلپس اتفاق میفته. مثلا ابزرور میاد و هزار تا داستان دیگه، اما هنوز هیچ توجیه که قابل قبول برای همه باشه رخ نداده. و ایشون خب مدعیه که با این نگاه و از لحاظ ریاضی ثابت کردن، ولی داره دستگاه، یعنی داره تجهیز، داره تکنولوژی ایجاد میکنه که اینو ثابت بکنه که آگاهیه که ویو فانکشن رو کلاپس میکنه، نه اونجوری که آقای پنروز گفت برعکسش این در واقع در اثر کلاپس ویو فانکشن تو مغز آگاهی ایجاد میشه، برعکس اونه. دیگه میخواستم بگم این ارتباط در واقع بین علم وجود داشته باشه، ولی سوال اصلیم همونه که اون قضیه طولانی شدن و اون بحث نظام تمثیلات و اولویت اینها رو اگه بفرمایید ممنون میشه. خب فکر می‌کنم که محمد جان و رضا جان پاسخ بدن دیگه این موضوع رو. حالا هر موقع که صلاح می‌دونید می‌تونید بفرمایید. خواهش میکنم. محمد جان بفرمایید، چون سوال اصلی با محمد جان. چشم، منم بعدم عرض میکنم. بسیار خوب. سوال که آره سوال مختلفی بود، حالا بحث‌های متعددی هم توش مطرحه. فقط من یه نکته موضوع خودم رو بگم حداقل، اینکه اون قاعده شناسی که حداقل من ازش دفاع میکنم اینجوری نیستش که ما بریم یه روزی برسیم به اون مرحله که بعد از اونجا رها بشیم. نه، مبارزه خود غایت است. از همین لحظه که فرد بشینه و شروع کنه، شروع شده، ما پروسه آزادی شروع شد. به همین دلیل اصلا من اینکه یک روزی برسن، اون نگاه قاعده شناختی که اتفاقا از خود سنت‌های بودیستی، هندویستی اینا افتاده اومده که اینا مثلا نیروانا حالا یا نیبانا یه مرحله بعد به اونجا برسن دیگه مثلا از چرخه خارج میشن یا سمسارا مثلا فلان میشن یا یه تجربه میکنن. من میگم اصلا
نظام تمثیلاتی بهش باور دارم اصلا اینجوری نیست، قایت شناسیش اینجوری نیست و خب مفصل هم در مورد یه فصل قایت شناسی داره کتاب اصول مبارزه، مفصل اصلا همینه. به همین دلیل بحث در مورد معنادار کردن زیستنه، نه رسیدن به جایی. آزادی رسیدن به یک جا نیست، آزادی همون لحظه‌ای که تو گام برمی‌داری در اون مسیر آزادی شروع شد و این بی‌پایانه. به همین دلیل شما بگو اصلا 50 سال 100 سال 5 قرن 5 نسل اصلا نمیدونم، این اصلا یعنی من اونو گرفتار یه تناقضات یا مسائلی میکنه که واردش نمیشم. و از اون ورم اینکه حالا نقدم به اون نکته دومه دیگه از دل همین که ما مثلا یه حالتی بهش میگیم شاید علم یه روزی برسه بتونه نیروانا رو هم یا نیبانا رو هم در همون معنایی که میفهمه مثلا بیا شبیه سازی هم کنه، یه کپسول شما بندازی برسی دیگه. خب من به نظرم اون باز دوباره همه این مسائل برمیگردونه، یعنی خیلی تقلیدگرانه است، چون بخشی از مسیر اصلا مشقت، مرارت، تاباوری در برابر مکانیزم‌های برده‌ساز فشار و اینکه شما یه قرص بخوری چش رو باز کنی مثلا فلان بشی، این اصلا اون نیست. این یه شبیه سازی فیکیه، مثل خیلی از مواد مخدر که یا خیلی از چیزا که شبیه سازی فیکه دیگه. شما افسرده‌ای یه چیز میگن میخندی، شاد نیستی ولی میخندی. خب این اون نیست که. به هر حال مسئله اینه به نظرم. و آره برای بحثش که طولانی ولی این نکاتی به ذهن من هست. خب من یه نکاتی البته میگم سوالات خیلی زیاد بود، من فقط این رو میخوام بیان بگم. ببینید بحث مکانیک کوانتوم اگه خواستید اصلا یه جلسه رو اختصاص میدیم به مکانیک کوانتوم، ولی نه که خیلی نتایج برای غیر ملموسی برای ما در جهان عادی میده و خیلی جالب و واسه عدم قطعیتش و بعد این همه تفاسیری که رو اون در واقع تفسیر کوپنهاگ میاد و کل چیزهایی که میان و گفته میشه. این بحث آگاهی اصلا بحث تازه‌ای نیست، از زمان در واقع ویگنر که جایزه نوبل گرفت اون میاد میگه که آقا بیس مثلا تو مکانیک کوانتوم بیس مثلا همه چی آگاهی است و حالا چیزهای دیگه. خیلی خیلی باید مواظب باشیم که یک همچین چیزایی رو داریم مطرح میکنیم. ببینید من اینها رو اسمشو گذاشتم که نتایج قلوب آمیز از یافته های علمی، یعنی سریعا ما میخوایم این رو که در یک یافته علمیه، در یک در واقع پارادایم کاملا مشخصیه، در زیر اتمی داره اتفاق میفته، خیلی برای ما جذابه، سریع میام یک نتیجه قلوب‌آمیز ازش میگیریم و این رو میخوایم بدیم ارجاع بدیم به مسائل دیگه و خیلی هم بازارش داغه، خیلی بازارش داغه متاسفانه. نه اینجا همون جایی که فرمایش محمد عزیز ما باید مرزها رو رعایت بکنیم و به نظر من اینجا جاهایی هستش که ما خیلی وقتا وارد شبه علم میشیم، مثلا فاصله میگیریم و وقتی میخونیم و وقتی مبنای مکانیک کوانتوم رو میبینیم که یه جاهایی اینا انقلتایی داره که به راحتی انگار از روش پریدن بدون اینکه بخوام بیان و این رو حل بکنن. این یه نکته که باید خیلی مواظب باشیم. اینا خیلی در واقع راهزنهای تفکر هستن، راهزنهای اندیشه هستن، ما باید خیلی مواظبش باشیم. همونجوری که در حوزه مغز هست، ببینید مثلا الان پلاستیسیتی یه چیز خیلی مهمی هست در مغز، ولی من احساس میکنم که خیلی دارن قلوب آمیز دارن بهش نگاه میکنن. یا همون چیزی که از نیویورک تایمز گذاشتم که آیا بودیزم میتواند سلامت شما رو بهتر کنه، اصلا بحثش بودیزم نبوده که شما اومدی در مورد این صحبت کردی. یا مقاله آقای ریچارد دیویسون میده مغز بودا. اصلا مغز بودا یعنی چی؟ تو مگه رفتی مغز بودا رو مگه رفتی مثلا مطالعه کردی که اسم مقالت گذاشتی مغز بودا؟ اینا میشه یافته، این میشه یه جور انگار که برداشت‌های قلوب آمیز از یافته‌های علمی، بسیار هم جذابه، خیلی هم خوشمون میاد، ولی اینا راهزن‌های اندیشه و راهزن‌های تفکر هستن. اون مرزه رو ما باید بریم چیکار بکنیم؟ رعایت بکنیم. در مورد اون کار شاگرد و استاد که فرمودید، نه بنده اطلاعی ندارم، ولی احتمالاً اینا از یک روش‌های نورو فیدبک دارن استفاده میکنن که ما رو به یه مثلا هدف خاصی باشه که به اون هدف بخواد نزدیک بکنن. یه چیزی من یاد گرفتم، من به عنوان یک کسی که از حیطه علم میاد، به عنوان کسی که کار علمی انجام میده، مقاله مینویسه، ببینید وقتی که من برای خودم میام این یک چیزی رو پنهان میکنم و این رو نمیام نشر بدم، این یک جای کار من داره میلنگه. وقتی من باید بیام مقاله‌ای بنویسم، باید مطلب بنویسم، در معرض همه بذارم، به قول پوپر بذارم ابطال بشه، بذارم انقلتاش در بیاد، بذارم رد بشه، بذارم اشکالاتش در بیاد تا من پیشرفت کنم. وقتی من اینو میام برای خودم اینو پنهان میکنم و بعد تعداد کیسایی که ما همیشه میگیم سامپل سایز، آقا سامپل سایز چقدره؟
مشاور آمار بهت گفته که این مطالعه میخوای بکنی سامپل سایز چقدر، میگه مثلا برو رو 200 نفر. الان سامپل سایز کار اینا 2 نفره، یعنی استاد و شاگرد. خب این چه سامپل سایزی هستش؟ ما در مورد جهان مدرن داریم صحبت میکنیم، جهانی که ما میخوایم اینا رو به هم دیگه زیر مفهوم و زیستن به هم نزدیک بکنیم. خیلی چیزها علم میتونه بیاد به حوزه فلسفه بده، به حوزه مراقبه بده. یکی از جاهاش همینه که آقا شما اینا رو بیارید در دسترس قرار بدید. علم شما الان میزنید داروی فلان، کلی مقاله میاد در بهترین سانترا، مشخص اولش چی بوده، آخرش چی بوده، چی کار کردن، به چه نتیجه‌ای رسیدن، کار درستش چی بوده، کار غلطش چی بوده، 50 تا بهش انتقاد میزنن، پیشرفت میکنه، داروی بهتر میاد. ما باید از اینا یاد بگیریم، اینا رو وارد حوزه‌های دیگه بکنیم. اگر من هی بخوام بیام بترسم یا اصلا حرفی برای گفتن ندارم، فقط میخوام برای خودم یه هوچگری بخوام بیام بکنم، یا یه جوری فکر میکنم که از نظر من این فکر درست نیست، یعنی به نظر من این باید قابل ارائه باشه، ترسی هم نباید داشته باشیم من اصلا نفع بشم. الان من عرایض من اینجا رد بشه، خب رد بشه، مگه من رد شدم؟ مگه نه، عرایضم رد میشه، من خب میرم روش فکر میکنم، ذهنمو پرورش میدم، اون جایی که دارم غلط میرم و درست میکنم، اون جایی که دارم درست میرم درست‌ترش میکنم. خیلی ممنونم. ببخشید من میتونم فقط یه توضیح، این سوالمو درست‌تر بپرسم؟ فکر کنم یه نظر منو می‌خوایم که به نظر من نه، چون شما یه تقریبا 20 تا حوزه رو مطرح کردید، ولی اگر دوستان دیگه به هر حال چون فکر کنم خیلی دیگه میخوان سوال بپرسن و من فکر می‌کنم فرصت رو بدیم دوستان دیگه مطرح بکنن، اگه موافقین بهتر باشه. بله، یکی از در واقع به نظرم همین معیارهای اخلاقی بودن همین دیدن دیگران دیگه. حالا ما خودمون هم این نکته‌ای داریم، حالا محدود زمان، دیگرانی هم هستن که نکاتی دارن دیگه، این فرصت رو به دیگه هم بدیم. همین دلیل اگه سوالی هست اون سوال اصلیه رو به نظرم بپرسیم، اگه 3-4 تا سوال دارن دوستان. البته اینو منم درست نیست بگم چون من خودم 1 ساعت حرف زدم، حالا هنر نیست، ولی به هر حال مسئله اینه که این درخواستم من دارم از دوستان که دیگه از این بعد سوال طولانی نپرسن. آقای سینا MZD. سلام، شبتون بخیر، خسته نباشید. من پس خیلی کوتاه میپرسم از آقای دکتر مقدسی یه دونه که هوش مصنوعی جایی داره توی این مطالعاتی که بین فلسفه ذهن و نوروساینس میشه؟ آیا همون مثلا سوپروینیانی که جان سل میگه رو میشه با هوش مصنوعی یکم پربارترش کرد یا نظریات مشابه؟ و یه دونه جناب کاتوزی آخرش صحبتشون گفتن که مراقبه که الان انجام میشه، خب کسی مثلا به اون معنا به نیروانا و مسائل مثلا اعتقادی بودیستا و اینا باور نداره و خب باید براش یه نظام تمثیلاتی درست کنه. من اولش با این همراه شدم، ولی به نظرم برعکسه، یعنی اینجوری نیستش که حالا بری برای مراقبت یه نظام تمثیلاتی درست کنی، یه متافیزیکی درست کنی. به نظر میاد که یه نظام تمثیلات یا حالا متافیزیک یا جهان بینی هر چی داری، حالا یه جایشو میبینی مراقبه میتونه کمک کنه. حالا ممکنه اصلا عوامانه باشه نظام تمثیلات، من استرس دارم میرم با مراقبه استرسمو پایین بیارم، مسئله ای نداره. نه یکم دنبال خودکاویه، یکی دنبال آرامشه. یعنی اینجوری نیست که برای مراقبه یه چیزی بسازیم، چون هر ساختی برساخته، هر بساختی اینو جعله و هر چیزی رو میشه جعل کردیم. به این معنا میشه برای هر چیزی نظام تمثیلات ساخت. حالا بعضیا موجه ناموجه میارن که اونو من حالا زیاد موافقش نیستم. همینطور مثلا من چند سال می‌دیدم رواقیون خیلی بولد شده بودن و ترند شدن و اینا. خب کسی به معنا به عقول بزگان و پنوما و این باور رواقی نداره، ولی تو زندگیش می‌بینه دیدگاه رواقی میتونه کمکش کنه. حالا یک کسی دیگه می‌بینه نه انقدر مسئله‌اش حاده، اینا هم نمیتونه کمک کنه، مگر اینکه مثلا تو مراقبه یه تجربه‌ای داشته باشه، بخواد اونو به عنوان کاشف از واقع بره دنبالش، بره بنیان‌های فلسفی یا بنیان علمیشو کشف کنه. حالا به نظر من اینجوری نیستش که حتما یه نظام تمثیلاتی بشه ساخت. مرسی. خب رضا جان میخواین اول شما بفرمایید. خواهش میکنم. خیلی سوال خوبی بود، یعنی دوستان سوالایی گاهی میپرسن که باید بشینیم و بحث بکنیم. خب در مورد AI به نظر من کاملا میشه، به خصوص اگر ما بیایم از تکنیک‌های دیپ لرنینگ استفاده بکنیم، از نورال نتورک بیایم استفاده کنیم که اون لایه به لایه در واقع بیاد بسازه و یه گولی ما بیایم بهش بدیم و حالا خودش بیاد بدون اینکه ما سوپرویژنی نسبت بهش داشته باشیم، بیاد اون گول رو برای ما بده. این گول بستگی داره که ما این گول رو چی تعریف بکنیم، یعنی برمیگرده اتفاقا به سوال دوم شما که حامد جان باید جواب بده. مثلا ما در یه جا میگیم که آقا هدف، ما یه بیگ دیتایی داریم بهت میدیم، این دیتای ما هستش
حالا هدف از اینه که تو از این بیگ دیتا بیای بهترین رو، برای من بهترین راه رو پیدا بکنی به خاطر اینکه من به خودکاوی برسم، یا اینکه تو بهترین راه رو پیدا بکنی برای اینکه من به کاهش اضطراب بیام برسم. AI میتونه به ما کمک بکنه، یعنی مثلا کار AI در واقع اینه که شما بیاید و از این دل این بیگ دیتایی که من نمیتونم آنالیزش بکنم، بیگ دیتایی که حامد جان توی سخنرانیش فرمود، من بحث هورمونی رو نگفتم، ژنتیک رو نگفتم، هزار تا چیز دیگر رو نگفتم، اپیژنتیک رو نگفتم. حالا از دل اینها این همه حجم دیتا رو که من نمیتونم بیام تحلیلش بکنم، اینجا AI میتونه به من کمک بکنه. ولی خب بهتر از من میدونید که AI اون چیزی نیستش که الان دارن تبلیغش میکنن. یعنی وقتی مثلا من با دیپ لرنینگ کار میکنم، خب وقتی کار میکنم متوجه میشم که بابا این چه اشکالاتی داره و چه محدودیت هایی رو داره. حواسمون باید باشه که اون محدودیت ها گولمون نزنه که حالا اگر این به این راه رسید پس فلان کس که با مثلا خودکاوی با درون بینی اومده به این نتایج رسیده نتایجش نتایج غلطی است. ولی خب خیلی میتونه به دانش ما اضافه بکنه. خیلی ممنون از محبت. خب منم اینو عرض بکنم، ببینید نه، من از نظر من شما اول باید در حقیقت یک یا شما نظام تمثیلاتی دارید که میرید براش مثلا میگن یه مراقبه پیدا میکنین، در نهایت هم باید اون مراقبه موجه بشه تو نظام تمثیلات شما. یعنی شما نظام تمثیلاتتون باید اونو، یعنی یا باید پیشینی رو داشته باشید، نظام تمثیلات مثل فلسفه که حالا مثلا یه نفر از بودیسم یا دائویسم میاد برای شما روایت میکنه، شما اون نظام تمثیلاتتون اگر وجود داشته باشه و این رو بپذیره میتونه واردش بشه. مثلا حوزه هم مایندفولنس، الان مایندفولنس چه اتفاقی افتاده؟ مایندفولنس برداشته تکنیک رو از یه جای دیگه برداشته، از روش‌ها ذهن و دائویسم رو برداشته و برده تو نظام تمثیلات ساینتیفیک، نظام تمثیلات مثلا سایکولوژیک، تو اون حوزه داره تبیینش میکنه. یعنی چون اون نظام وجود داره میتونه اصلا باش دیالوگ بکنه. یعنی منظورم اینه که کسی نمیره اول باور به بودیسم پیدا بکنه یا باور به دائویسم پیدا کنه بعد بره حالا اون چیز. یعنی الان این دور زمانه دیگه این اتفاق نمیفته دیگه. و یا اگر هم کسی که از جمله خیلی از مراقبه‌گرها و تمرین کنندگانی که الان دارن تمرین میکنن نظام تمثیلات به درد بخور و موجهی نداشته باشن، خب همینجور تیکه پاره میشه دیگه. یعنی طرف مثلا یه مراقبه رو انجام میده بعد برای کارما، بعد از اون ور کارما رو جای دیگه تو زندگیش مثلا بهش باور نداره یا به فلان بخش دیگه زندگیش متصل نمیشه یا ساختار مفهومیش رو درست درک نکرده، به خاطر همین این تیکه پاره مونده. یعنی در نهایت شخص باید یا موجه بکنه یا باید موجه باشه، یعنی حالت غیر از این نداره. یا وقتی داره مراقبه میخواد تمرین کنه باید با سیستمش موجه باشه یا باید موجهش بکنه، توجیهش بکنه. در هر صورت به خاطر همین به نظر من اگر کسی بره بیفته توی اون اسم ها که میگم از نظر من دیگه در زمان امروزه اصلا بی معنیه دیگه، به قول محمد جان اصلا ارزش کلا رفته زیر سوال، چه برسه به اسم دیگه. هر اسمی هم دیگه زیر سواله و کاملا هم نقطه‌اش مشخصه. پس من در نهایت معتقدم که نه، این یا پسینیه باید موجه بشه یا باید اصلا اول موجه باشه بعد وارد بشه. این از دل وارد شدن به اون حوزه قابلیت پرداختن بهش وجود نداره. خب منم یه کامنت پس بذارم که ببین سینا بود اسمت، سینا عزیز، بستگی داره که شما تمرین رو در چه حد رادیکال یا مؤثر باشه در نظام تمثیلات. یه موقع اصلا شما نظام تمثیلاتی داری مثلا میخوای سالم باشی بعد میگی آقا اینو بخور اونو بخور برای سلامتیت خوب بخور، ولی این موقع از شما یه تجربه‌ای داری، حالا هم خودت هم اشاره کردی تو تمرین میری یه چیزی رو تاچ میکنی، چیزی رو میبینی که بعد نمیتونی توضیحش بدی، خب میری نظام تمثیلات رو بر اساس تمرین میسازی. تجربه شخصی من حداقل این بوده که اینا یک بدبستان دائمی با همن و اصلا پویایی و زندگی موجه بودنشون به همینه. وگرنه اگه فقط این نظام تمثیلات داشته باشی دنبال تمرین باشی یا یه سری تمرین کنی بخوای براش قصه بسازی، دوچار مسائلی میشی که اینا رو نمیتونی به هم پیوند بزنی. اینا باید اعتماد تو پلاستیسیته این توضیح میده، یعنی اینا با هم در اول باید بتونن به اون قابلیت بدبستان شکل پذیری شکل انفجاری برسن تا بشه یک چیز منسجمی ازشون ایجاد کرد. خیلی خلاصه این ذهنم است. اوکی، آقای حمید عباسی بفرمایید. سلام عرض می‌کنم خدمتتون. تشکر فراوان، چقدر جلسه عالی و خیلی قابل باوری بود. خب جناب اردبیلی و کاتوزی که همیشه ازشون استفاده کردیم، خیلی خوشحال شدم که جناب آقای مقدسی هم دکتر مقدسی هم باشون آشنا شدیم که به عنوان پزشک اصلا وایب پزشکی و علمی ندادن، یعنی نه که حالا علمی معنی
در واقع اکستریم قضیه. و خب خیلی خوشحال شدم. سوالم از جناب اردبیلی عزیز هست در رابطه با آگاهی که حالا من تا حدودی آشنا هستم با در واقع تعریف، حالا تعریف نمی‌کنم که مخالف تعریف هستید، با اون روی کردی که نسبت به آگاهی یا به حالا توجه که گفتید اینجا در واقع حالا یا شاید هوشیاری باشه و تاکید کرد که کانشسنس نیست، که خیلی جالبه که ما تو جلسه که در رابطه با معرفت شناسی کتاب داشتیم همین بحث کانشسنس مطرح شد. خب سوال کلیمو الان میپرسم، یه سری چند تا فقط کامنت هم میدم قبلش که توضیح داده باشم. این که خب اوکی کانشسنس به نظرتون چی هست؟ حالا هم بحث ترمینولوژیک و ترجمهش که فکر کنم یک ایراد از اونجا میاد که در واقع مفاهیم مختلف تو فیلدهای مختلف استفاده میشه، که مثلا کانشسنس از نظرتون چی هست؟ دو تا نکته داره به نظرم. یکی این که خب بحثیه که مثلا بحث اِوولوشن یا تکاملی قضیه که مثلا ما در یک مرحله از اِوولوشنمون یا حالا گونه ما کانشسنس رو پیدا کرد در مقایسه با یک گونه‌ای که مثلا مثل یک خزنده که کانشسنس نداره، که حالا بحث در واقع چالمرز رو نمیدونم این که آیا از حالا سلول ها و اینا اومده یا از جای دیگه اومده. یه بحثی هم داریم، خب بحث در واقع ناخودآگاه. خب وقتی ما آگاهی رو صحبت میکنیم بحث ناخودآگاهی هم هست دیگه. مثلا فرض کنید، حالا جالب من تجربه شخصی خودم تو همین تمرینای مبارزه اینه که وقتی احساس میکنم که مثلا همون حالا که مثلا روده ی آدم داره توجه میکنه، دفعه یک ریاکشن های فیزیولوژیک مثلا مضطربونه پیدا میکنن، در حالی که خیلی ظاهرا آرامش دارم. خیلی عجیب تجربه واقعا عجیب بوده برام، چون من خودم خیلی آدم مثلا آروم و اینایی هستم. یه وقتایی انگار که مثلا مثل خواب میبینه آدم، انگار که مثلا نگرانی که مثلا فلان پروژه تموم بشه، تو خواب یه دفعه اینو میبینی. خب این اگه ناخودآگاه، حالا چه به معنی فرویدیش یا به معنی دیگه، این دوتا اگه وجود داره رابطتون با هم چیه؟ مثلا چه جوری با هم کامیونیکیت میکنن؟ بحثایی که ما داریم همیشه دیگه که مثلا حالا دوالیسم و این حرفا که مثلا این دوتا جنسش مختلفه، چه جوری به حوزه خودآگاهی میاد. پس در واقع میگم بحث، حالا میگم نکته‌ای برداشتم در رابطه عقل و تفکر که حالا فکر کنم دیگه طولانی بشه، ولی همین که بفهمید که کانشسنس به نظرتون چی هست یا اگه سورسش چیه و اینکه خب جنسش با آگاهی که میفرمایید چه، به اگه امکانش هست در مورد ناخودآگاهی. حالا داشتم فقط یک کامنت اگه فرصت نیست، جناب کاتوزی هم در رابطه با ذهن و روان صحبت کردن که به نظر خیلی خیلی خوبه که مثلا اینا رو تفکیک میکنه، در واقع یک جوری کمک میکنه. حالا همین سوالی دیگه. ممنون از برگزاری این جلسه. امیدوارم که بیشتر این جلسات برگزار بشه. میدونم درخواست خودخواهانه ولی خیلی خیلی جذاب بود. متشکرم. بسیار خوب. چون منم خطا برداریم، من این نکته میگم، بعد حامد اون بحثش در مورد ذهن و روان هم تمایزش اگه فرصت کنه حالا یه اشاره بکنه. قبلا صحبت کرده درموردش. ببین خب این که روشنه که پاسخ به سوال تو رو نمیشه اینجا داد دیگه، این که خیلی آگاهی چیه که اصلا هیچی. ولی من یه چیزی میگم حداقل برای که پاسخی داده باشم. ببین جایی که معرفت شناسی وایستاده و حالا نظام تمثیلاتی که من ایستادم روش، به هر حال اون بحث‌های تکاملی و کارکردهای فیزیکی و نمیدونم مکانمند و اینکه این مغز اینجوری بوده اینجوری شده، حالا گاهی هم بهش اشاره شده به علم یا به تحقیقات علمی یا به بعضی از بحث تاریخی، ولی واقعیت اینه که اونا همه یه سری قصه است و اوکی، حالا یه سری قصه است، تاریخ من اصلا نمیدونم چی بود. یک کارکردگرایانه است، رو کرد مبتنی بر تجربه هر شخص. یعنی مسئله اینه که من میپرسم تعریف آگاهی برای من اینجوریه، تعریف نمی‌کنم آگاهی، چون اصلا نمیتونم تعریف کنم، هر کیم تعریف کنه من فقط میتونم زیر سوالش ببرم، این توانو دارم، چون فلسفه است دیگه. اینو میتونه زدن خوبه فلسفه، تو هر آجر ایجا بکشه که کل ساختمون بریزه. ولی من چیکار میکنم؟ تو اون متنی که حداقل برداشت منو پرسیده، میگم که شما حس داری که تجربه میکنی یه چیزی، مثلا میگی آره مثلا این حس ها اینجوریه، میگم مثلا بویایی، چشایی، فلان حسای پنجگانه، حالا شما میگی اصلا من 4 تاشو دارم، 3 تاشو دارم، هر چی اصلا من میگم شما تجربه میکنی، از کجا معلوم تجربه من با تجربه تو یکی باشه؟ اصلا اشکال نداره، همونی که تجربه میکنی. ببین این یه ترفنده، یه شیوهی که وگرنه من نمیتونم تعریف شروع کنم. میگم تو تجربه میکنی اون حس آره اوکی، حالا به اون حسی که تجربه کردی توجه میکنی، بعد میتونی توجه کنی. الان تو میگی آها الان دارم توجه میکنم. میگم این کار ذهنه. حالا ذهن چیه من نمیدونم، مرزاش چیه من نمیدونم، هزار تا کار دیگه میکنه، اصلا من نمیدونم اصلا کجاست. بعد میگم که حالا این
ذهن که داره به اون تجربه توجه میکنه، تو میتونی به ذهنی که داره به اون توجه میکنه توجه کنی. این آگاهی. بعد میگه خب آگاهی چیه؟ من نمیدونم مرزش کجاست، من نمیدونم ناخودآگاه چیه فلان. همون لحظه که این آگاهی رو همون لحظه که از دست میدی، مثل خیلی موقع است مثلا ما مراقبه میکنیم داریم میشه توجه میکنیم ولی لحظه حواسمون میپره، همون لحظه رفته تو ناخودآگاهی اون بخش ماجرا میگیری. یعنی اگه بخوای این گفتمان اصول مبارزه رو ببری تو گفتمان که فروید کجاست و ناخودآگاه خدا، این به اون در نمیاد و تو تله اونا نمیفته، قرار نیست بیفته. کاملا کارکردیانه، کاملا تجربه گرایانه و بر اساس تجربه شخصی خود اون فرد. در غیر این صورت شکاک میاد میشوره میبره همه اینا رو. و من چون شکاک رادیکالم خودم مجبورم از اونجا، یعنی اصلا درستش اینه که از اونجا شروع کنم. پس این به نظرم آگاهی و ناآگاهی یا ناخودآگاهی یا ناخودآگاه نمیدونم، حوزه آگاهی و حوزه ناآگاهی در واقع از اینجا شروع میشه. حالا به مرور چیزهای دیگه‌ای هم به این آگاهی اضافه میشه، بازم از حیث کارکردگیانه، ولی مرزی براش من قائل نیستم. به همین دلیلم تو اینجا فقط گفتم این توجه یکی از خصلت‌های ذهنه. توجه به توجه که از خصلت‌های آگاهی. آیا آگاهی جدا از ذهنه؟ من میگم که ذهن بزرگتر میگیرم از آگاهی. ذهن بزرگتر از بدن. ذهن خیلی برای من بزرگه، کار به اون نداره. ولی به هر حال بر اساس کارکردهاش در غیر صورت گرفتار ذات‌گرایی میشی و اصلا هیچ چیزی نمیتونی بیای ازش بیرون. میشه حرف زد ولی شکاک میتونه نصفت کنه در واقع. خیلی ممنون. منم اگه من میگم دیگه من نگم راجع به موضوع چون بازش بکنم یه چیزی گفت محمد جان که حواس خودتو جمع کن. بله منم به نظرم این بحث رو اگه خواستیم راجعش صحبت بکنیم به اجازه یعنی موکولش بکنیم به جلسه‌ای که مفصل ما به مرزهای ذهن رو باز نقد بکنیم دیگه به یه شکل معاصری، یعنی اون مرز و روان و معرفت و روانشناسی اینها رو. وگرنه الان به هر حال یه پاسخ در حد یه جمله‌ای فکر کنم خیلی چیز نباشه، با توجه به اینکه این بحث هم نیاز به چیدمان داره، یعنی باید نسبت بدن هم موقع مطرح بشه. یعنی تو اون بحثی که من دارم خود بدن هم یه طرف این سه وجهیه و البته خیلی شبیه نظریه که محمد جان دارن. من البته این نظر یه ترجمه‌ای از داویسم ها، این چیز اختراع خودم نیست، این هم مفهوم جینگچیشنیه که تو داویسم هست، ولی خب محمد جان توی اصول مبارزه این ساحت در از ذهن، عواطف و بدن رو چیزی که مطرح کردن تقریبا تو همین یعنی همین قالب میتونه توضیح بده دیگه. و همین دلیل چون ایشون هم مخاطب کتاب اصول مبارزه من فکر می‌کنم یعنی تو همونجا پاسخاشون رو پیدا میکنن. ما هم اگه خواستیم یه جلسه دیگه راجع به این موضوع میتونیم صحبت بکنیم. یعنی احتمالاً اونجا راضیش نکرد اومد از تو میپرسه. من خودم بخوام راضی شم خب میرم اونجا راضی میشم. خب نفر بعدی آقای آزاد شمس‌الدینی بفرمایید. سلام، صدام میاد؟ بله خب خوشحالم. من خیلی خوشحالم. اول البته قبل از این که اینو بگم من خیلی کم اهل تعارف و اینا، ولی خیلی خوشحالم که توی جلسه آنلاین دکتر اردبیلی همچنین شما عزیزان رو الان اینجا دارم و اینو چیز نکنم، اینو کاور نکنم به قول معروف. از هوای منفی 17 درجه فنلاند من الان یه چیزایی یادم میاد از آقای دکتر اردبیلی. چرا گفتم خوشحالم؟ حالا اینو بگم. یه بیوگرافی خیلی کوچیک از خودم بگم بعد سوالم رو انجام بدم. و تقریبا 49 سالمه، 30 و چند سال ورزش میکنم. تقریبا 13-14 رشته ورزشی رو انجام دادم، هندبال، فوتبال، جودو، کیوکوشین، تا رسیدم به ورزشی که دوست ندارم به صورت مرتب انجام بدم و اونم دویدن استقامت، ماراتون و اولترا ماراتونه. حالا چرا خوشحالم اونم بگم. این بیوگرافی کوچیکو گفتم به خاطر اینکه من به وسیله صدای ایشون و به وسیله هوش و ذکاوت ایشون خیلی بیشتر علاقه‌مند شدم به حوزه فلسفه که قبلا شروع کرده بودم ولی نمیدونستم چجوری وارد شم و از استفاده از یوتیوب و اینا تونستم درس گفتارهای ایشون رو بعضیاشون رو 2-3 بار گوش بدم و اومدم جلو تا اینکه به اون نشستشون با دکتر ملکیان در مورد زیستن در روزگار سخت و خیلی از صحبت‌های دیگه که فکر کنم یه بارم با همین جناب آقای کاتوزی با شما داشت اینجا بودیم. حالا سوال من اینه، من به عنوان یه شخصی که
هیچ علاقه مند به رشته دویدن ماراتون و اولترا ماراتون و اینا. اولترا یعنی از 42 کیلومتر بیشتر باشه، حالا شاید بعضی از دوستان بدونن بعضی ندونن، اینا نداشتم. ولی نمیدونم چی شد که بخوام یه کار، همیشه عاشق این بودم که کارهای سخت رو انجام بدم، خودم رو به چالش‌های مختلف بندازم. دویدن رو انجام میدادم در حد 5 6 10 کیلومتر اینا، برای ورزش‌هایی که میکردم مجبور بودم. ولی الان که هفته‌ای 100 کیلومتر میدوام و بعضی هفته‌ها که برای تمرینات بیشتر 120 کیلومتر رو اینا میدوام، دیگه یه جوری تبدیل به یه عادت شده. تجربه من تو دویدن بعد از کیلومترهای 35 36 که اتفاقی تو ذهن میفته و اینا چیز عجیب غریبیه، مخصوصا تو اولترا ماراتون که حالا من تجربه فقط 60 کیلومتر تریل رو داشتم، یعنی تو باطلاق و جنگل و سنگ و اینا تو شمالی ترین نقطه فنلاند، یعنی بیشترین مسافتی که توی مسابقه دویدم 60 کیلومتر بوده، تو همچین شرایطی که رودخونه بود، باطلاق بود، درخت بود و اینا، و 60 کیلومتر باید میدویدی. و خیلی جالبه، منی که 5 سال دویدن رو تو کرونا شروع کردم و اینا، بعد از نفر اول که از کلاس جهانی بود، نروژی بود، دوم شدم و خودم اصلا تعجب کردم. ولی تجربه‌ای که از قبل بوده و چیزایی که یاد گرفتم هم از دکتر اردبیلی هم از قبل، خیلی قبل‌تر از این، از کرونا که شروع شد، این بود که من این ذهن و بدنم اصلا چیزی جدا از هم نیستن. چون شاید شنیدید دیگه تو دوهای ماراتون و بالاتر از ماراتون دیگه بیشتر داستان ذهنی و روانی میشه، یعنی بدنتون خب تمرینات شدیدی داشته، حتما عادت کرده، ولی دیگه جنگ واقعی بعد از کیلومتر 37 و 8 شروع میشه و دیگه همینجوری ادامه داره تا آخر و یه حالت اکستازی و اینا. بعضی وقتا میرسی یه حالتی که اصلا چند بار شده عقلم از دست میدم. اینا یه صحبت برای این بود، این پیش مقدمه، که من 1 سال میشه تو این صحبت دکتر اردبیلی موندم که گفت تو روزگار سخت با نشستش با دکتر ملکیه که گفت آقا جون مراقبه خب چیز سختیه، میدونم، خیلی ها رو امتحان کردم تا به این کتاب خود دکتر اردبیلی رسیدم و رفتم رو بخش تمرین و قبلش رو خونده بودم که خیلی هم سخته. اگه اون درس گفتارا رو گوش نمیدادم که واقعا نمیفهمیدم کتاب ایشون رو، هنوزم نمیفهمم البته. ولی اینکه کسی که به استیصال رسیده باید بیاد تقریبا همچین صحبتی داشتید خودتون، حتما یادتونه، باهوشی که من سراغ دارم. من یه ذره هم ناامید شدم هم امیدوار شدم. چرا اینو میگم؟ گفتم که من مراقبه رو شروع کردم، الان حالا فرق میکنه داستان چرا این حرف رو میزنه، چون آن آدمی بودم که خودم رو تو استیصال نمیدیدم، همیشه ورزش میکردم، همیشه آدم شادی بودم، ولی دنبال یه چیزایی بودم که اینا منو ارضا نمیکرد. عاشق سرعت، عاشق هیجان، عاشق ورزش و اینکه بدنم تو حالتهای خیلی سخت قرار بدم، برم معابد شاولین چند سال اونجا بمونم، ولی خب حالا اونا نشد. این استیصاله رو گشتم دنبالش. آیا من آزاد استیصال دارم؟ نه. آره من باید مراقبه کنم؟ آره. نه. خلاصه سوالم اینه، با این بیوگرافی، با این داستانی که گفتم، دیگه بیشتر وقت بقیه رو نگیریم، خیلی دوست دارم جلسات بعدی صحبتایی باشه. این استیصاله چیه؟ چرا من یه خورده ناامید شدم و اینکه آیا من استیصال دارم، از کجا بفهمم؟ یعنی چون من برای زندگیم معنا پیدا کردم با ورزش و با اینکه باید زنده باشم و بدنمو سالم نگه دارم و اون مرزها رو دیدم دیگه که اصلا مرزی نیست، بستگی به اون حالتی داره که آدم توشه. این نظر منه، اون چیزی که تو ورزش‌های اولترا استقامتی اینا پیدا کردم و اینو میخواستم. حالا بقیه دوستانم اگه خواستن میتونن که در حوزه ورزش بودن اینا. ببخشید وقتتون رو گرفتم، به خاطر این بیوگرافی اون داستان رو گفتم که سواله بفهمید از کجا اومده. خیلی ممنون، مرسی که اینجا هستید. خب فکر کنم محمد جان شما باید پاسخ بدید قاعدتا، درسته؟ چون
بله ببینید راستش موضوع خیلی مرتبط با این جلسه نبود و آره یه موضوع مستقلی ابعاد مختلفی هم داره. منم نمیدونم، باید لایه‌های مختلف رو ببینی اینجا، خودش باید ببینه استیصال کجاست، چی پنهان شده که واقعا فکر کنه استیصال نداره ولی همچی رنجی رو به خودش متحمل میشه. همین کتاب آنا لمکی که ملت دوپامینه، اونجا اتفاقا یه دونده ماراتونی رو مثال میزنه که اتفاقا برای فرار از مواجهه با یه چیزی داره میدوه. یعنی خود این سطح ورزش شدید به نظرم یه چیزی رو داره پنهان میکنه، شاید برای فرار از ملال، شاید برای، یعنی این فشار سنگین رو به خودت میاری، این همه درد سنگین، فشار، و این حتما یه چیزی اون پشت هست که قراره این اون پوشش بده. اینو باید ببینیم دیگه، چون میدونی خود درد دوپامین ایجاد میکنه، دوپامین ترشح میکنه. من نمیخوام فروک بکنم قضیه رو به بحث دوپامین و سروتونین و اینا اینجور چیزا، ولی به هر حال خود درد یه راهی برای فرار از ملال. من به نظرم اگر تو استیصال نداشتی اینجوری اینقدر فشار به خود نمی آوردی که بخوای در واقع مواجه نشی با قضیه. ولی اون سوالی که دقیقاً از من پرسیدی رفتی به این جلسه نره، باید بازش کرد و اصلا شاید توی گفتگویی بشه منم اگه چیزی به ذهنم برسه بگم. فقط همین یه تلنگر اینجوری به ذهنم نیست. خانم لیلا محقق بفرمایید سوالتون. سلام، شبتون بخیر. اولا تشکر کنم از واقعا بحث بسیار جالب و واقعا جذابی که داشتید و واقعا آموزنده بود. من یه سوالی از جناب اردبیلی داشتم در ارتباط با تعریفی که در ارتباط با بحث مراقبه کردن. خیلی تعریف جالبی بود که در واقع بحث استمرار در مراقبت رو فرمودید. من حالا از شاگردان آقای استاد کاتوزی هستم در چیگونگ و حالا چیزی که ازشون یاد گرفتم در ارتباط با مراقبت از بدن و حالا مراقبه‌ای که داشتیم روی اندام‌های داخلی و اینکه حالا تمرینی که به ما دادن که انقباضات اضافی رو سعی کنین در بدن بگیرید، این خب یک کاری هستش که حالا به عنوان مراقبت از بدن حالا تو بحث حتی زمان مراقبه ما انجام میدیم. ولی اینکه چون معمولا مراقبه تعریفی که حالا دیدگاهی که حالا من داشتم این بودش که بحث بی‌تلاشی هست، یعنی اینکه حالا شاید انقباضات رو بگیریم باز داریم یه تلاشی میکنیم. یا حالا میخواستم در تو بحث دو مورد دیگه که بحث مراقبت از ذهن و عاطفه هست، این در مراقبه چه شکلی پیدا میکنه؟ چون ما اگر بخوایم که حالا مراقبت بکنیم انگار که باید یک تلاشی رو انجام بدیم و یه مقدار با این تعریف برای من منافات داشت. گفتم از راهنمایی شما استفاده کنم، اگه بتونید توضیحاتی بدین خیلی متشکرم میشم و بسیار خوشحال میشم که این بحث بتونه ادامه پیدا بکنه در جلسه آینده. واقعا خیلی از بحث جالب و آموزنده بود. از آقای دکتر مقدسی هم خیلی متشکرم هستم، از استاد عزیزم آقای دکتر کاتوزی بسیار تشکر میکنم. ممنون. بسیار خوب. شما برید از استادتون سوال کنید، اینجا نشسته دیگه، چرا از من سوال میکنید؟ اتفاقا مفهوم ووی در داویسم که حالا حامدم به هر حال میتونه خیلی توضیح بده، مفهوم ووی مفهوم همون بی‌عملی در همین راستاست. من بخوام یه جمله بگم، شما برای اینکه به بی‌تلاشی برسید باید خیلی تلاش کنید، خیلی تلاش باید بکنید تا بتونید به بی‌تلاشی برسید یا در راستای بی‌تلاشی گام بردارید. آره اینجوری. یعنی باز بخوام یک چیزی منقبض شده، تبدیل شده به هابیتوس، تبدیل شده به عادت در طول نه فقط 30 سال 40 سال 50 سال زندگی شما، چند صد سال چند هزار سال تبدیل شده به مکانیزم‌های درونی، عادت‌هایی از طریق ژنتیک، از طریق بیولوژی اینا منتقل شده، از طریق فرهنگ، تاریخ، فلان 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 فلان. شما نمیتونید یه شبه به این برسید. اون مفهوم تلاش اونه. رسیدن به اون عبور ازش نیازمند نیروی برخلاف این با یک تمرکز زیاده و رسیدن به اون محل خیلی بالایی از ماجرا. به همین دلیل اینجوری نیست که من تلاش نکنم، بی تلاش اصلا شما نمیتونی تلاش نکنی، چون عادت کردی که تلاش کنی. مثل اینکه نمیتونی ذهنتو ساکت کنی، نمیتونی ریلکس باشی.
نمیتونی همین مثالی که زدیم دیگه، نمیتونی تمرکز کنی. هر چی کس به خاطر این نیست که نمیخوای، به خاطر که هزاران سال سیستما اینجوری کار کردن، تو خلاف آمد اون باید کار کنی. به همین دلیل حتما باید خیلی تلاش کنی، شاید تا آخر عمرت هم نه کافی نباشه. بله، منم حالا اگه لازمه نکته اضافه بکنم که شاید مفهوم بی‌تقلایی رو دارین با بی‌تلاشی در حقیقت اشتباه میگیرین، چون مراقبه که به نظر من نظر شخص من بخوام من میگم سخت ترین کاره، یعنی دیگه از این کار سخت‌تر سراغ ندارم. فکر می‌کنم دیگه یک کسی چنین جریان متلاطم مثلا هستی رو بخواد جلوش وایسه و خودش بدون کنشگر باشه، این دیگه از این کار دشوارتر من شخصا سراغ ندارم. ولی تقلا به معنای کار اضافه کاریه، به معنای اینه که اصلا یکی خودش رو در سختی یا چالش یا دست انداز ممکنه بندازه و اصلا ممکنه مسیر طور دیگه برخوش تعریف کنه. اون مفهوم ووبی هم که در حقیقت شاید شما در ارجاع به اون دارین میگین، هم به مفهوم بی‌تقلایی و اینکه داره اشاره میکنه عمل به مثابه کل، یعنی جزء بودن و درگیر جزء بودن شاید یک تقلایی رو ایجاد میکنه که اگه شخص سعی کنه عقب‌تر بیسته و کنشگر باشه و شنونده تر باشه و تمامیت خودش رو در این حوزه بیسته، میتونه موقع درست عملش رو در واقع تشخیص بده که این به اون کم تقلایی یا بی تقلایی میانجامه. خیلی ممنون. جناب اردبیلی، من بیشتر بحثم این بود که مثلا شما وقتی میفهمین که استمرار در بحث ذهن، چون ما در زمان مراقبه اگر بخوایم که ذهن رو ساکت کنیم امکانش نیست، یعنی شما هر چقدر تلاش میکنی که ذهن آروم بشه در زمان مراقبه امکانش نیست. مثلا ما در مراقبه هایی که توی حالا یوگا انجام میدیم بحث این است که خب حالا تمرکز رو میبریم به تنفس که ذهن در واقع آزاد بشه. به صورت خاص روی ذهن ما کاری در واقع تلاشی انجام نمیدیم. از این جهت بهتون گفتم که استمرار در مراقبت رو توی بر بخش ذهن به چه صورت تعریف می‌فرمایید؟ عرض به حضورتون که بحثش خیلی مفصل. من فکر کنم برداشت من از شما ذهنم احتمالاً با هم دیگه فرق داشته باشه از خود واژه ذهن، و اینکه ما تو مراقبه رو ذهن کاری نمی‌کنیم، من اینو اصلا متوجه نمیشم. ببینید ذهن صداتون قطع شد جناب اردبیلی. یه لحظه صدا رفتش. ولی صدا ضعیفه. الان درست شد. احتمالاً فکر کنم الان درست شد. احتمالاً الان درست شد. بله، ببینید مسئله اینه که خاموش شدن ذهن یه بحثی که منم خودم خیلی نمیفهممش، یعنی نمیفهمم که میشه در موردش صحبت کنیم. خیلی لایه داره ذهن، اصلا خاموش شدن ذهن اصلا این به همین سادگی ها نیست، خیلی ماجرای دیگه. ولی مشاهده ذهن توسط ذهن یا کارهایی که با ذهن انجام میشه، اینا همه بخشی از ماجرای مراقبه است. یعنی مثلا که یه مرحله است که با بدن، حالا شما یوگا رو مثال زدید، باز یوگا هم فراموش نکنیم که احتمالاً حالا اخیراً من جلسه یوگا داشتم، یوگا رو فراموش نکنیم که یوگا رو قرار باشه ما فرو بکنیم به آسانا و تمرکز رو فرو بکنیم به شاواسانا و اینا. خب اینا مراقبه نیست، اینا مراحل، مثلا آسانا مرحله سوم یا پرانایاما مرحله چهارم آشتانگا یوگاست. اون سه تا مرحله آخرش یعنی در واقع سمادی، به تهش به سمادی میرسه، اونجا اصلا همش فقط ذهنه. این آسانا رو انجام میدید که بتونید اون کار رو انجام بدید، یعنی اصلا بدنی باشه که بتونه اون ارتباط رو ایجاد کنه با ذهن، نفسی باشه که بتونه اون ارتباط رو ایجاد کنه با ذهن. آره به هر حال، ولی سوالتون سوال جدیه، ولی تو این جلسه واقعا من حداقل جواب یه خطی دو خطی براش ندارم. باید قبلش به قول حامد همیشه میگه دیکشنریامون رو باید ست کنیم. ما الان به نظر من شما دیکشنریمون ست نیست با هم دیگه، و به همین دلیل آره دیگه بیشتر از این من توضیح ندارم. اما اگه ایمیل بزنید من اگه چیزی به ذهنم برسه حتما پاسخ میدم. خیلی متشکرم، ممنون ازتون. خواهش می‌کنم. آقای علی احمدی منش، البته سوالتون رو تو کامنت ها هم پرسیدید، ترجیح میدید همون رو میتونم همون رو دوباره بگم؟
ببخشید خیلی کوتاه میخواستم بپرسم برای کسی که مراقبه گره و چندان مطالعات فلسفی گسترده‌ای نداشته، چه مفاهیمی و کدوم مکاتب یا فیلسوفا به نظرتون بیشتر میتونه کمکش کنه برای تبیین و توضیح مراقبه؟ مثلا میدونم شوپنهاور یه جایی ربط پیدا میکنه، بحثی در اراده کور و اینا میکنه، یه پرسپکتیوی میده. خواستم ببینم دیگه چه جایی هست که میتونم سراغشون برم. حامد عزیز پاسخ داری به این سوال؟ ببینید من اگه بخوام پاسخ بدم، من میگم که فلسفه کلش یک شیوه اندیشیدنه، یعنی نمیشه مثلا یه بخشیش رو جدا برای موضوع در نظر گرفت. یعنی من معتقدم که حتی نه فقط محصول اندیشه فیلسوفا رو مطالعه کردن، بلکه درگیر استدلال‌های اونا شدن هم حتی لازمه برای اینکه ما بتونیم مراقبه رو متوجه بشیم. مثل درگیر استدلال دوالیسم شدن، درگیر استدلال‌های در حقیقت نقض رئالیسم و اینها شدن حتی لازمه. میخوام بگم که مفهوم عام یا خاص من تو فلسفه خیلی نمیدونم. این معتقدم که خب کل این فلسفیدنه باید معاصر بشه دیگه، یعنی این مسیری که بشر در حقیقت پیش اومده، تفکر کرده، یک سری چیزها رو نقد کرده، این خودش تکامل اندیشه است، یعنی خودش بلوغ اندیشه است. یعنی من وقتی که فلسفه رو از ابتدا شروع میکنم، باهاش رشد میکنم، میام جلو، یاد میگیرم که چطور فلسفیدن داشته باشم، چطور اندیشه بکنم. حالا این درباره مراقبه هم همه اون لازمه. یعنی میخوام بگم چیزی نیستش که مثلا یک کسی نظرش راجع به مراقبه مهمتر از چیز باشه. من فکر میکنم کل این مسیر باید فهمیده بشه و با اون ابزار حالا ما بیایم به مراقبه بپردازیم. وگرنه خب به هر حال در زمانهای مختلف خیلی فیلسوفا اصلا امکان مطالعه مراقبه رو نداشتن، چون هم دسترسی به متون و اینها، همین که بحث تمرین کردن و تمرین دادن مثلا کار به این سادگی نبوده که بشه انجامش داد. واسه همین من به نظرم خیلی سلکتیو مثلا از اون ور پرداختن خیلی کارکرد نداره، بلکه ما باید با اون ورزیده بشیم، با اون اندیشه تا بهش نگاه بکنیم. بسیار خوب، خیلی هم عالی، خیلی هم عالی، خیلی پاسخ حامد و منم باش همراهم. البته میشه تک و توک فیلسوفایی هم پیدا کرد راجع به مراقبه حرفایی زده باشن، ولی خیلی حرف درستی داره حامد. ببینید یکی از مشکلاتی که ما توی فلسفه‌های مضاف داریم، یعنی فلسفه اخلاق، فلسفه سیاسی، فلسفه روانشناسی، فلسفه هنر، نه فلان فلان، اینه که دانشجو هنر میخواد ببینه مثلا هنر چه چیز فلسفی داره، میره میبینه کدوم فیلسوفا راجع به فلسفه هنر حرف زدن، اون بخشی که راجع به هنر حرف زدن فقط میخونه. روانشناسی میره اونایی که راجع به روان صحبت کردن، نمیدونم اون سیاسی میره فلسفه سیاسی. به همین دلیل نمیفهمه اصلا چه خبر. یعنی مثلا افلاطون هم که میخونه میره نظریه شعرش رو مثلا میخونه، یا نظریه که راجع به فلان، یا ارسطو مثلا بوتیقا رو میخونه. خب تو اگه مبانی متافیزیکیشو ندونی که اصلا نمیدونی این چیه. به همین دلیل کسی هم در مورد مراقبه صحبتی کرده باشه، شما اگه مبانی فلسفی ندونی بری اونجا، به نظرم پرتر میشه. همین بلایی که الان سر نیچه خونی ما اومده، یه فیلسوف به این عظمت تبدیل شده به یه ادیبی که حرفای قشنگ و حکیمانه میزنه. هیچ راهی وجود نداره غیر از اشراف به کل تاریخ فلسفه، حداقل در اون حدی که بشه نسبت‌های این مفاهیم رو با هم دیگه برقرار کرد. هیچ میانبری وجود نداره. با توجه با درکی که من از استاندارد فهم دارم. مرسی از توضیحتون. اتفاقا حدسم میزدم همچین چیزی رو بگید، ولی به نظرم یه سری جاها مثلا فیلسوفان بیشتر میتونن ربط پیدا کنن، چون من دیدم که مثلا آقای کاتوزی هم یه ارجاعاتی به هایدگر میدن و برای منی که زیاد فلسفه نمیدونم که خورده کنجکاو برانگیزتره. اون هایدگر هم بخونی به کارت نمیاد آخه. اون هایدگری که حامد الان ارجاع میده به کارت نمیاد. خب هستی و زمان 1927 مثلا پشتش کل تاریخ فلسفه است. اون میگه هستی و خودت هایدگر تو اون کتاب داره دائما ارجاع میده به قبلی‌ها، اصلا بلافاصله میگه دکارت، زمان، نمیدونم آگوستین فلان فلان. مثلا اینکه میگم از ته شروع کردن فقط چیز دیگه، همین 4 تا حرف قشنگ شد در بیارش. خانم آزاده مجدفر بفرمایید. سلام عرض میکنم، صدای منو دارید؟ سلام. شبتون بخیر. تشکر میکنم از جلسه خوبتون، از صحبت‌های خوب آقای دکتر مقدسی
آقای دکتر اردبیلی عزیز و جناب آقای کاتوزی عزیز. من یه سوالی دارم از آقای کاتوزی میپرسم، گرچه حالا یه جایی هم پارادوکس داره با حداقل از نظر من با صحبت‌های آقای اردبیلی. یک جای آقای کاتوزی در مورد امکان نفی تام صحبت کردن. اینکه یعنی بر من سواله که چطوری میشه هم شخص در واقع تمامیت خودش رو نفی کنه، هم تمام عملیات‌های شناخت رو نفی کنه. اما خب فکر می‌کنم، یعنی برداشت من این بود که شما مراقبه‌گر رو به عنوان یعنی سوژه مراقبه‌گر، فاعل مراقبه‌گر توصیف کردید. حالا خب این در واقع فاعلیت داشتن با اون از بین بردن منیت که آقای اردبیلی اشاره میکنن، حداقل برای من پارادوکس داره. شاید حالا من چون تمرینات مراقبه‌ام آنچنانی نبوده این توی تمرین به دست میاد، ولی حداقل از حیث نظری برای من اینجا جای سواله. یعنی این دوتا رو چجوری میشه به هم پیوند داد که شما هم فاعلیت داشته باشی، یعنی صرفاً مشاهده‌گر نباشی توی اون مرحله‌ای که حالا در وضعیت مراقبه‌ای که اشاره کردیم به اون حالت‌های شیدایی که فرمودید که تقلیل داده میشه بعضی موقع‌ها مراقبه به همچین حالت‌هایی و یعنی در واقع غایت مراقبه این نیست و به عملیات و فاعلیت. ولی خب حالا این در واقع از بین رفتن منیت، یعنی این دوتا رو چجوری من با هم همخوان کنم که حداقل از نظر نظری برام قضیه حل بشه. حالا فکر می‌کنم بیشتر آقای کاتوزی باید جواب بدن، گرچه حالا یه جایی هم ربط داشت به صحبت آقای اردبیلی. ممنون میشم پاسخ بدید. خواهش می‌کنم. با اجازه آقا جان، من فکر می‌کنم این چیزی که آقای اردبیلی باید تدریسش بکنه یه بحث خیلی مفصلیه، این تمایز بین منیت و فاعلیت. من حالا خیلی کوتاه بخوام بگم خدمتتون، ببینید یکی از یعنی کوتاه و کاربردی بخوام خدمتتون عرض بکنم، یکیش اینه که شما بر اساس یک نظام ترجیحاتی میباید ضرورت تعریف بشه در اون موقعیتی که می‌خوایم عمل بکنیم انجام بدیم. وقتی ضرورت تعریف بشه حتی منیت هم اونجا سوار باشه باز فاعلیت وجود داره. یعنی میخوام بگم اون ضرورته یک مفهوم عقلانی و متافیزیکی و در اون قالب از جنس نظام ترجیحات و تمثیلاته. اگر که من با اون قالب بهش بپردازم، در حقیقت منیت نمیتونه جلوی فاعلیت رو بگیره و فاعلیت و منیت اصلا نسبت خاصی با هم پیدا نمیکنه. یک دو اینکه فکر می‌کنم خود بحث منیت شاید یک ترم روانشناختی باشه، در صورتی که فاعلیت اینجا داره یک مفهوم فلسفی داره به کار گرفته میشه و میتونه شامل حتی با منیت فاعل باشه، طرف بدون منیت فاعل باشه. یعنی میخوام بگم اینها رو میتونه از هم تفکیک شده در نظر گرفته بشه. اما یه پاسخ دیگه‌ای هم که من حالا در حین صحبتام عرض کردم این که ببینید حفظ موقعیت سوژگی و فاعلیت مثلا ابعاد و مفاهیم مختلفی داره. یکیش خود عملکرد و مثابه کله که نه منیت داره نه مشکل فاعلیت برش میاد، یعنی فاعلیت توش وجود داره ولی مشکل منیت نداره، چون از موقعیت جزء داره فراروی میکنه در موقعیت کل قرار میگیره که حالا باز هم با همون مفهوم اخلاق و ضرورت هم میشه اینو توضیحش داد. ولی من فکر می‌کنم حالا در حد این چند تا پاسخ رو گرفته باشیم و البته من تناقضی هم نمی‌بینم. یعنی من فکر نمی‌کنم منیت و فاعلیت به این معنا چیز داره، میتونه دقیقاً همدیگر رو تقلیل بده. یعنی منیت میتونه مثلا موجه بودن فاعلیت رو تحت تاثیر قرار بده دیگه، که خب اگه شخص به واسطه نظام تمثیلاتشون رو موجه کرده باشه دیگه این بحث روش مطرح نیستش دیگه. حالا فکر می‌کنم شاید سرنخ در این حد کفایت بکنه، ولی بحث خیلی مفصل و چیزیه دیگه. محمد جان شما اگر نظری دارین. آره خیلی خوب بود، پاسخ خوبی بود. منم یه کامنتی اضافه میکنم، حالا به ذهنم میرسه ولی این بحث درازدامنیه واقعا. اونم اینه که حالا اون پاسخ هم دارم، میخوام یه کامنتی بذارم کنارش. اونم اینه که این اصطلاحات، همین منیت، فاعلیت، اینا باید اولش خیلی خیلی دقیق روشن صورت بندی بشه، وگرنه ما میفتیم توی تله. مثلا الان یه ضدیتی با ایگو وجود داره، خیلی جامع هست. آقا ایگو تو بکش، ایگو اصلا باید ایگو رو نابود کن. تو ادبیات عرفانی هم هست منو نابود کن، منو بکش، من تا فلان نشه. بعد خب این من رو بکشی، خب چی میمونه جاش؟ خب اگه قراره به هیچی برسی، به نمن برسی، به امها برسی، خب دیگه رسیدی دیگه، خدا رحمتت کنه. ولی مثلا اینه که وقتی هدفت آزادیه، سوژه آزاده، قراره یکی بمونه که آزاد بشه. اونی که قراره آزاد بشه چیزی جز همین منه نیست که قراره آزاد بشه. این دوالیسمی که تو این قضیه هست، این دوالیتی که دیده میشه، آقا من یه چیزی دارم، نه من همون سوژه آزاد، هم من هم ایگو، همه یه چیزن. ولی ایگو داره رشد میکنه توی فرایند پرورش آگاهی و بدن و ذهن و فلان، داره تبدیل میشه به سوژه آزاد، همزمان که ایگو هست.
من اصلا ضدیتی با ایگو ندارم، خود ایگو داره اینجا گام به گام، به قول اون شعر مولوی میگه پس چو آهن گرچه تیر هیکلی، صیقلی کن صیقلی کن صیقلی. این داره صیقلی این داره گام به گام توی فرآیند. و حالا اونجا تازه میشه فهمید، حالا حرف حامد اینجا خیلی دقیق به نظرم میتونه پاسخگو باشه، که حالا تو هر کاری که میکنی ببین که چه چیزی داره. اگه تو نظام تمثیلاتی داری یا نظام ترجیحاتی داری یا قواعد اخلاقی داری، مثلا یه بخشی از وجودتون نمیخواد به این اخلاق تم بده، خب اونجا میدونی چی رو باید ببینی، چی رو باید بزنی، چی رو باید رصد کنی، چی کار باش بکنی فلان. ولی منم خودم به حال ضدیت با من و اینا رو سوژه از درون من زاده میشه ولی خب به این معنا دیگه، به این معنایی که حالا اشاره شد. خیلی کوتاه این به ذهنم رسید. خیلی تشکر میکنم. من تا حد زیادی پاسخم رو گرفتم، هم از آقای دکتر اردبیلی هم از جناب آقای کاتوزی. فقط آقای کاتوزی یه چیز کوچیک، شما اون ضرورت رو در واقع از قبل میگید باید تعریف بشه، قبل از در واقع شروع مسیر مراقبه، منظورتون در واقع این بود؟ ضرورتی که اشاره کردیم ضرورت یک مفهوم اخلاقیه، مراقبه یک مفهومی در اینجا اکنونه، یک ابزار اندیشه است. این مراقبه نمیتونه ضرورت تعریف بکنه به اون معنا، مراقبه میتونه ضرورت رو محقق بکنه. مثلا من الان میخوام یک عملی انجام بدم که توانایی یا یه نویزهایی روش وجود داره، تواناییش ممکن نداشته باشم، مراقبه در پیاده سازی اون ضرورت میتونه تحقق پیدا کنه. یعنی ببینید یک نظام تمثیلاتی وقتی وجود داشته باشه، ضرورت بر اساس اون تعریف میشه. حالا چه یکی مدیتیتور باشه چه نباشه، مراقبه میتونه اونجا کمک بکنه به اون ضرورت، در حقیقت ضرورت توی ساحت بالاتر تعریف میشه. حالا تو اون طبقه بندی که من برای یعنی خودم دارم میشناسم، اینا ضرورت مال سطح ذهن و عقل، ولی مثلا این مفهومی که شما می‌فرمایید مال سطح روانه، در سطح روان، یعنی مراقبه کلا در سطح روان داره کار میکنه، در سطح عقل به اون معنا خیلی کارکرد نداره، مگر در به دست آوردن شناخت در اینجا اکنون، بازم در موقعیت ادراک حسی یا اینجا اکنون یا رفتار به این معنی. خب خانم فروغ سلطانی شما بفرمایید. سلام و ممنون خیلی. من البته قسمت حرفای آقای کاتوزی و متاسفانه از دست دادم، یه قسمت رو نتونستم گوش بدم. سوال اصلی اینه که شروع این مثلا حالا آشنایی با این مسیر و اینا این بود که من ویپاسانا رفته بودم و اینا، وگرنه که اصلا نمیفهمیدم آقای اردبیلی چی میگه و اینا، و یکی دو تا برخورد مشخص، حالا مثلا حالا هم آقای کاتوزی هم آقای اردبیلی، این که ببین این دیده ها مثلا این اونجا رو فهمیده، چه جالب، برم ببینم اینا حرفشون چیه. بعد خب ما هم که مثلا یه خود تحصیلات آکادمیک و اینا داریم، اساسا بیمار درس خوندنیم دیگه، یعنی من خودمون دارم میگم. حالا الان اینجا سر من بحثم اینه که چقدر برم فلسفه بخونم یا چقدر همون چیزی که منو از اولم جذب میکرده رو، یعنی میدونی در واقع توازنی بین فلسفه و مراقبه. مخصوصا اشاره به اینه که یه صحبتی داشت آقای اردبیلی، فکر کنم با مصطفی ملکیان، رفته بودیم دیدن یه آقای جوونی که میگفت من 40 روز نشستم و حالا لازمم نبود که خیلی هم اصطلاحات یوگا رو میدونستم، بالاخره محقق شد. یعنی بعد من فهمیدم که حالا مثلا من انگار دیگه اگه بمیرم چیزی و مثلا چیز خاصی رو میس نکردم و اینا. این که مثلا حالا چقدر من وقت بذارم رو فلسفه یا نه همطور اساسه برم جلو، هر جا که گیر افتادم حالا میام یه ذره مبانی فلسفی میکنم. مخصوصا سر اون کتاب اصول مبارزه همینه که چقدر مدیتیشن چقدر فلسفه. مثلا من الان میتونم از اول دوباره فلسفه رو مثلا شروع کنم خوندن، ولی هی اینجوری هم که حیف دیگه، مثلا من الان 50 سالم، حال دوباره از اول برم از اون وری یا نه دیگه. این توازنشو نمیدونم. خلاص یه جمله هست تو اصول مبارزه تکرار میشه که مسئله این نیست که چگونه هر کدام یا چگونه کدام یک، مسئله اینه که چگونه همزمان هر دو. یعنی راه
میخوام بگم که هیچ شاید راه یه راهی میانبری نیست وجود که از نداره. زیر بار فلسفه در بریم، منظورم اینه. حالا آفرین آفرین، همینه میگم، قرص بخوری میشه حل بشه. ولی راه بحث مشقت و فلسفه مرای اصلا راه در روی نداره. نه باید شما یعنی مگر مشقت اینکه و بخوای ملالت رو مراقبه میفهمم، کنی. ولی ولی ببین من اینو به هر حال پاسخمو دادم دیگه. شما میخوای یه راه بله در روی پیدا کنی، اوکی پیدا کن دیگه. اوکی نه اوکی، منم دنبال همین جواب بودم. مرسی، ممنون. خب من قبل از سوال بعدی یه موافقی یه لیمیتی برای جلسه بذاریم یا اینجوری که میره 6 صبح فکر کنم. من میگم اگه موافقین دیگه 10 ما یعنی 5 دقیقه دیگه چیز بکنیم. حالا در جلسات بعدی هم دوستان شاید سوالاشون نمیداد چیزا مکتوب بشه و بتونیم پیش بریم دیگه. اگه موافق هستین البته. موافقم. محمد منم شما رأیم موافقین؟ ممتنعه. من رأیم ممتنعه هر چی شما. پس این چیزش گردن ما 2-1 رأی ممتنع شما چیز کنیم. خب پس میخوام بفرمایید دوستان تو این چند دقیقه سوالات باقی مونده رو پردازیم. بله آقای پرویز همتی بفرمایید. آقای همتی هستین تو جلسه؟ شما دستگاه نوبت گرفت رفته خریدشو بکنه برگرده. آره. آقای مهدی اسماعیلی گوش درود. خب بفرمایید. سلام، حالتون خوبه قربان؟ سلامت باشید. سلام. آقا بفرمایید خدمتتون هست. درود بر شما. صدای من میاد جناب اردبیلی؟ بله بله. آقا کلا 5 دقیقه وقت است. خب نه جناب اردبیلی، اینجا یک سوکتی داخل در واقع گوشی بود که ما در آوردیم. الان میتونم صحبت کنم. من خیلی کوتاه، ببخشید مزاحمتون نمیشم. در معیت چند تا از دوستان نوازنده و در واقع مجسمه ساز هستم. سوالی رو مطرح کردن دوستانم، گفتن که از جناب اردبیلی بپرسم. جناب اردبیلی، آیا در وضعیتی که در این جهانی که زور تعارضات مادی و عینی بر همه چیز غالبه، آیا واقعا جایی برای مراقبه میمونه یا خیر؟ نمیدونم، به نظر من که اصلا مراقبه میکنید برای همونا دیگه، چون اونا هستن. اصلا شرط مراقبتون وجود اوناست. اگه اونا نباشه که اصلا مراقبه، یعنی اگه مسئله بیرون مشکلات هست و فشاری هست و به قول خود شما تعارضات، حالا به چه معنی از کلمه تعارض استفاده کنه الان کار نداره، فشارهای مادی و عینی هست، اصلا جایی برای مراقبه میمونه. آره واقعا. اگر میخواید بیرون برید از اون وضعیت و از اون فشارها، باید به دنبال راهکار باشید. حالا راهکار میتونه بستگی داره چه راهکاری انتخاب کنید، چه نظام تمثیلاتی داشته باشین. حالا تو نظام تمثیلات مراقبه به درد بخوره یا نه مثلا برید بورس کار کنید که دیگه فشار مادی نباشه، یا نمیدونم برید چه میدونم اون بحث دیگه ای. آره سوالت واقعا نه آیا راهی برای رهایی جمعی هست مثلا همه برن مراقبه کنن جناب اردبیلی؟ مگر رستگاری امری جمعی نبود؟ من البته رستگاری امر جمعی بود یا نبود یه بحث دیگه ایه واقعا که باید باز بشه. به هر حال این سوال دومتونم به همون اندازه کلیه، من نمیتونم جواب بدم، ولی دوستان شاید. بسیار خیلی ممنون، سپاسگزارم. یه سوال دیگه هم بگیریم. آره دیگه اگه هر چقدر طول کشید دیگه با همون. اوکی. آقای مهدی اسلامی پور شما بفرمایید. سلام، وقت بخیر. من ببخشید من یه لحظه صدام هست؟ الان؟
بله. من مهدی اسماعیل پورم، فامیلیم اسماعیل پوره. من خیلی تشکر میکنم اول، سپاسگزارم بابت اینی که خیلی لطف دارید، مثلا آقای استاد اردبیلی بابت درس گفتارهای فلسفه شون. من از طریق استاد کاتوزی آشنا شدم با ایشون. خواستم ببینم که آیا ایشون دوره‌ای میذارن برای تحصیل فلسفه دوباره، برای همین تاریخ فلسفه، یا نه فقط همین؟ مرسی. عرض به حضورتون که خب یه دوره هستی که واسه چی دوباره اون دوره بذاره؟ بعد اون گوینده اون به هر حال آقای دکتر اردبیلی بود دیگه، ایشون نیستن، ولی همون دوره هستی که به هر حال از همون دوره میشه استفاده کرد. استاد خیلی سخته، من دوباره گوش کردم، دوباره هم باید گوش کنم. خب آره 40 بار باید گوش کنم. مرسی ممنون. فقط یه نفر دیگه دستش بالاست، اگه میخوام یه نفرم پاسخ بدیم دیگه. حالا تو پاسخمون داره به سمت کلمات مینیمال میره و هجا میشه، مثلا یه آوا میشه پاسخ. خانم جاودانه بفرمایید. درود، وقتتون بخیر باشه. من یه سوالی داشتم، اونم راجع به این هستش که در هر مسیری مثل فلسفه، چیکون و حالا مسیرهای ادامه، وقتی که انسان وارد میشه بهتر هست که ادامه مسیر رو مبناش رو بر زمان حال بگیره و بخواد جلو بره، یعنی که از قبل باید یک دانشی داشته باشه و طبق اون بخواد جلو بره. چون اگر که بر مبنای الان و حال من باشه، میخوام بدونم امکانش هست که من میخوام اشتباه بکنم و در طی مسیر با مشکل بر بخورم، و یا اینکه درست تر این هستش که من از قبل برنامه‌اش رو ریخته باشم و دقیقاً بر اساس اون جلو برم. چون به هر حال اگر که من میخوام یک کاری رو الان شروع بکنم، یک تجربه‌ای دارم که ممکنه قبلاً که یک برنامه‌ای ریختم و یک دیدگاه دیگه سراغ ساحت فلسفه و ساحت علم و بتونه تبیین‌ها و بیان‌های از اونها داشته باشه. به خاطر همین این کاملا در یک رفت و برگشته و به همین معنا هم اساساً یک کوشش میان رشته‌ایه. یعنی ما میبایست به قول مهاجان در اون جلسه که ما در مورد مواجهه ذهن غربی و شرقی داشتیم، یه صورتبندی رو مطرح کردن در مورد مواجهه با مثلا سبک‌های مختلف مثل مراقبه، که یکی از حالت‌های مثل این بود که افراد مثل توریست میرن سراغ مراقبه و یه سرکی میکشن بهش و خودشونو آغشته نمی‌کنن. این حقیقت همون فاصله گرفتن از کار میان رشته‌ایه. من فکر می‌کنم مثلا ضرورت عصر امروز اینه که کوشش‌ها میبایست میان رشته‌ای باشه. حالا اساساً مراقبه هم یک کوشش میان رشته‌ایه. پس به نظر من، حالا من به عنوان تمرین کننده بیشتر دارم اینجا عرض می‌کنم، نمیشه شما فقط به حال اینجا اکنون توجه بکنید و به صورتبندی‌های مفاهیم کلی نپردازید یا به ساختارهای علمی یا بخش‌های دیگه نپردازید. من فکر می‌کنم که کلاً رفت و برگشت میان اینها ضروریه دیگه. این از من. بسیار خب، من نکته بگم. اولا حداقل نگاهی که وجود داره، حالا من دفاع میکنم، به زمان، اینه که اون حال و گذشته و اینا همه یه در هم تنیدگی داره، اونقدر جدا نیستن. همین الان که شما در حالید، کل تاریختون رو دوش شماست و کل آیندهتون هم باز رو دوش شماست. اصلا اینا جدا نیستن از هم دیگه. این اولا. یه نکته دیگه هم بگم در آخر، چون گفتید که من الان دیگه سنم اینجوریه، نمیم هیچ تضمینی هم وجود نداره. این خیلی روشن بده، هیچ تضمینی وجود نداره، حداقل اون که من میفهمم. البته اینو آقای دکتر مقدسی نمیتونه بگه، چون مریض میاد به تضمین وجود داشته باشه، ولی برای ما هیچ تضمینی وجود نداره. کار شما 10 سال یه تمرینی بکنی، بعد 10 سال بفهمی مثلا اشتباه این تمرین. اوکی، اون بخشی از رشد به نظر من. ممنون از شما، ممنون از همگی. خب منم خیلی خیلی ممنون هستم. خیلی من که لذت بردم و بسیار یاد گرفتم. منم فقط به عنوان یک کسی که حالا از ساحت علم اومده، واقعا اینه که هیچ راه میانبری نیست، هیچ راه میانبری نیست. شما اگر میخواید برید و همش هم راهه ها، هیچ غایتی هم در واقع وجود نداره. این راه هستش که بر شما اضافه میکنه لحظه به لحظه، به شرطی که شما در همون راهی که میخواید برید تلاش بکنید، بخونید، تجربه بکنید. و مراقبه هم بخشی از همین تجربه کردن، از همین یاد گرفتن. خیلی ساده بخوایم بگیم، ما به واسطه اون داریم یاد میگیریم، بر ساحت ذهنی خودمون داریم میافزاییم، خودمون رو داریم در واقع اون حالا
خودمون رو داریم بزرگ و بزرگتر میکنیم، ولی خب غایتی وجود نداره، باید تلاش کرد. خیلی ممنونم. منم خیلی تشکر میکنم هم از کیوان عزیز که کار پشتیبانی این جلسه رو داشتن و برگزاری جلسه رو در حقیقت زحمتشو کشیدن، همین که از محمد جان عزیزم و رضا جان عزیزم خیلی تشکر میکنم، همیشه بر من آموزنده است و همینطور واقعا از مخاطبین این جلسه تشکر میکنم که در این زمانه به هر حال یه دغدغه در این سطح و ما تونستیم به قول محمد جان هم پروبلماتیک بشیم و یک موضوعی رو پیش ببریم و این فضای بینا سوبژکتیو در از شکل میگیره. خیلی ارزشمنده. خیلی ممنونم و شبتون بخیر باشه. شب بر شما خوش. خیلی ممنون.